فمن شهد منکم الشهر فلیصمه. کدامی از بندگان من اگر ماه رمضان یافت در حالتی که صحت است، تندرست است، باید که روزه بگیرد. و من کان مریضا او علی سفر، اگر بندگان من در ماه مبارک رمضان مبادا به سفر برآمدند یا اینکه بیمار شدند، خداوند خبر داد که وقتی که از سفر برمیگردند یا بیماریشان از اونها دور می شود، این صورت دگو روزه را بد می دارند. در حالت مسافرتی گفت خداوند چی است؟ رخصت است. در حالت بیماری رخصت است. وقتی از سفر بازگشت به وطن خودش، وقتی مریضیش دور شد، روزه بگیرد. یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. خدای شما فقط آسانگیر است، خدای شما به شما مشکلات نمیارد. البته خدای ما و شما مهربان است، برای ما و شما رخصت داده است که بنده من مبادایی که مسافرتی مشقت دارد از مشقت خالی نیست، روزه تخور آمدی در خانت و ساعت و وقتش که موافق آمد روزه را قضایی بگیر. بیمار شدی، خوفی بر بیماری داری، خوفی بر زیادشوی بیماری داری، روزه بخور، هیچ گناهی برای تو نیست. عن ابن عمر رضی الله تعالی عنه قال بني الاسلام على 5. فرزند حضرت عمر عبدالله روایت میکنن حدیثه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده بوده است اسلام 5 پایه دارد. اسلامی که ما و شما دعوا میکنیم الحمدلله مسلمان هستیم یا مؤمن هستیم، باید که بر این 5 چیز ما و شما قائم باشیم. اگر این 5 چیز در ما و شما باشد، این صورت در ما با زبانی دراز می توانیم گفته که الحمدلله ما مسلمان هستیم. اینا چیا هستند؟ شهادت ان لا اله الا الله محمد رسول الله. یکم نشانه اسلامداری ما و شما، پیغمبر خدا گفتند این است که تو باید گواهی بدهی که خداوند یک و یگانه هست، پدر ندارد، مادر ندارد، فرزند ندارد. و گواهی میدی هم این که محمد بنده خداست، پیغمبر خداست، فرستاده خدا به سوی خلق است تا که احکام شریعت را برای ما و شما تعلیم بدهد. این یکم وظیفه هر یک فرد مسلمان است که باید در بیچگونگی و بیمثلی و بیمانندی و به اولاد و به اجدادی خداوند شاهدی دهد، و این تسلیم باشد و بعداً بر پیغمبر ما و شما محمد صلی الله علیه و سلم شاهدی دهد که پیغمبری بر حق است. دوم، پیغمبر خدا گفتند اقام الصلات. دوم دعوایی که مسلمان میکند و دوم وظیفه‌ای که مسلمان در پیش خود دارد این است که باید 5 وقت نماز خوانده شود. اگر 5 وقت نماز ما و شما خوانده نشود، این صورت ده خود جدا کنین که پایه خانه ما و شما، پایه اسلام ما و شما یک پایش نیست. خاندانی که پایه نداشته باشد او خراب می شود. اون خانه به پایه ایستاده نمیتواند. رسول الله میگوید من حافظ علیها کان له نورا و برهانا و نجاتا یوم القیامه. کسی که اگر در دنیا نماز میخواند، این نماز برای او حجت است، برای او دلیل است، برای او برهان است در روز قیامت از آتش دوزخ. و حجت نشان میدهد که من الحمدلله مسلمان هستم، مرحمت حجت من. و من لم یحافظ علیها، در دوام گفتم پیغمبر اگر مبادایی که مسلمانی که نام مسلمانی مؤمنی داشت لکن نماز نمیخوان، وای چی گفت؟ پیغمبر خدا گفت، وای گفت همراه فرعون، حامان، قارون، ابی ابن خلف است. روز قیامت این در زیر بیرق همین طغیانگران، همین دشمنانی
پیغمبر و دشمنان کتاب خدا در زیر اینها صف میکشند، کسانی که در دنیا نماز نمیخوانند. و سیوم نشانه اسلام ما و شما ایتاء الزکات. کدام شما اگر مالدار باشین، دولتدار باشین، خدا باز دولت شما را باز زیاده کند، لکن از دولتتان حق خدا را جدا کنید، زکات مال جدا کنید. بر یک برادر خودت، بر یک خواهر خودت، بر همسایه خودت، بر رفیق خودت، بر مسجد خودتان، بر یک طالب علم برده اینا چکار کن؟ تسلیم کن. این سیوم نشانه و سیوم وظیفه هر یک فرد مسلمان است. والحج من استطاع. پیغمبر خدا گفت چهارم نشانه ای که مسلمان دارد این چی است؟ چهارم نشانه ما و شما این حج است. اگر کدامی از ما و شما شرایط حج در ما و شما پیدا شد، باید که ما و شما، حضرت امام اعظم گفتن علی الفور، اگر یک ماه به حج مانده باشد و تو صاحب همان مال نصاب و حق مثال زکات پیدا شد در تو، یا مالی رفتن و آمدن حج در تو پیدا شد، در حال در گردن تو فرض میگردد. اگر کسی که در دنیا به حج و زمین پولداریش اگر میگذرد، در نزد خدا عاصی و گناهکار است. و پنجم نشانه ای که ایمانداری و اسلامداری ما و شما را نشان میدهد این ماه رمضان است. این پنج نشانه باید که در هر کدام ما و شما باید تسلیم باشد. این صورت ما و شما می توانیم بگوییم الحمدلله ما بنده خدا هستیم، ما امت پیغمبری خدا هستیم. اگر یکی از این در کدام ما و شما نباشد، باور کن دین ما و شما، اسلام ما و شما ناقص است. حضرت ابو هریره میگوید رسول اکرم فرمودند من انفق زوجین فی سبیل الله نودی من ابواب الجنه یا عبدالله هذا خیر. رسول الله گفتند اگر کدام از امت من یک جفت یا یک اسب ماده با همراهی نرش، یا یک اشتر ماده را با همراهی اشتر نر، یعنی هر یک چیز با همراهی جفتش اگر در راه خدا خیر کند، چی گفتند؟ رسول الله گفتند که از درهای جنت صدا می شده است که ای بنده خدا، این فعل تو بسیار فعل پسندیده است، بسیار فعل خوب کردی. فمن کان من اهل الصلاه دعی من باب الصلاه. رسول الله میگوید کسی در دنیا نمازخوان باشد، از دروازه های جنت صدا می شده است، از دروازه ای که خاصه برای نمازخوان هاست، از اون صدا می شده است ای بنده نمازخوان مرحمت واردی من شو. و من کان من اهل الجهاد دعی من باب الجهاد. پیغمبر خدا گفت کسی در دنیا مجاهد از دنیا میگذرد، جهاد در راه خدا کردگی است، خاندان و فرزند و همه را پس سر ماندگی و برای اسلام و ایمان و قرآن مبارزه برده است، اینها را در جهاد در جنت است دعوت میکند ای مجاهد خانه من داخل شو. و من کان من اهل الصیام، کسی در دنیا روزدار باشد، دعی من باب الریان. رسول الله گفتند کسی که در دنیا روزدار باشد در جنت از دروازه ریان که یک دروازه هست، انشاءالله بخشید من این دروازه را به شما شهر میتم، نام او ریان است. همین دروازه ریان منتظر تمام ما و شما روزدارهایی که از برای خدا روزه گرفته باشید. فریاد میزند ای روزدار وارد من شو. و من کان من اهل صدقه دعی من باب الصدقه. پیغمبر خدا گفت اگر کسی در دنیا سخی بود، دستی دهندگی داشت، مسکین ها و فقیرها و بیچاره ها را یاردم میکرد، از دروازه صدقات فریاد. و من کان من اهل صدقه دعی من باب الصدقه.
رسول الله دوام دادن حدیث مبارکه، کسی که اگر از اهل صدقه باشد فریاد زده می شود از دروازه های صدقه که وارد من شو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه می گوید من در این حالت حدیث پیغمبر خدا نزد او نشسته بودم، فقلت بأبی انت و امی یا رسول الله، به جانب پیغمبر خدا گشته گفتم پیغمبر خدا پدر و مادرم فدای تو باد. ابوبکر صدیق رسول الله را بسیار دوست می داشتند، گفتند پدر و مادرم فدای تو باد. هل یدعى احد من تلك الابواب كلها؟ رسول الله گفتم آیا شخص یافت می شود که از تمام دروازه های جنت اون شخص را فریاد کرده شود، مثل که از دروازه نماز، از دروازه جهاد، از دروازه روزه، از تمام دروازه ها اون کس فریاد زده شود که وارد من شو؟ آیا این چنین امت داری؟ رسول الله میگه به جانب من گشتن گفتن ارجو ان تکون منهم. ابوبکر گفت من امید دارم که یکی از آن امتانم تو هستی، از همان امتانی که از تمام دروازه های بهشت اون کس فریاد زده می شود ابوبکر صدیق تو هستی. ابوبکر میگه من گریان شدم، زیرا من رسول اکرم از جانم دیده، از پدر مادرم دیده دوست می داشتم. حتی میگوید ابوبکر در سخنهای خود حب الی من الدنیا ثلاث، النظر الى وجه رسول الله و انفاق مالی علی رسول الله و ان یکون ابنتی تحت رسول الله. من در دنیا سه چیز را برای خود محبوب می شمارم، سه چیز را دوست می دارم. یکم اینکه دایم به چهره آفتاب مانند محمد دایم نظر کنم، هیچگاه دیده هام از روی پیغمبر خدا کنده نکنم. دویم چیزی که من دوست می دارم گفت ابوبکر صدیق این است که آن چیزی که از دولت و سهولت دارم همه او را برای محمد نفقه کنم. و سوم امید و آرزو و مقصد دارم که دختر من در نکاح محمد صلی الله علیه و سلم باشد. خداوند با این مقصدهایی که ابوبکر داشت، با این سه چیزی که محبوب برای او بود، با این سه چیز حضرت ابوبکر خداوند موفق گردانید که حضرت ابوبکر دائم با رسول اکرم یک جا بودند و تمام آن چیزی که از سهولت و دولت داشت و رسول اکرم برای مجهز گردانیدن عسکران اسلام برده نفقه کرد و دختر خود عایشه صدیقه را هم در نکاح رسول اکرم داخل کرد. روز یک اصحاب میگوید ما در جنگ بودیم، از رسول اکرم پرسان کردم من احب الناس الیک یا رسول الله، از همه مردم دیده کی را بسیار دوست می‌داری ای محمد صلی الله علیه و سلم؟ میگد به جانب من گشت گفت عایشه، عایشه را از همه دیده بسیارتر دوست می‌دارم. فقلت من الرجال، از مردها کی را دوست می‌داری؟ فقال ابوها، پدر عایشه را دوست می‌دارم. یعنی ابوبکر صدیق گو من دوست می‌دارم. وقتی من یک آیت در تفسیر که در پاره 29 سوره الحاقه است نگاه کردم، آیت خواندم فاما من اوتی کتابه بیمینی فیقول ها اقرؤ کتابیه. وقتی این آیت خواندم خواستم تفسیری را نگاه کنم، قصه ابوبکر در زیر همین آیت یافتم. خداوند در معنای این آیت چی میگوید؟ میگوید وقتی که روز قیامت میشود این نامه اعمالی که ما و شما میگوییم که فرشتگانی که کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، میدونن آن چیزی که ما میکنیم، دفترهای ما و شما را از گناه و ثواب پر میکنن، اینها روز قیامت در دست ما و شما داده میشوند. خوش به حال اون بنده که نامه اعمال او به دست راست او داده شد. خدا میگوید وقتی که بنده را من نامه اعمالش به دست راستش میتم، همون بنده به دست راست گرفتگی فریاد میزند رفیقاشه بیایید کتاب مرا تماشا کنید، زیرا که این سبب علاکه به دست راست گرفتنی من سبب نجاتی من است. من این در دنیا آگاه شدگی بودم. مفسران میگویند ثعلبی از ابن عباس روایت میکند، میگوید اولین شخصی که
در روز قیامت نامه اعمالش به دست راست او داده می شود، این عمر ابن الخطاب است که عمر ابن الخطاب مثل آفتاب میگه در روز قیامت درخشان است. ابن عباس میگه پرسان کردن ابن عباس این چی سخن است که تو میگویی؟ تو آیا نشنیدی که محمد گفته بود که بعد من بهترین شخصیت این ابوبکر است؟ چرا ابوبکر نگرفت؟ چرا عمر میگیرد اولین نامه اعمالت به دست راست؟ گو هیهات هیهات. گفت اون زمان گفت عمر نامه اعمال را به دست راست گرفت، ابوبکر شتابان و خرامان بالای دستهای فرشته ها در داخل و کوچه های جنت دور زده ایستاده است. در زمانی که عمر نامه اعمال در دستش است، ابوبکر گفت در کوچه های جنت سیر داده ایستادند. او را گفتن به یک حساب آسان و شتابان وارد جنت کردند. این همون ابوبکر هست که رسول الله گفت امید دارم ای ابوبکر که یکی از همان نفرهایی که از تمام درهای جنت فریاد زده می شوید تو هستی. وقتی همین ابوبکر صدیق بیمار شد میگوید عایشه صدیقه میگه من نزدش بودم و گفتم پدر جان اگر علاج باشد یگان طبیب را حاضر کنیم. میگه به جانب من گشت گفت عایشه گفت من بر طبیب خودم مراجعت کردم. عایشه نفهمید که این طبیب همون طبیب اساسی است. پرسان کردم پدر طبیب چی گفت؟ ابوبکر میگه گشته گفت انا فعال لما یرید. طبیب من گفت آنچه را که من بخواهم ابوبکر همون میشود، دیگر احتیاج به سوی طبیب ندارم. عایشه میگه من حس کردم که این لحظه های آخری پدرم هست و از اون میگه پرسان کردم پدر وقتی از دنیا میگذری تو در خلافت هستی، تو پادشاه هستی، آیا کفن تو را از چی چیز تیار کنیم؟ میگه ابوبکر به سوی من گشت گفت لباس هایی که در بدن من هست دیدی عایشه، با همین لباس ها گفت مرا وارد قبر کنیم. زیرا که این لباس ها گفت عایشه گفت لباسی هست که من از دنبال پیغمبر خدا با این لباس ها نماز خواندگی هستم. این لباس ها هم مثل من گفت عبادت میکردن، گفت اینا هم جمال پیغمبر خدا را گفت دیدگی هستند. از آن لباس نوی که مرا گفت کفن میکنید اون لباس حساب مرده هست، این لباس کهنه هم باشد زنده است. گفت از این خاطر مرا بر همین لباس کهنه خودم گفت لباس های دریدگی خودم گفت وارد قبر کنید. خوش به حال ابوبکر که یکی از نفرهای هست که از تمام دروازه های جنت او را فریاد میزنند. اگر ما و شما هم تنگ زننده این عمل باشیم، خداوند قدرت دارد که ما و شما هم بچه را من کنین. بچه ها توجه کنین، چیاب نیست، بیمار هستند. خداوند به همه چیز قادر است. اینا کسانی هستند که ما و شما باید عبرت بگیریم. خداوند می تواند بنده را هر گونه بیافرد. خدا قدرتی دارد که از نعمت عقل ما و شما را دور کند. وقتی ما و شما به قدر نعمت خدا اگر نرسیم، ما و شما می توانیم که از تمام دروازه های جنت ما و شما را صدا کنند، مثل که ابوبکر صدیق صدا می کردند، فریاد می زدند. هر کدام اون خواهشی داشت که ابوبکر در کوچه های ما دور بگرداند. حضرت ابو هریره میگوید نزد رسول اکرم بودم، زمان میگد یک اعرابی آمد نزد رسول اکرم و پرسان کرد یا رسول الله دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنه. اعرابی بودند، یک کوچمنچه بودند، یک بیابانی بودند، از کوهسار فرآمده بودند. گفتم پیغمبر خدا چی می شود که مرا بر یک عمل دلالت کنی که اگر وقتی من چنگ زننده همان عمل باشم چیکار کنم داخل جنت شوم؟ رسول الله گفتند تعبد الله ولا تشرک به شیئا. اولا بنده خدا، مادامی که تو اگر داخل جنت برای خودت بخوای اختیار کنی چیکار کن؟
باید که تو عبادت خدا را کنی و به خدا شریک نیاری چیزی را. خدا را یکه و یگانه بدانی. خدا را یکه و یگانه بدان. یا اولین وظیفه که تو داری ای بنده خدا این است که در ذات خدا کسی را شریک نیار. مثل که امروز دین نصرانی ها دعوا دارند که عیسی فرزند خداست و این تبلیغ های اونها به این مکان خانه های ما و شما آمده رسید. در خانه بعضی از مردها داخل شدیم، انجیل عیسی در خانه او است. از کجا پیدا شد؟ ما را در یک بیمارخانه طبابت کردند و این کتاب برای ما دادند. به هر گونه ما و شما را تبلیغ میکنند و اساس عقیده اینا این است که عیسی بچه خداست. ببین خدا چی میگه؟ شتمنی ابن آدم، فرزند آدم مرا دشنام داد. چگونه دشنام داد؟ خداوند آگاه کرده ایستاده است. فرزند آدم مرا دشنام داد. فاما شتمه ایای فقوله لی ولد فسبحان ان اتخذ صاحبة او ولده. فرزند آدم اگو معنای دشمانش همین است که میگوید که من فرزند دارم. فسبحانی، قسم به عظمتی که من پدر ندارم، مادر ندارم، فرزند ندارم. ان اتخذ صاحبة او ولده، من خالی هستم از رفیق و من خالی هستم از فرزند. وقتی انسانی که یک شخصیت یک مخلوق در ذات خدا شریک میکند، خدا میگوید این معنای او را دارد که مرا دشنام داده ایستاده است. همین عیسی که امروز مردم نصرانی دعوا میکنن فرزند خدا، سوره مریم شما نظر کنید در قرآن. همین عیسی وقتی تولد میشود، به پدر، صاحب چهار کتاب میگوید به پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. اون خدای ما و شما قدرت دارد آخی. و من اراد ان یخلق شیئا فیقول کن فیکون. ببین این قدرت خداست. دو حرف کاف و نون. این خدایی که وقتی این قدرت داشته باشد که با یک حرف کاف و نون دنیا را پیدا کند، چیزی بخواد پیدا میکند، برای فرزند چه حاجت است دیگر؟ همین عیسی وقتی تولد شد با مادرش خداوند سفارش داد 3 روز تو روزه داری، 3 روز گپ نمیزنی. اگر قوم پرسان کنند این فرزند از کجا آمد، همین فرزند از داخل گهواره گپ میزند. این معجزه الهی بود. قصه قرآنی است، این یگان حکایه افسانه نیست. وقتی اون قوم آمد از مریم پرسان کردند مریم این فرزند از کجا آمد، میگه حضرت مریم اشاره به سوی عیسی کرد، در گهواره بود. اون کس گفت تکلم میکند، اون کس سخن میگوید. اونا گفتند ما را مسخره میکنی؟ کودک از داخل گهواره گپ میزند. حضرت عیسی صدای بلند برآوردن، اولین سخنی گفتند. چی گفتند؟ اینی عبدالله اتانی الکتاب و جعلنی نبیا. سخن قرآن است. ای بنی اسرائیل، من بنده خدا هستم. اینی عبدالله، من بنده خدا هستم. اتانی الکتاب، خدا بر من کتاب داد، این انجیل است. و جعلنی نبیا، مرا پیغمبر گردانید. این سخن حضرت عیسی است. و این الله ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. این سخن عیسی است در قرآن، در دوام همین آیات. و درستی این که خدایی که دنیا در دست اوست، وای پروردگار من است، پروردگار شما هست، همین است راهی راست. و ما و شما دلالت دارد. این سخنان حضرت عیسی است که امروز اینا را دین نصرانی قبول نمیکند. و اذ قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل اینی رسول الله الیکم، سوره صف. وقتی حضرت عیسی میگه در بین بنی اسرائیل برآمد، چی گفت؟ ای بنی اسرائیل گفت اینی رسول الله الیکم، من پیغمبر شما هستم. در دوام آیه چی گفت؟ مصدقا لما بین یدی من التورات و مبشرا بالرسول یأتی من بعد اسمه احمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
حضرت عیسی وقتی گفت، بنی اسرائیل گفت تا امروز ما تصدیق کننده تورات موسی بودیم، امروز انجیل آمد، چنگ به انجیل بزنیم. لیکن من شما را به یک پیغمبری که از بعد من می آید بشارت می دهم که نام او احمد است، شما با او پیروی کنید. این قوم بنی اسرائیل چی گفتن؟ عیسی هم گفت سحرگر است، محمد چند سحرگر است گفت، این تصدیق نکردن. اینا سخنهای حضرت عیسی هستند. از این خاطر ما و شما این اسلامی که خیلی و خیلی با یک مشکلات های به دست ما و شما آمده است، بیاین کاری کنیم که اینا به یک مال اندکی که خواه یک ماه و خواه یک ساله خوراک ما و شما می شود، این را نفروشیم. مولوی رومی از درد دل خدا رحمت و مغفرت کند میگوید شمع حق را ایف کنی تو ای عجوز، هم تو سوزی هم سرت ای گنده پوز. شمع حق را ایف کنی تو ای عجوز، هم تو سوزی هم سرت ای گنده پوز. این شمع الهی را، این نور اسلام، انسانی به عقل به فهم وقتی که تو مبارزه با این میبری، هم خود میسوزی و هم سر و اندام تو میسوزد. کی شود دریاز پوزی سگ نجس، کی شود خورشید عزیفی منتمس. حضرت میگوید اسلام به منزله دریا است. اگر در یک دریا یک آبی دهنی سگ بزند، آیا دریا ناپاک می شود؟ نه، ناپاک نمی شود. این تبلیغ نصرانیا به منزله همون آب دهان سگ است. اگرچه در اسلام ما و شما از هر جانب قب میزنند میگزند، لکن اسلام دینی هست که این خدا خود وعده کردگی است تا قیامت چراغ این خاموش نمی شود. در دوام مولوی گفتن هر کی با شمع خدا سازد پفو، شمع کی میرد بسوزد پوز او. هر کی با این شمع خدا اگر پفو میکند، میخواهد نور خدا را خاموش کند، لب دهان او میسوزد، لکن چراغ سوزان میماند. ای بریده آن لب و حلق و دهان، کی کند توف سوی مه یا آسمان. توف برویش باز گردد به شکی، توف سوی گردون نیابد مسلکی. میگوید این تبلیغ اینها به منزله همون یک توفی هست که به سوی آسمان توف بکنن. آیا توف در یگان تاقچه رس میگیرد؟ آیا یگان جای میابد در آسمان؟ آسمان به منزله اسلام است. توف بر بیشک گردد برویش بیشکی. توف اون تبلیغ و اون دعوت هایی که دارن چیزی منسوخه و بیکاره که است، البته در سر خچان میامن میزنن. از همه شما خواهش دارم، التماس داریم که بعضی کتاب ها و بعضی همون ورقه هایی که خاصه تبلیغ همین دین نصرانی است، اونها را یک جانب بگذارین. اگر شما نیت نجات داشتن در نزد خدا و عزتی در دنیا و در آخرت اگر داشته باشین، شما به این سفسطه ها و دیگر به این دینی بیکاره و منسوخ شده تکیه نکنید، زیرا که نه در دنیا شما عزت میابین، نه در آخرت شما قدر قیمت دارید. و ما یبتغی غیر اسلام دینا فلن یقبل منه و هو فی الاخره من الخاسرین. خدا میگه کسی که غیر اسلام کدام دینی را آدمی که قبول کرد در دنیا، اصلا من او دین از او کس قبول نمیکنم و اون کس در قیامت از جمله زیانکارها هست. حضرت عمر میگه یک روز من به پیش یک راهب، یک عبادت کننده کلیساهایی که میگیم، به پیش همون میگه گذر کردم و نزد عبادتگاه میگه ایستادم. به ناگاه میگه از داخلش بر همون پیشواشان میگه آواز پهن کردن که عمر در بیرون عبادتگاه ایستادگی است. این راهب حیرت دمان، بیرون از عبادت خانه شد. عمر میگه وقتی من این کس دیدم خیلی گریه کردم. از من میگه شریکا امرهایی که من همراه خود داشتم پرسان کردن عمر این کس کافر است، این کس مشرک است، برای چی گریه میکنی؟ حضرت عمر میگه فهمیدم این مشرک است، این کافر است و گریه من هم برای اون است که در آثار چهره این من زحمت میبینم، مشقت میبینم.
ترک دنیا را میبینم و خدا در قرآن گفته است که عاملة ناصبه تصلی نارا حامیه. بسیاری از عمل کننده های هستند در دنیا که زحمت بسیار میکشند لکن مکافاتشان جهنم است. من برای این گریه میکنم که این بسیار ریاضت میکشد، عذاب میکشد، لکن عاقبت چیکار میکند؟ باز جهنم در داخل میشود. این گونه مشکلات ها اسلام ما و شما بالای سر کردگی هست. از همه شما خواهش میکنم به قدر همون شهیدهایی که در اسلام برای محافظت دین اسلام محافظت کردند به ما و شما رسانیدن، به قدر اونها ما و شما برسید. با این $100 و $200 که به ما و شما میدهم باور کنین هیچ دولت سهولت ما و شما زیاده نمیشود. اون چیزی که ما و شما از حساب این پول میخریم اون مال حلال نیست برای ما و شما اگر عوض کننده برای ایمان من باشد. حضرت اسما دختر ابوبکر صدیق زن حضرت زبیر بود. مقایسه میکنیم زندگی اون زمان با زندگی که الحال ما و شما داریم. میگه در همسایگیم یک یهودی زندگی میکرد. یک روز میگه به مشام میگه بوی گوشت رسید. نگاه کردم که همون یهودی یک گوسفند را در خانهش ذبح کردگی از کشت و در دیگ پرتافتگی گوشت می جوشید. چنان گوشت برای من فارید، چنان همون یک اشتهای گوشت خوردن در من پیدا شد که دیگر اون صورت گو من هیچ بیان کردن نمیتونم. اسما دختر ابوبکر صدیق میگوید بازم این میگد این دختری که تولد کردم خدایجت در شکم من بود، حامله دار بودم، بسیار اشتها داشتم لکن گرسنه بودم. و همون زمان بعد شوهرم زبیر با همراه پیغمبر میگه در سفر بودن. حیرت نماندم چیکار کنم. یک کاسه یک ظرفی میگه در دستم گرفتم و خانه یهودی داخل شدم. در تق تق کردم که نگاه کردم شوهرش نیست، زنش نزد همون دیگ ایستادگی و گوشت ها را میپخت. طلب کردم ای زن، گفتم برای آتش خانه تو داخل شدم. حالان که میگه اراده من گوشت بود، خواستم که چیزی از همون گوشتش برای من نصیب بگرداند که هیچ دیگر طاقت کردن نمیتونستم. لکن دیگر شرم کردم، گفتم اگر علاو داشته باشی، آتش داشته باشی کمی بر من بده. میگه در بالای ظرف من یک لخچه را گذاشت. میگه پس آمم در خانه، میگه حولی من میگه تماما همون بوی گوشت میگه فرا گرفتگی بود. طاقت نشد. یک مدت نشستم، پس گشتم باز کاسه در دستم، باز داخل شدم. گفتم تا لخچه را خانه بردم که خاموش شد. از تو التماس میکنم یک لخچه دیگر بر من بده. میگه دویم لخچه را میگه داد، آوردم در خانه، نشستم مدت هیچ طاقت نمیشد. سیوم بار میگه خانه این یهودی در آمدم. سیوم بارم میگه لخچه میداد لکن گوشت نمیداد. آمدم میگه دیگر شرم کردم، چهارم بار پنجم بار داخل شم و میگه جای نماز پرتافتم و دست همه کشادم. گفتم پروردگارا ما یک بنده عاجز تو هستیم، ما دختری یکی از محب تو هستیم. خدایا برای من از نعمت دنیا چیزی میسر بگردان. این دعا را میگه کرده تمام کرده بودم که صدای مرد همون یهودی از خانهش بلند شد که ای زن، گفت تا آمدن من کسی خانه نه آمده بود. گفت این زن عربی آمده بود، از ما آتش خواست. 3 بار گفت لخچه علا، گفت 3 بار دادمش. گفت اگر تا از همین گوشت یک کاسه بر او روان نکنی من از همین طعام تو نمیخورم. گفت دعا به هدف رسیده بود. لکن اسما دینش عوض نکرد برای یک تیکه گوشتی که حالتی وزین ترین بود. فقط دعا کرد که پروردگارا از نعمت خودت بر من نصیب بگردان. گفت اگر تا همین زن عربی از همین طعام ما و شما تناول نکند من از طعام تو، گفت ای زن، گفت نمیخورم. بردم میگه بر یک کاسه میگه نزد من آوردن، من از اون طعام چیکار کردم؟ استفاده کردم. ببین این گونه زحمت ها را مادرای ما و شما، پیشوای ما و شما کشیدن. از این خاطر همون حدیث پیغمبر خدا که تعبد الله ولا تشرک به شیئا،
خدا را همچنان عبادت کنین که در ذات خداوندی هیچ شریکی نیاری. صلی الله علیه و سلم میگوید من یک عادت مبارک داشت، هرگاهی که میگه من از سفرها که بر میگشتم، سفرهای تبلیغی میکرد بیچاره، سواره نی، با شکم سیر نی، مثل که امروز ما و شما را تمامی طعام ضیافت آرایش میدیم، بعد ما را دعوت میکنن که مرحمت به مردم موعظه کنیم. این گونه نبود. رسول الله کوها به کوها دور میگشت برای اسلام بر گوش مردم رسانیدن. وقتی میگه رسول الله میگشت، عادت همین بود که در مسجد رفته 2 رکعت نماز میخواندن. اول خانه ای که داخل میشید این خانه فاطمه بود. فاطمه را میگه زیارت میکرد، فاطمه بوسه میکرد پدرش. بعد خانه های ازواج مطهرات، نوبت خانه زنهاش میشد. بار میگه همین رسول اکرم از سفر دور و دراز تبلیغ میگه برگشت، آمد میگه خانه فاطمه در آمد. فاطمه میگه با مجردی که میگه دیدم رسول اکرم، دیگر آب چشم میگه داشته نتانستم. میگه از من پرسید فاطمه گریه برای چی میکنی؟ گفتم پدر، گفتم وقتی تو از سفر برمیگردی این حالی تو را من میبینم، چهره تو همه کندگی، شکم تو گرسنه، لباسهای تو چرکین است، من هیچ دیگر طاقت نمیکنم. گفت میگه رسول الله گشته گفت فاطمه گریه نکن، خداوند بر پدر تو چنان عنایت کرده است، چنان دین را داده است که این دین در تمام خانه ای که خواه از سنگ خواه از خاک ساخته شده است در تمام خانه داخل می شود. خواه اون خاندان خار می سازد، خواه اون خاندان درجه شد در قیامت بلند می کند. این همچنان دینی هست که دنیا را فرا می گیرد. گفت فاطمه گفت تو برای این عذاب و این شکنجه و مهنت من گفت تو گریه نکن. پیشوای ما و شما اینقدر مشقت ها کشیدند. در دوام حدیث پیغمبر خدا چی گفتند؟ این اعرابی که برای تعلیم آمده بود گفت تقیم الصلاة المکتوبه، بعد از آنی که شریک به خدا نیاوردی 5 وقت نماز ادا کن، و تؤدی الزکات المفروضه، اگر مال داشته باشی از مالت زکات بده، و تصوم رمضان، اگر ماه رمضان آمد از ماه رمضان روزه بگیر. فلما ولى، وقتی میگه این مرد پشت گرداند و وظیفه های خودش قبول کرد و از مسجد بیرون شد، رسول الله گفت من سره ان ینظر الی رجل من اهل الجنه فلینظر الی هذا، کسی اگر بخواهد که مرد اهل جنت را نظارت کند، مردک جنتی را ببیند، نظر بر همین مرد کنین، همین از اهل جنت است. یعنی مقصد پیغمبر خدا کسی که همین عملهایی که من گفتم اگر چنگ زننده این عمل باشد، اون کس البته وارد جنت می شود. خوش به حال همه ما و شما که به یکی از نعمتهایی که الحال ما و شما این روزها را گذرانیده ایستاده ایم، این ماه مبارک رمضان است. حضرت موسی میگه وقتی مناجاتش تمام کرد، خداوند به سوی میگه گشته گفت، موسی گفت من بر امت محمد 2 نور میتم. این 2 نور گفت برای 2 تاریکی بر این امت لازم می شود. پرسان کردم من نوران، این 2 نور چی هست ای خداوند؟ گفت نور القرآن و نور رمضان، نور قرآن شان میتم و نور رمضان شان میتم. و مع ظلمتان، گفتم اون 2 تاریکی که این 2 نور بزید این 2 تاریکی مبارزه میبرد، اینها کدام است؟ خداوند میگه گفتن که ظلمت القبر و ظلمت یوم القیامه. این نور قرآن و نور رمضان تاریکی قبر و تاریکی روز قیامت را بر این امت آسان میگرداند و روشن میکند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا از ثواب و فضیلت این موعظه کرده شده در نامه اعمال اهل این بندگان و کتابت بفرمایی، و خدایا در دل ما محبت خودت را، پیغمبرت را، ایمان و اسلامت را زیاده بگردانی، و خدایا تمام این بندگانی که با یک مراد و با یک مطلوب و با یک مقصودی که به این خانه تو آمدند و مهمان تو هستند، خدایا اینها را ناامید از خانه خود بر نگردانی، و برادرانی که در اینجا خیر احسانها کردند، خدای خیر احسانهاشون به درگاهت مقبول بگردانی و مرادهاشون خدای حاصل بسازی. و
و برادرمان بابای ایشان باطرخان و اکای جورخان مولانا صاحب، اینها اکای رحمتی استاد اسلام، از جانب اینها یک خیر صدقه برای آبادی همین مسجد که الحال یک نیتی داریم در همین پهلوی مسجد یک بنای دیگر یعنی بسازیم، یک یاردم کلانی کرد برادرمان اکایشان. خداوند این ثواب و ثمره را در نامه اعمالش کتابت کند و خدا عمر دراز و تنی صحت و فرزنداش خدا از کلی آفتهای زمینی و آسمانی نگه بدارد. آمین و رب العالمین. کدام برادرای باشد اگر همینجا یک نیت کردیم، این مجبوری نیست، انشاءالله خداوند کاری خودش است بودش میکند. کسی که اگر نیت یاردم داشته باشد میتواند که مراجعت کند بر ما، چیزی که مثال از دستش می آید. انشاءالله همین پهلو مانده یک عمارتی یعنی برای نشست بالاش پوشیده و یعنی حاضر زمان در نیتهای برادرها هستند، مصلحتها کردند. کسی که برای فایده جان خودش، برای قیامت خودش چی مقداری که باشد اگر یاردم کند، انشاءالله نامشون کتابت میکنیم، در حقشون دائم دعا میکنیم. خدا عاقبت همه ما و شما را بخیر کند. آمین و رب العالمین. پروردگار در این سوره احزاب برای ما و شما خبر میدهد ما به اهل آسمان، ما بر آسمان، ما بر کوها، ما بر زمین امانت را پیشنهاد کردیم. امانت را پیشنهاد آسمان و پیشنهاد کوها و پیشنهاد زمین کردیم. فابین ان یحملناها و اشفقن منها. گفتیم ای اهل، ای کوها، ای زمین ها، ای آسمان، آیا این امانت ما را قبول میکنی؟ فابین ان یحملناها. آسمان و کوه و زمین پشت گردانیدن، گفتن نه پروردگار این امانت ما قبول نمیکنیم. و اشفقن منها. آسمان و کوه و زمین از امانت پروردگار ترسیدند، گفتند ما طاقت قبول این امانت نداریم. و حملها الانسان انه کان ظلوما جهولا. الله میگوید وقتی که این امانتی که کوها و آسمان و زمین از او ترسیدند، طاقت برداشتش نداشتند، وقتی حضرت آدم گفتیم قبولش میکنی؟ آن چیزی که در داخل این امانت از قبولش داری؟ گفت در داخل این امانت چیست؟ گفتم این احسنت جوزیت و این اسعت عوقبت. این اگر کاری هست که فرمان پروردگار را اجرا کنی جزای نیکت میدهیم، اگر در فرمان پروردگارت گردن کشی کردی عذابت میدیم. حضرت آدم قبولش کرد. انه کان ظلوما جهولا. میگوید آدم چی در حق جان خودش ظلم کرد و چی آدم نادان است. الله بیان کرد. مفسران میگن ظلم به معنای این است که در جان خودت ظلم کردن از ظلم میگویند. جهول گفته از عاقبت کار بی‌درک بودن جهول میگویند. انسان از طاقت خودش زیادتر امانت قبول کرد. چی باشد این امانت؟ مفسران از آن جمله مالک از زید ابن اسلم روایت میکند در تفسیر ابن کثیر که الامانت ثلاثه، سه چیزه الله پیشنهاد آدم کرد، آدم قبولش کرد. این سه چیز پیشنهاد آسمان و کوه و زمین کرد، با این قدر بزرگی و برجستگی رد کرد، گفت طاقت ندارم. این چی بود؟ الصلاة والصوم الغسل من الجنابه. یکم نماز، دویم روزه ماه مبارک، سوم غسل از جنابت کردن. این سه چیز پیشنهاد حضرت آدم کرد، آدم این قبول ساخت. الحمدلله که ما و شما امروز
در همون امانتی که پدر ما و شما حضرت آدم او را قبول کرد، این ماه رمضان است، در این امانت قرار داریم. این امانت اگرچند که روزه داشتن کار آسان نیست، روزه داشتن کار هر یک فرد نیست. اگر روزه داشتن آسان میشد امروز همگی مردم تاجیکستان روزه میگیرید، لیکن این خیلی عبادت مشکل است، مشقت دارد. این فرزند آدم حتی تحمل این برای آدم وزنین بود، لیکن آدم این قبول کرد، آدم قبولش کرد. الحمدلله که ما امروز این امانت که سنگین است، وزنین است، با این قوه های خیلی عاجزی خودمان این برداشت داریم، این قبول داریم. از این خاطر از پروردگار میگوید کل عمل ابن آدم له الا الصیام فانه لی و انا اجزی به. همه عمل آدم برای جان اوست، برای خود اوست، مگر روزه. روزه از من است و من جزای روزه دارم میدهم. همه عمل آدم از برای خود اوست. الله جدا میکند الا الصیام فانه لی و انا اجزی به. مگر ماه مبارک، مگر روزه، مگر رمضان، این از من است و من جزای روزه دارم میدهم، من مکافات روزه دارم میدهم. فإن كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب. هر وقتایی که شما میگوید دهانی روزدار داشته باشید، باید که از دهان شما کلمه فحش و فحشایی، از زبانهای شما دروغ، غیبت باید صادر نشود. فإن صابه احد، پس اگر یکی از شما را یک بنده به انصاف روزدار دشنام داد، اگر مبادا یک شخص به آداب شما را اگر دشنام داد، سپارش از طرف اسلام، از طرف پروردگار و پیغمبر چیست؟ فلیقل انی صائم انی صائم. جواب تو باید این باشد که ای بنده به انصاف، ما و تو در ماه رمضان قرار داره، من روزدار هستم، من مثل تو زبان دشمان و زبان لغو و زبان گفته بیهوده ندارم، من روزدار هستم. والذی نفس محمد بیدی، حبیب خدا به خدا قسم میخورد، به خدا قسم میگوید لخلوف فم الصائم اطیب عند الله من ریح المسک. به خدا قسم میگوید که اگر شما در همین الحال شما اگر مشاهده کرده باشین، با یک برادری روزدار وقتی تو صحبت میکنی از دهان او خیلی بوی بد میآید. دهان آدمی روزدار بوی بد دارد. برای همین صاحب مذهب ما و شما حضرت امام ابو حنیفه دور کردن این بوی دهان مکروه شماریدند. از آن جمله قرضاوی هم در کتابش میگوید این بوی دهان باید که شما از دهانتان دور نکنید. مقصد شما باید با این زبنای پسته هایی که هست دهانتان نشویید. به خاطر چی؟ به خاطر که پیغمبر خدا قسم به خدا گفتن که بوی دهان روزدار محبوب تر از بسوی پروردگار از بوی مشک دیده. همان دخیه های فرانسوزی که یک شیشچه اندکش $1000 و $2000 است، الله میگوید از همان مشکی که در دنیا مشهور است برای من محبوبتر دهان بوی روزدار است. انا همون بویی که در دهان شماست، انا همون به سوی پروردگار از مشک از دوخی دیده چی است؟ محبوبتر است. لصائم فرحتان، حبیب خدا گفت روزدار دو خرسندی دارد، فرحت عند فطره و فرحت عند لقاء ربه. دو خرسندی دارد. یک خرسندیش همین است که منتظر می شود که کمی ساعتی کشادن روزه بیاید.
کی می آید؟ تیزتر ساعت گوییم که 5 دقیقه 6 شود، تیزتر 10 دقیقه 6 شود. گفته خرسندی دارد وقت طعام میبیند شادی او را چکار میکند؟ فرا میگیرد. این حالت خرسندی شای گفت. دویم خرسندی که روزدار دارد این روز قیامت است، عند لقاء ربی، زمانی که پروردگار جمالش آدمای روزدار را نشان میدهد. آن جمالی که در دنیا ما و شما شب روزن دعا میکنیم که خدایا از جمال جهان آرای خودت ما را با نصیب گردان. انا همون جمال جهان آرای روز قیامت پروردگار برای روزدارا چکار میکند؟ نصیب میگرداند. دو خرسندی ما و شما داریم. حبیب خدا میگوید لکل شیء باب و باب العبادت الصوم. هر یک چیز در دارد، هر یک عبادت برای خودش در دارد، لیکن در تمام عبادت ها این روزه ماه مبارک است. نوم الصائم عبادتون. حبیب خدا گو همون روزه داره که از تشنگی و از گرسنگی افگار شده است، مانده شده است، خسته شده است، خواب است، خوابش در نزد پروردگار عبادت نویسانده می شود. 3 ساعت خواب میکنی، 4 ساعت خواب میکنی. تصور کن تو در مسجد نماز خوانده ایستاده ای. برای آدم روزدار خوابش هم عبادت است. حتی پروردگار به سوی ملائکه ها چی میگفته است؟ انظروا الی عبدی. همون بنده ای که شما نخواستین که من در زمین بیافرم، پیدا کنم، نظر به سوی همون بنده کنی. ترک شهوته و لذته و طعامه و شرابه من اجلی. انا همون بنده امروز ببین طعام در پیشش است. بعضی یار رفیقای به انصاف دارد که خورده ایستادن، لکن این آدم نمیخورد. این بنده که شما نخواستین آفرینش او را در روی زمین که حتی گفتین وای خون میریزاند، حتی گفتین که وای ناسپاسی تو را میکند ای پروردگار، انا همون بنده را نگاه کنید. طعام در پیشش طعام نمیخورد، شراب در پیشش شراب نمینوشد. لذت زن دارد، زن جوان دارد، میل به خانه‌داری دارد، لیکن به سوی او نزدیک نمی شود. از برای چی؟ من اجل. پروردگار میگوید این از خاطر من است. یدع طعامه و شرابه لاجلی. و این خوردن و نوشیدن و لذت و همه اینا به خاطر پروردگارش ترک ساخته است. از این خاطر من ثواب روزدار من خودم مکافات میدهم. حبیب خدا حتی گفتن که کل عمل ابن آدم یضاعف. ببین الحسنه بعشر امثالها الى 700 ضعفا. حبیب خدا گفت آدم مسلمان وقتی یک نیکی میکند الله 10 ثواب تا 700 ثواب میدهد. لیکن الله گفت الا الصوم فانه لی و انا اجزی به. مگر ماه رمضان که عدد ندارد، 700 ندارد، بلکه اون فقط عددش پروردگار میداند، ما جزای روزدار میدهیم. خوش به حالتان، خوش به حالتان ای بنده های با انصاف پروردگار که این ماه مبارک شما روزه داشته ایستاده. شما برای شما به خدا قسم خیلی نعمت کلانی هست. دوستای خدا این روز آرزو میکردن که خدایا یک بار دیگر بر رمضان ما را برسان. امروز افسوس که همون برادرای به انصافی که روزه دارن و در برابر این دزدی دارن، در برابر این خیانت دارن، در برابر این دروغ دارن، در برابر این جنگ و جنجال و فریب دارن، افسوس که از ثواب این ما محروم هستند. روزه دارن لیکن از روزه چیزی برای اونها نمیرسد. ما و شما جمعه گذشته در یک حدیث قرار گرفته بودیم که تا به آخر اون حدیث تحلیل نکردم زیرا وقت برای ما گنجایش نداد. میخواهم همون حدیث بار دیگر برای شما به آخر رسانم. من انفق زوجین فی سبیل الله
دعی من ابواب الجنة یا عبدالله هذا خیر. حدیثی متفق علیه. وقتی که میگوید یک بنده خدا در راه پروردگار یک جفت خیر میکند، یک جفت، گفتیم خواه یک گاوی نر است با همراهی گاوی ماده، یا یک اشتری نر با اشتری ماده، یا یک اسبی نر با اسبی ماده، یا یک گوسفندی نر با گوسفندی ماده، اگر یک جفت در راه پروردگار خیر میکرده است، تمام درهای جنت او را صدا میداد است که ای بنده خدا در بهترین عمل چند زدی، خوش به حالو. این اشاره به سوی برادرایی که امروز صاحب دولت و صاحب مال و ملکند. من جمعه گذشته گفتم که امروز بایهای ما بعضش آنقدر بیغیرتی هست که در عید قربان یک گوسفند قربانی میکند، یک گوسفند، حالا که برای تو جایز است که 2 گوسفند، 3 گوسفند، 4 گوسفند تو قربانی کنی، برای تو جایز است که یک گاونه 2 گاو تو قربانی کنی، مردم از گوشت قربانی برخوردار کنی. افسوس که همون همت برای تو نیست. افسوس که تو بالای همون پلها فکر میکنی که ابدی میمانی. حالا که حبیب خدا عبدالله ابن شخیر میگوید اتیت النبی و هو یقرأ الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. حضرت عبدالله میگوید باری آمدم که پیغمبر خدا سوره الحاق، سوره تکاثر خوانده ایستاده است و هو یقول ابن آدم مالی مالی. گفت آمدم نزد حبیب خدا که همین سوره تکاثر را میخواند، سوره که الها این از ماده لهو گرفته شده است، بیهوده. تکاثر از ماده کثرت گرفته شده است. 2 قبیله بود، بنی حارثه و بنی حاریث. اینها با پول و مال و با پشت اجدادشون فخر میکردند. مثل امروز بعضی از پیشواهای ما و شما فخر میکنن پدری من فلانی بود، برادری من فلانی بود، که این فخر در اسلام هیچ جای ندارد، هیچ نقشی را اجرا نمیکند. گرد نام پدر چی میگردی؟ شاعر میگوید گرد نام پدر چی میگردی؟ پدر خیش شو اگر مردی. تو پدرت قطع چی مینازی؟ با برادرت چی مینازی؟ تو خودت پدر شو، خودت همو برادری را که تعریف داری عبادت شد، تو خودت مثل وی شو. وی کرد برای جان خودش کرد، برای تو چی معنی دارد، چی فایده دارد؟ محمد صاحب ایرانی را خدا رحمت کند، بعضی از همین منمنی ها را چی میگوید؟ آلی منمنی ها را شما شاید ننشستین. من امروز سیر دارم، سیاحت دارم، گشت دارم، بعضی پیشواها چنان باور کنین با یک شخصانی مینازند که وی در اسلام هیچ نقشی ندارد. حضرت محمد صاحب ایرانی میگوید آن کسان که فخر به اجداد میکنند چون سگ به استخوان دل خود شاد میکنند. مثل سگی که به یک استخوان شاد میشود، بعضی ناکسا هم با همون پدر و با مادر و با اولاد اجدادش افتخار دارند. به خاطر اونها مردم طله و تاراج دارند. میلش افتخار کن، میلش اونها را یاد بکن، لیکن به نام اونها مردم غارت نکن. ثنای خود به خود گفتن. خدا رحمت کنه محمد صاحب ایرانی را، کلیاتش در دست من هست. او میگه ثنای خود به خود گفتن نمیزیبد تو را صایب، چو زن پیستان خود مالد حظوظ نفس کی یابد. ای ثنایی میگوید ای صایب، تو ارزنده نیست که در هر جا نشسته و تعریف کردن گیری. این عادت مسلمان نیست، اینم باعث افتخارم نیست. نمیبینید چو زن پیستان خود مالد حظوظ نفس کی یابد. همین زن پیستانش خودش مالد، از کجا شهوت کشاده میشد تا شوهرش اگر پیستانش نمالد؟ تا اگر بگذار. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على افضل الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین.
اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، دوستان گرامی قدر، شکر الله خوب و مهربان را که برای من و شما نصیب گردانده است که از این شبهای نورانی این ماه رمضان استفاده میبریم و شکر خداوند مهربان را که ما را از همه نوع گناه و بدی و معصیت دور گردانده است. از خداوند عاجزانه مسئله دارم، بار الله پروردگارا، تمام خوبی هایی که در این ماه شریف رمضان است برای تمام مؤمن ها و مسلمان ها نصیب بفرما. پروردگارا، بار الله تمام برادرهای عزیز مسافر و مهاجر ما که از وطن دور در هجرت در حالت رنج و مشقت قرار دارند، اونها را در حفظ امانت نگه بدار. پروردگارا، بیماری های اونها را شفای عاجل کامل نصیب بفرما، مشکلی هاشون آسان بگردان. پروردگارا، هر امید و آرزو و مراد و مقصدی داشته باشن به مراد و مقصد برسان. پروردگارا، اسلام عزیز ما را در روی عالم غالب بگردان، دشمنهای اسلام را خار و زبون و نیست و نابود بگردان. پروردگارا، حکم قانون قرآن را در روی عالم حاکم بگردان. آمین یا رب العالمین. برادران عزیز، دوستان گرامی قدر، صحبتی که امروز میخواهم خدمت شما داشته باشم در کنار اون سوال‌های هست که برادران عزیز برای ما فرستاده اند. ان شاء الله که امروز جواب اون سوال‌ها که سراسر همگی درباره ماه شریف رمضان است، درباره حالت‌های انسان‌های روزدار، ان شاء الله که این شب سوال اون برادرهای بزرگوار را جواب می‌گردانیم. برادر عزیز از ما سوال کرده است که السلام علیکم داملای محترم، اگر انسان نیت ناکرده روزه اش را خورد کفارت واجب می شود یا نه؟ نه برادر عزیز، وقتی که انسان نیت ناکرده تماما نیت نکنه، از همون ابتدای روزه، از ابتدای رمضان قصد نیت روزگیری نداشته باشه و خوره، برای او شخصیت کفارت واجب نمی شود. کفارت برای شخصیتی هست که وای چکار میکند؟ روزه فرضی، روزه رمضان نیت میکند و بعد از اون فاسدش میکند، بعد از اون میخورد و قوت طاقت نمیکنه میخورد، یا اینکه همراهی همسرش همخوابگی میکند، قصدن روزش میشکند. برای اون شخصیت که کفارت واجب میشود. کفارت 2 ماه پی در پی روزه گرفتن است برای انسانهای به عذر، برای انسانهای سالم سلامت. و برادر عزیز دیگر سوال کرده است که در ماه رمضان در چشم دارو کنند ممکن است؟ دارو کردن ممکن است؟ بله برادر عزیز، در چشم دارو کردن در ماه رمضان ممکن است، چون که از چشم به سوی گلو به سوی شکم که راه نبوده. وقتی انسان اگر دارو هم از اون داروهایی که آبی هستند بچکانه هم، اون آب به جانب درون نمیره، اما از دماغ و از گوش به جانب حلقه راه هست میرفته. اگر کسی در دماغش دارو بچکانه یا اینکه در گوشش بچکانه، برای او خیفی داره که شاید به سوی گلوش مزش اگر به سوی حلقش روه روزش فاسد میشه. اما در چشم دارو کردن در ماه رمضان درست است، که مزش آبش به سوی حلقه نمیروه. و برادر دیگر سوال کرده است که به عذر روزه را خورد چی حکم دارد؟ به عذر برادر عزیز، روزه را خوردن البته انسان گناهگار می شود. این خیلی گناه کبیره است که حتی شمس الدین ذهبی بسیار سخت گفتند در کتاب کبائر، گفتند و عند المؤمنین مقرر، گفتند در نزد تمام بزرگان دین، علمای دین، همه به این اقرار هستند که هر انسانی که اگر روزه فرضی ماه رمضان خورد نگیرد، او در نزد علما بدتر از زناگر و شراب نوش و حتی از انسان بیدین است. دلیلش چی است حضرت؟ دلیلش اون حدیثی است که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند که حدیثی قدسی است. خداوند گفتند تمام عملهای فرزند آدم برای خودش هست مگر روزش. گفتند کل عمل ابن آدم له الا الصوم. تمام عملهای انسانیت برای خودش است. نماز میخونه، زکات میده، حج میروه،
خیر و سخاوت هر چیزی میکنه همش برای خودش هستن. الله رب العالمین میگه مگر روزش گفتست برای من است و انا فإن گفتست مگر الا صوم فإنه لی، مگر روزش برای من است و انا اجزم به، من در برابر روزش براش یعنی جزا میدیم، ثوابش میدیم. گفتن در بین تمام عمل ها یعنی خداوند روزه را به خاصی خودش قبول کرده است. به همین خاطر حضرت بسیار صاحب گفتن کسی بی عذر اگر روزش خورد او در نزد تمام بزرگان دین از اون گناه انسان هایی که یعنی زنا میکنن، شراب نوشی میکنن، یعنی گناه های کبیره میکنن، از اون ده هم بدتر است. و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم در حدیث فرمودند که این حدیث بخاری روایت کرده است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه: من افطر یوما من رمضان من غیر عذر ولا رخص لم یقضیه صیام الدهر و ان صامه. گفتن هر شخصیتی که اگر یک روز رمضان به عذر خوره، یعنی روزه نگیره، به عذر خوره، به عذر و به رخصت شریعت، یعنی اگر بیماری و کمبودی نداره که براش رخصت باشه، کدام انسانی که خورد، اگر او انسان باقی مانده عمرشه، یعنی تمامی تا وقتی که دنیا هست روزه گیره، اگر ثواب اون روزه نمیابه، یعنی ثواب یک روز رمضان از خود کرده نمیتواند. چنین گفتن یعنی روزه به عذر خوردن گناه کبیره هست، خیلی گناه بزرگ است برادران عزیز بزرگوار. نافرمان برداری پروردگار است. البته انسان گناهگار و عاصی می شود. خب برادر عزیز دیگر پرسیده است که السلام علیکم دامولای محترم، در ماه رمضان بوسه کردن درست است؟ بوسه کردن برادر عزیز بزرگوار، بوسه دو نوع می شود. بوسه محبت است و بوسه شهوت. بوسه محبت مثلا یک انسان فرزندش بوسه میکنه، پدر و مادرش بوسه میکنه، یا اینکه همسرش همچون محبتانه بوسه میکنه، این نوع بوسه را البته فقها اجازه دادن، درست گفتن که ضرر نداره. اما بوسه که شهوت آمیز است، مثلا انسان در حالتی مثلا خودش دیگرگون احساس میکنه، همسرش یعنی در آغوش میگیره و بوسه شهوتناک میکنه، این نوع بوسه فقها مکروه گفتن. اگر در این حالت بوسه کنه و یعنی انزال شود، اگر آبش برآید، البته روزش فاسد میشه، روزش میشکنه. به این خاطر بوسه کردن به شهوت علما یعنی که منع کردن مکروه گفتن. خب برادر دیگر سوال داده است که آیا در خواب احتلامی شود روزه اش میشکند؟ این برادر عزیزمون سوال داده است که اگر انسان در حالت خواب بودنش احتلامی شود، ما و شما مردم ما میگویم که شیطانش بزنه، یعنی وقتی خواب است خواب میبینه و آبش میبرایه، آبی منش میبرایه. انسانی که در خواب احتلامی شود البته روزه وی نمیشکند، چون که خواب این غیر حالت است. فقها یعنی اکثری یعنی کتاب‌های فقه مختصر و شرحی وقایه و هدایه و دیگرها آورده هستند که البته انسانی که اگر خواب باشه و احتلامی شود، مثلا بعد از سحر خوراکش خواب میروه، شیطانش میزنه، آبش میبروه. یا اینکه در روایت ها هست که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنی بعد از سحر خوراک بود یا پیش از سحر خوراک بود، همراه همسرهاش هم خوابگی کردن، در خواب موندن، یعنی وقتی سحر شد روز شد خستن که در حالت جنابت جنوب بودن، بعد از اون حضرت طهارت کردن، یعنی بامداد خوندن. چنین روایت ها هم هست. یعنی که انسانی که در خواب یعنی شیطانش زد و در خواب ماند، وقتی سحر خست نیت میکنه براش درسته، یعنی رفته غسل میکنه، اما دهان و بنیشه، دهانش غرغره نمیکنه، بنیشه آب چقدر سخته، یعنی بینیش نمیداره، با احتیاط یعنی دهان و بنیشه میشوه، البته روزش نمیشکنه انسان اگر شیطانش بزنه احتلام میشوه. خب برادر دیگری سوال کرده است که خب آیا مسواک استفاده بردن ممکن است در ماه رمضان؟ بله برادر عزیز بزرگوار، مسواک یعنی که فقها اجازه دادن، مسواک یعنی سرمه در چشم میکشن، فقها گفتن که اینها برای انسان روزه‌دار درست است. البته برای مردم جایز است سرمه کشیدن، سرمه را بسیار وصف کردن جناب پیامبر که چشم های انسان یعنی روشن میکرده، از فایده داشته، یعنی سرمه کشیدن در چشم ها و مسواک کردن. البته فقها گفتن که مسواک که تر است و نو است، او را وقتی که انسان دهانش مسواک کرد آبش فرو نبره، آبش یعنی بیرون اندازه،
یعنی قرد نکنه آبش. اما مسواکی که عادتا انسان استفادهش میبره و خشک شده است، اون نوع مسواک یعنی که درست است آبش تف نکرده هم انسان میتونه که مسواک کنه. خب برادری عزیز سوال کرده است که سلام علیکم دامنای محترم، آیا در شبهای رمضان با همسر همخوابگی کردن ممکن است؟ بله برادر عزیز بزرگوار، این مسئله را الله رب العالمین در سوره بقره آیت 187 بیان کرده است که استعیذ بالله احل لکم لیلة الصیام الرفث الی نسائکم. الله بزرگوار میفرمایند که برای شما حلال گردانده ام شبهای رمضان همخوابگی را به همسرهاتون، یعنی همراهی همسرهاتون در شبهای رمضان. البته از وقتی که افطار میکنی، از وقت افطار کردن تا اون لحظه که نیت میکنی و یعنی روزت محکم میکنی تا پیش از صبح، در همین دوام انسان همراهی همسرش میتواند که یعنی همخوابگی کنه در شبهای رمضان، یعنی که این درست است. خب برادر عزیز سوال کرده است که السلام علیکم دامنای عزیز، آیا سحر خوراک خیستن حتمی است یا از سر شب نیت کنه می شود؟ برادر عزیز بزرگوار، حتمی وقتی یعنی شرط بگیم یا حتما بگیم حکمش واجب می شود، البته حتمی نیست. اما جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم در بسیاری حدیث ها ما را امر کردن که برای یعنی سحر خوردن، در روایتی که حدیث متفق علیه است، حدیث هم بخاری و هم مسلم است، حضرت فرمودن از حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه روایتی که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمودن که تسحروا فإن فی السحور برکتا، گفتن شما سحر خوری کنید، در سحر خوری شما برای شما برکت است، یعنی خداوند برکت در حیات شما میاره. جناب پیغمبر امر کردن که یعنی شما حرکت کنه که سحر خوری داشته باشه. و در روایت دیگر که این حدیث هم امام احمد و دیگر از یعنی محدثین روایت کردن، از حضرت ابی سعید خدری رضی الله تعالی عنه روایت ده که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند که السحور خب اکلتون برکتون فلا تدعوه، گفتن یعنی سحر خیزی در سحر، یعنی ما شما ایوسری میگوییم، در ایوسری در سحر یعنی خوردن، این خودش پیغمبر بزرگوار گفتن برکت است، گفتن این شما ترک نکنه، یعنی سحر خوراک شما ترک نکنه. خب ولو ان یجرع احدکم خب جرعه من ماء فإن الله و ملائکته یصلون علی المتسحرین. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و آله گفتن اگر چی شما یک جرعه آبم، یعنی وقت سحر خیسته سیر باشه، البته شبها در این طرفی یعنی جانبی رسیه کوتاه هستند، یعنی وقت کم است، انسان نو افطار کرده است که یک دو ساعت پس در حال یعنی وقتی سحر خوراکش می شود، در این حالت وقتی سیر استی جناب پیامبر صلی الله علیه و آله اگرچه یک جرعه یعنی یک قطره آب باشه آب بنوش، یعنی نیت کن. به چی خاطر؟ به خاطر که الله رب العالمین و ملائکه ها در حق انسانی که سحر خوراک میکرده است دعا میکردن، یعنی الله رب العالمین گناه های او را مغفرت میکرده است و ملائکه ها طلب مغفرت یعنی دعا میکردن در حق شخصیتی که یعنی که سحر خیزی داره، سحر خوراک میکرده است. خب در روایت دیگر که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که این حدیث حضرت عمرو بن عاص روایت کرده اند، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که فصل ما بین صیامنا و صیام اهل الکتاب اکلت السحور، گفتن فرق بین روزه ما و روزه اهل کتاب یعنی انسان‌های گذشته در همین سحرخیزی هست، یعنی زمان پیش مردم هم روزه میگرفتن، یعنی فرق بین روزه ما و روزه اهل کتاب پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم تا این سحرخیزی است، یعنی که این از جمله مستحبات است، البته از جمله واجبات نیست. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم حرکت کنه سحرخیزی داشته باشه. آیا انسان سحر خوراکش کدام وقت باید کنه؟ البته این حدیث هم حدیث بخاری و مسلم است، حدیث متفق علیه است، از حضرت زید بن ثابت رضی الله تعالی عنه یعنی ثابت شده است که حضرت فرمودند که خب تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام الى الصلاه قلت خب كم كان بين الاذان والسحور قال قدر 50 آیه،
حضرت میفرمایند که ما یعنی سحرخوری کردیم همراهی پیغمبر صلی الله علیه و سلم. بعد از آن قائم شدیم به سوی نماز. شخصیت پرسید از حضرت زید که آیا چقدر وقت گذشت بین سحرخورک شما و بین یعنی نماز بامداد؟ حضرت گفتن مقدار 50 آیت. یعنی مقدار 50 آیت بین خوردن و نماز، یعنی که همین قدر وقت مونده بود. بین یعنی خوردن ادا کرده مقدار 50 آیت خواندن. 50 آیت خواندن البته 10-15 دقیقه وقت می رود. یعنی که حضرت گفتن همین قدر وقت بین سحرخوری ما تا نماز بامداد بود. البته اگر هر انسانی که سحرخوری کنه براش بهتر است، چون که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم امر کردن برای سحر خوراک کردن. خب برادر دیگری سوال کرده است که السلام علیکم دوستان محترم، آیا آدم روزدار دشنام دهد روزه اش می شکند؟ برادر عزیز، روزه اش نمی شکند اما گناهگار می شود، اما از ثواب روزه، از ثواب یعنی روزه گرفتن محروم می. فقط فرضی از کلش ساقط می شود، اما از او روزه گرفته اش یعنی که فایده نمی کند، ثواب نمی گیرد. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم در حدیث فرمودند که این حدیث خب امام بخاری روایت کرده است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه. می‌فرمایند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجة فی ان یدع طعامه و شرابه. تن شخصیتی که ترک نکنه گفتار دروغ و عملی بد، بس از برای الله تعالی یگان حاجت نیست برای اینکه برای او شخصیت که او ترک کنه خوردن و نوشیدن. یعنی پروردگار به نیاز است، با او حاجت نداره، با او محتاج نیست بر روزه وی. وقتی که انسان وقتی که یعنی دروغگویی را و غیبت و حقارت و دشنام و گفتاری بد که ترک نکرد، خداوند بر روزه او هیچ حاجتی نداره. یعنی از روزش او شخصیت یعنی ثواب هم نمیگیره. در روایت دیگر که این حدیث حضرت امام احمد روایت کرده است از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند که رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش و رب قائم حظه من قیامه السحر. تن چقدر روزدارهایی هستند که از روزشون برای اونها فقط گرسنگی و تشنگی باقی میمونه، و چقدر شب زنده دارهایی هستند که از شب زنده داریش یعنی از قیام از شب زنده داری شبشون برای اونها فقط همون بیدار خوابیشون باقی میمونه. یعنی روزداری که یعنی رعایت نکرد، گفتاری بد رعایت نکرد، از گفتاری بد خود را نگاه نداشت، دشنام کرد، غیبت کرد، گفتاری بد داشته باشه، یعنی از او روزش فقط گرسنگی و تشنگی به وی باقی میمونه، ثوابی نمیگیره. و این چنین انسان‌های شب زنده دارم این چنین است. در روایت دیگر پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که این حدیث هم بخاری هم مسلم روایت کردند، حدیث متفق علیه است. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که اذا اصبح احدكم یوما صائما فلا يرفث ولا يجهل فان امرؤ شاتمه او قاتله فليقل اني صائم اني صائم. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند که هر روز وقت شما خسته که روزدار است، یعنی روز ماه رمضان شما هست، شما بیهودگویی نکنه، یعنی گفتار رفث گفتارهایی که انسان یعنی از شهوتناکی دشنام میکنه، یعنی گفتار شهوتناکی را سخن میگویه، یا اینکه جنجال نکنه، یعنی به همدیگر گفتاری بد نداشته باشه، همدیگر آزار ندهه. بس اگر شخصیتی که شما را یعنی دشنام داد یا به شما ضرب و جنجال کرد، ضرب و لط کرد، یعنی شما را زدنی شید، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم که شما بگویید که من روزدار هستم، من روزدار هستم، یعنی جواب نگردانه. در شرح همین حدیث محدثان میفرمایند که انسان در حالت روزداریش حتی اون سخنهای خلوتانه که انسان همراهی همسرش میگوید، همین سخنها را هم براش گفتن معنی است، نادرست است. اگرچه در غیر رمضان اینها مباح هستند، درست هستند که انسان همراهی همسرش یعنی بعضی کلمه ها جمله های که مثلا انسان در حالت همخوابگی استفاده میبره اون سخنها را بگوید، اما در حالت روزداریش یعنی که علما این جمله ها را منع کردن که این جمله ها هم گفتنشون یعنی درست نیست. مثلا یک انسان یک کس بگه فلانت میکنم نعوذ بالله، یا مثلا همین جمله ها را، جمله هایی که از یعنی شهوتناکی هستن، اینها را پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم
معن کردن. حتی در روایت که این حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه روایت کردن که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که لیس الصیام من الاکل و الشرب انما الصیام من اللغو و الرفث فان صابك احد او جهل عليك فلتقل اینی صائم اینی صائم. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که روزه گرفتن فقط از خوردن و نوشیدن نیست. گفتن روزه گفتن از چی هست؟ از بیهودگویی و از رفث، یعنی گفتارهای فحش و فاحشه را ترک کردن است. یعنی انسان نه تنها فقط شکمش باید روزه بگیره، فقط چه نوشیدن و از خوردن و نوشیدن شهوت معن بداره، بلکه انسان باید چشم روزه دار باشه که به چشم گناهی بد نداشته باشه، گوشش روزه دار باشه که به گوش سخنهای بد یعنی سخنهای گناه نشنه، و دست و پا و تمام اعضای بدن انسان باید که روزه بگیره، روزه دار باشه. حضرت گفتن بس شخصیتی که شما را دشنام داد یا به شما جنجال کرد، یعنی این جمله ها را بگی به سوی که من روزه دار هستم، من روزه دار هستم، یعنی جواب نمیگردم. یعنی جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم تاکید کردن که جواب نگردونه. به این خاطر هر انسانی اگر یعنی در حالت روزه داریش دشنام کرد و سخنهای قبیح و بد گفت، البته او شخصیت فقط گرسنگی و تشنگی براش باقی میمونه، از روزه گرفتهش ثواب نمیگیره. خب برادر دیگر سوال کرده است که سلام علیکم داملای مهربان، اگر طعام تیار باشد در دسترخوان پیش از نماز شام افطار کردن ممکن است؟ بله برادر عزیز ممکن است. البته برای انسان سنت است که پیش از یعنی نماز شام خواندن اول روزه شکشایه، اول افطار کنه، بعد از آن یعنی که چیکار کنه؟ بعد از آن نماز شام شب بخونه. چون که در حدیث ها ثابت است که این حدیث ابی داود روایت کرده، ابی داود و ترمذی روایت کردن از حضرت انس رضی الله تعالی عنه که کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یفطر علی رطبات قبل ان یصلی فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات فإن لم تكن حصوات من ماء. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم وقتی که وقت افطار می رسید به 2 دانه یعنی خرمای تر افطار میکردن، یعنی به خرمای تر افطار میکردن. اگر خرمای تر نمی بود بعد از اون به خرمای خشک افطار میکردن. اگر خرمای خشک نمی بود جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم یعنی به چند جرعه به چند قطره آب یعنی روزه را میکشودن، بعد از اون یعنی که نماز میخواندن. یعنی پیش از نماز خواندنشون جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم افطار میکردن. حتی در روایت پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم گفتند که امتی من از نیکی دور نمیشه مادامی که افطار یعنی تعجیل کنه، وقتی نماز شام که رسید، وقتی که یعنی افطار نشست در حال افطار کنه و سحر خورک شم یعنی تا آخری شب یعنی تا نزدیکی صبح تأخیر کنه. امتی من از خوبی و نیکی دور نمیشه. وقتی افطار پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که اذا اقبل الليل من ها هنا و ادبر النهار من ها هنا و غربت الشمس فقد افطر الصائم. تن وقتی که یعنی که وقتی که گفتن اذا اقبل الليل من ها هنا، گفتن وقتی که شب از جانب افتاب یعنی برآمد و روز به سوی یعنی جانب افتاب شیشتن فرو رفت، اون لحظه وقتی که افتاب شیش اون لحظه به تحقیق وقتی افطاری یعنی انسان روزه دار میشه، یعنی که در حال روزه انسان روزه دار اون لحظه کشوده میشه، همون لحظه انسان باید که یعنی افطار کنه. و این سوالی که برادر عزیز کرده است که آیا وقتی طعام یعنی آماده و تیار باشه انسان میتونه که اول طعام بخوره، یعنی اول طعام بخوره و بعد از اون نماز بخونه؟ البته اینم در حدیث صحیح که حدیث بخاری است از حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه روایت است که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرمودند که اذا قدم العشاء فابدأوا به قبل ان تصلوا صلاة المغرب ولا تعجلوا عن عشائكم. گفتن وقتی که یعنی طعام شما آماده شد، یعنی در دسترخوان و سفره شما طعام یعنی تیار شد، شما ابتدا کنید، سر کنید، یعنی شروع کنید به خوردن طعام و یعنی سرعت نکنه، نه شتاب به سوی نماز شام، یعنی به حضور ابتدا اول طعامتون بخوره، بعد از آن چیکار کنه؟ بعد از آن بخیزه نماز شامتون بخونه. یعنی درست است که انسان ابتدا
طعامش بخوره و بعد از اون نماز شام بخونه. نماز شام البته را 5 دقیقه نیست، تا در آمدن وقت نماز خفتن وقتی نماز شام است. و یا فراموش نکنه که پیش از خواندن نماز شام روزه را کشادن این سنت از سنت های جناب پیغمبر است. شخصیت اگر گوید که یعنی من می ایستم و نماز ما میخونم دیرتر میخونم، یعنی افطار میکنم، از اون ایستادنش یگان ثواب نمیگیره، بلکه یک سنت از سنت های جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم این شخصیت ترک کرده است. خب سوال دیگر برادر عزیز پرسیده است که اگر یک شخص فراموشتانه خورد روزه اش میشکند؟ نه برادر عزیز، انسانی که فراموش که روزه دار بود خورد، در حالت یعنی روزه داریش فراموشتانه اگر خورد روزه او شخصیت نمیشکنه، روزش باقی است. چی قدری بخوره، چی کم خوره، چی زیاد خوره، یعنی که روزش نمیشکنه. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم در حدیث مبارک شو گفتن که وقتی که انسان فراموشتانه خورد یا نوشید، او شخصیت روزش یعنی به بودی برسانه، چون که او انسان خداوند طعام داده است، شراب نوشانده است، یعنی که انسان به سبب فراموشتانه خوردن روزش نمیشکنه. خب برادر دیگر پرسیده است که افطار دادن چی ثواب داره؟ البته افطار دادن ثواب زیادی داره برادر عزیز بزرگوار، که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند درباره فضیلت ثواب افطار دادن که این حدیث ترمذی روایت کرده است از حضرت زید ابن خالد. خب خالد جهنی رضی الله تعالی عنه گفتند که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند که من فطر صائما کان له مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجر صائم شیئا. گفتن هر انسانی که یک شخصیت روزه‌دار افطار دهه، برابر ثواب روزه گرفتگی اون انسان این شخصیت ثواب میگیره. یعنی یک انسان وقت افطار دادی، چی قدری که همون روز انسان روزه‌دار ثواب گرفته بود، برابر ثواب روزه اون شخصیت ثواب میگیری، غیر از این که از ثواب اون انسان روزه‌دار چیزی کم شود. او همون ثواب روزش خودش میگیره، اما پروردگار بزرگوار از فضلش یعنی از بزرگواریش با همون ثواب برای انسان‌های یعنی افطار دهنده عطا میکرده است. در روایت دیگر که این حدیث سلمان فارس رضی الله تعالی عنه روایت کردند، پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند که من فطر صائما کان له عتق رقبه و مغفرة لذنوبه. گفتن هر انسانی که یک انسان روزه‌دار افطار دهه، ثواب یعنی غلام آزاد کردن، ثواب اینو میگیره گویا یک غلام را آزاد کرده است، خیلی ثواب بزرگ داره و خداوند گناههای او شخصیت میبخشه، مغفرت میکنه گناهاش. شخصیت از پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم پرسیدند قیل یا رسول الله لیس کلنا یجید ما یفطر صائما. شخصیت گویا یا رسول الله همه ما دارنده نیستیم، یعنی همه ما نداریم اونقدر یعنی طعام و دارندگی که روزه‌دارها را افطار دهیم. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم گفتند که خب یعطی الله هذه ثواب من فطر صائما علی مزقة لبن او تمرة او شربة ماء. گفتن خداوند همین ثواب براش نصیب میگردونه، یعنی ثواب غلام آزاد کردن و گناهاش خداوند میبخشه. شخصیتی که یک روزه‌دار افطار دهه با یک نوشیدنی شیر یا اینکه با یک دانه خرما یا اینکه با یک قطره آب، یعنی اگرچه یک دانه خرما یا اینکه یک قطره آب یا یک یعنی نوشیدنی شیرم اگر برای روزه‌دار دادی و افطار کرد، خداوند همون ثواب پیغمبر بزرگوارتان برات یعنی که نصیب میگردونه. و من اشبع صائما کان له مغفرة لذنوبه و سقاه الله من حوض شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة و کان له مثل اجره من غیر ان ينقص من اجره شیئا. گفتن هر انسانی که یک انسان روزه‌دار یعنی که سیر کنه، طعامش بده که به سیری بخوره، خداوند او شخصیت از حوض من یعنی از حوض کوثر سیراب میگردانه، ابدی دیگر او انسان تشنگی را نمیبینه و خداوند گناههای او انسان میبخشه، مغفرت میکنه، یعنی گناههای انسان افطار دهنده را. و پروردگار بزرگوار برابر روزه گرفتگی همون روزه گیرنده برای این انسانی که افطار دهنده ثواب میده، یعنی که برابر ثواب همون، یعنی چند نفری را که اگر در یک روز افطار دادی برابر مثلا 10 نفر رو اگر افطار دادی، ثواب 10 روزه ماه رمضان خداوند نامه اعمالی یعنی انسان افطار دهنده نوشته میکنه.
مکروهات چی هست؟ چشیدن در روزه ما و شما کراهیت دارد. چیزی نباشد از طعام باشد، اگر ما و شما برای چشیدن که وای شور است، وای تلخ است، وای شیرین است، در این صورت نماز ما و شما در کراهیت پیدا می شود. و خاییدن نان هم یا خاییدن یگان نمودی میوه هم، این هم خاییدنش، فرو بردنش نه، خاییدنش هم در روزه ما و شما کراهیت دارد، مگر اگر طعامی که مادر برای کودک معده داشته باشد، اگر مادر خاییده در دهن کودک بگذارد، اینجا باکی ندارد. مادر حق دارد که طعام میخواید و در دهان همون فرزندش میگذارد. لسواک و الکحل، اگر شما مسواک کنین، مسواک چوب هایی که هست، این دندانشوهایی که الحال هستن، اینا مزه دارند، اینا استفادهش فقط همون بعد روزتون که گرفتین، سحر خوری که کردین، بعد همون دندانها را بشوین، این بهتر است از اونی که شما در روز میشوین، البته در روزه شما کراهیت پیدا می شود. لیکن مسواک چوب داشته باشین، این باکی ندارد. یا اینکه کحل میگد، اگر زن سرمه کند، اسمه بکشد در ماه رمضان، یا سری خود روغن میکند، اینها بر روزه هیچ ضرر زیان ندارد. موی سفیدی که فانی است میگد، فانی گفته از 50 ساله بالا موی سفید فانی میگن. اگر موی سفیدی که از 50 بالا شد، وای خودش قوت خچه میداند که خیلی برجامانده میشود، یعنی قوت روزه گرفتن ندارد، اینجا شریعت ما و شما چیکار میکند؟ چی حکم میکند؟ حکم میکند که همان موی سفید افطار کند، هر روز میخورد و مثل صدقه فیتر هر روز صدقه میکند، یعنی 2 کیلو گندم چند سامانی که شود یا 2 کیلو گندم میدهد، هر روز 2 کیلو گندم برای هر روز خوردگیش خیر احسان میکند. اگر قادر شد و قوت پیدا کرد، بعدا قضا میگیرد. و الا اگر به همون ضعیفی و ناتوانیش از دنیا گذشت، همچون روزدار از دنیا سفر کردگی است. زنی که حامله باشد، این مسئله را من در اول خواندم به شما که زیرا که این مسئله مهم است، خیلی با دقت باشین، این مسئله در همه ما و شما رخ میدهد. زنی که حامله دار باشد یا کودک معده دارد که کودک شیرخواره است، به همه ما و شما معلوم است که شیر از غذا پیدا می شود. اگر مادر غذا نخورد، طعام نخورد، شیر کم می شود. شیر همون قوتناکی که در داخلش دارد، همون قوتناکی ها گم می شود و کودک ضعیف می شود، کودک بیمار پیدا می شود. اینا گفتم. پس یک حدیث به یادم آمد، تنظیم عائله خود یک موضوع هست که در قرآن ما و شما پیش از گفتار این موضوع را بیدار کردن در حکومت ما و شما، این تنظیم عائله خودش علاکه در قرآن ما و شما ثبت کرده شدگی است. در همون جمع ذکر می شود که اگر زنی که یک کودک می زاید و در بین تنفس نمی کند و سال آیندهش کودک دیگر می زاید، در این صورت برای همون کودک اول که در شکم مادر علاکه کودک پیدا شده است، علاکه قوتناکی شیر گم می شود. گفتم پیغمبر یعنی پی در پی زاییدن در اینجا من کردن که از حامله بودن و باز کودک شیرخواره باشد، این صورت کودک همان شیرخواره ضرر می‌بیند، زیرا تمام قوتناکی شیر گم می شود و شیر خودش حدش کم می شود. انا اگر زنی که حامله باشد یا شیر دهنده باشد، اگر خوف برند بر فرزندشان یا خوف برند بر سلامتیشان، این صورت چیکار میکنن؟ یا بیماری که خوف میبرد که روزه بگیرم مریضم زیاد میشود، یعنی دردم زیاد میشود، یا مسافری که سفر کرده است، از 120 کیلومتر از خانهش بیرون سفر کردگی هست، اینها را شریعت ما و شما حکم میکند که اینها حق دارند که روزه را بخورند و بعداً از مریضی که خلاص شدند، زنی که تولد کرد، کودکی که مثال علاکه بوایه رسید، اینها یا مسافری که از مسافری به خانه خود برگشت، اینها در این صورت روزه را قضا میگیرند و فدیه نمیدهند،
چگونه ای که اون موی سفید فدیه میداد. اینا فدیه نمیدهند. پای پیاده شهر نیست. اگر با سمالیات میراید، با مرسیدس میراید، با چیزی میراید، همین 120 کیلومتر طی کردید تو مسافر هستی. ولی بسیار از همین عقیده در ما و شما که وقتی آدمایی که مثال سفر میکنیم به دوشنبه میریم، بعداً چیکار میکنن؟ همون 4 رکعت فرضی که هست، حالان که خدای ضیافت خدا از 2 رکعت گفتگی است، 2 رکعت فرض بخوانین. بعد چی میگد؟ این من مثال وقتم خوش است، مانده نشیدم، از همین خاطر من میرد 2 رکعت میخوانم. اگر 2 رکعت خواندی تو ثواب نمیگیری، تو بلکه اگر 4 رکعت خواندی تو ثواب نمیگیری، تو در اینجا در نزد خدا عاصی و روسیا هستی. خدا فرمان داده است در سوره میثاق، شما سفر کردین نماز قصر کنین، نابسته تو به ماشین میره، به اسب میره، پیاده میره، فرقی نداره. این ضیافت خداست، این حکم خداست، شما به جا بیارید. خب و صوم سفر لا یضر احب. اگر مبادا ما و شما به دوشنبه رفتیم مسافر هستیم، حق داریم که روزه را در همونجا میخرید، حق داریم، مسافر هستیم. خدا فرموده است در سوره بقره. لیکن اگر دلتون نخواست، مثال تو سحر روزه گرفتی و بعد رفتی گفتی نه نمیشکام، این دم حق داری نشکا. در روزه حق داری، برای تو مستحب است، بخواهی بگیر، نخواهی نگیر. اگر گرفتی چی هست؟ هم قدر می شود که دیگر قضا، یعنی وقتی که به شهرت آمدی دیگر قضاش نمیداری. این ده اختیاریت است، میخواهی بخورش، نمیخواهی هم اختیار داری سال نخورش. حساب می شود، از روزه تو حساب می شود. اگر شخص بیمار می شود، میگن بیمار شد، روزه را میخورد، روزه را میخورد، ولیکن شرط کرده شده است. میگد صاحب مسئله میگه شرط کرده شده است این که به فرزنداش نصیحت کند که بچه من 3 روز یا 4 روز یا 5 روز از رمضان خوردم. یعنی اگر به شرطی که بعد همین تندرست، یعنی بعد همون بیماریش مثال 3 روز یا 4 روز صحت می شود، مثال یا 5 روز روزه گرفت، 5 روز بیمار بود، مسئله را خوب گوش اندازین، 5 روز بیمار بود، در حالت بیماری خدا را رخصت دادگی است که بخورد. بعد همین بیماریش 3 روز دیگر حیات دید و از دنیا گذشت. این صورت در وارثاش باید چیکار کنند؟ همون 3 روزه ای که تندرست شده بود و روزه نگرفته بود، همونا را فدیه شه بدن. اون 5 روز بیماریش در اون حالت خدا بخشیدگی است، فقط همون 3 روزه چیکار میکنن؟ فدیه شه میدن، خلاص. این شرط کرده شده است برای همون آدم که وصیت کنه فرزنداش که من 3 روز دیگر حیات دیدم و از جانب من فدیه بده. خب و فدیه کل صلاتین کصوم یومین. بین همین آدمی که فدیه میدهد بچه‌هاش، اگر همون آدم روزه نمازش هم که نخوانده باشد، مثال مبادا در حالت بیهوشی بود، این صورت نماز از گردن او برداشتگی هست و برای نماز فوچیدش هم چیکار میکند؟ فدیه میدهد، مثل با صدقه فطر. یعنی 2 کیلو گندم از روزش میدهد، 2 کیلو گندم دیگر از حساب نمازش میدهد. امروز ما و شما دوره میکنیم، دوره‌ای که در مرده ها میکنیم، اگر چنده که این صحیح نیست، این دوره خودش صحیح نیست. در آدم های دوچار میشیم که بالکل نماز نخوانده است. ما و شما دروغ میگیم، همین دامله ها دروغ میگن، بعضی را ادا کرده است، بعضی را قضا کرده است. اکنون که ندای پرصدای ارجعی الی ربک راضیه مرضیه به گوش این بیچاره رسیده است، به سبب این، به سبب موت از ادای اون عاجز آمده است. این سخن ما است در دوره ها، لکن دروغ میگیم. ما در نزد خدا گناهکار هستیم. کدام نیکبختش بگیم، بدبختش بگیم، این بدعت جاری کرد، این بدعت است، این از شریعت ما و شما نیست. اگر من یک قابچه، بعضی آدم‌ها تصور میکنن که همون دانه‌های گندم چند که زیاد شد همون قدر مغفرت گناه میشود. نه، اگر تو 1 تن گندم در همونجا بگذاری دوره بکن،
باور کن همون آیت کریمه اینجا نفوذ دارد و ما یعمل مثقال ذره خیر یره و ما یعمل مثقال ذره شر یره. تو در دنیا ذره نیکی کرده باشی پاداشت نیکی است، اگر ذره بدی کرده باشی در نزد خدا اگر 10 تانه گندم که دوره بگردانن تو از عذاب خدا نجات نمییابی. اینا را شما فراموش نکنید. فدیه همون حقی که مثال ما جدا میکنیم که فدیه صوم و صلات میگیم در حالت دوره، همونش جایز میشود که اگر همون انسان در اصل بیچاره عاجز آمد نماز خوانده نتانست، در اصل هم بیچاره بیمار بود و به بیماریش از دنیا گذشت، این صورت این چی است؟ این عاجزی هست، این ضرورت است. اون انسانی که دیده و دانسته نماز قضا کرد، وای دیگر دوره چه حاجت است؟ دوره چی لازم است؟ در یگان کتاب خداوندی دوره خبر دادگی نیست، باور کنید. خب و یمسک بقیت یومه مسافر قدما. اگر مسافری که در نصف روز رفت و در دوشنبه رسید، این صورت میگه اگر در نصف روز که رسیدی، مثال نصف دیگرش مانده است، همون نصف روز چکار کن؟ نصف روز در باقی بمان، روزت نخور. همون دم حق دارد، بخورد هم حق دارد، لیکن اگر نخورد این بهتر است میگه. خب و حائض طهرت. و مثال شخصی بود که تا نصف روز روزدار بود، زن نصف روز در حایض شد، این صورت هم میگه چکار کند؟ این صورت هم حق دارد که اگر بخورد. برای زن حایضه روزه شرط نیست، همینا هم برسانیم. زنهایی که اگر در حالت حیض باشند، شما البته به البته اونها را خبردار کنید که اینها این روزه‌ای که شما میگیرین این روزه نیست، برعکس طعامتان استفاده کنید، رخصت الهی است. و بعضی حالی سوالات در پیش من آمده است که از دست زن حایضه آیا طعام خوردن و نان پختن جایز است؟ این عقیده یهودی است. مردم یهود، مردم جهود، زنی که اگر حایضه شود جاگه وی جدا میکند، از دست وی هیچ طعام نمیخورد، میگه وجودی همش میکروب است. لکن اسلام ما و شما نه. اسلام ما و شما گفتن در حالت حیض هم زن بوسه کن، در کنار خودت بگیرش، از دست وی طعام بخور، همراه او هم نشینی کن، وی هیچ میکروب ندارد. خب جنون و کل شر مسقطون. اگر کسی که از همین روز تا آخر ما دیوانه شد، کسل دیوانگی گرفتش، روز عید هوشیار شد، از گردن او ساقط از دیگر روزه نمیگیرد. للبعض میگه اگر 1 روز یا 10 روز یا 20 روز یا 25 روز کسل دیوانه کسل شد، صحت شد، چکار میکنه؟ در حالت صحتیش همون روزه را پره میگیرد. و این اغمی علیه ایاما قضاها الا یوما نواها. اگر به شرطی که آدمی که بیهوش بشود، آدمی بیهوش هم آدمی که در روز مثال اغمی علیه میشود، ایاما چند روز، مثال 3 روز بیهوش خواب میکند، همینم چکار میکند؟ همینم روزش قضا میدارد، الا یوما نواها، مگر روزه میگیرد. این بود بعض مسئله و مسائلایی که من مختصرا برای شما فهماندم. در همین ماه مبارک رمضان ضروری هست کدام سوالهایی که در شما هست نافهم است، میتونید که هر روز اینجا آمده مراجعت کنید، میتونید در جمعه ها بنویسین. و از همه چیز مهم برای شما خبر میدهم، این شبها شبای تراویح هست، تراویح ها را کار کنید که با امر معروف و نهی از منکر صورت بگیرد. در حالت امامتی جنگ جنجال تا نشود. بسیاری از مسجدها در علاقه ملاهایی که در دوره‌های جماعت نبودن، یکی در رمضان پیدا میشوند. خطیبا یکی میبینن که آمدن رسیدن برای 4 هم صدقه فطر. اینا را شما البته همان داملهایی که در شما نماز جماعت گذرانیدن، همونایی که بیچاره مثال شب و روز قطعی شما بودن، همون از داملهای شما. یک حکایه میارم برای همین جنجال. در کتاب غزالی میگوید که امام غزالی میگوید که
در یک مسجد جنجال شد. یک شیخ عالم بود، میگد پیش او رفتند و گفتند برادر، گفتند در همه مسجد ما بسیار جنجالی هست، میخواهم که همون جنجال مسلمان ها را رفته آرام کنی. این عالم گفت برای کدام مسئله جنجال میکنند؟ گفت یک گروهش میگن که تراویح 8 رکعت است، یک گروهش میگن که تراویح 20 رکعت است. در همین مسئله گفت اختلافی هست، جنجالی هست در داخل مسجد. عالم کی بود چی گفت؟ گفت حکم میکنم که در این مسجد بسته کنین، تمام شه از مسجد بیرون کنین، در مسجد دیگر نماز نخوانند. گفتم برای چی؟ گفتند برای که نماز تراویح خودش سنت است، لکن اتفاق مسلمین این فرض است. اتفاق شدن، اتحاد شدن، محبت بین دو مسلمان و مؤمن ها این فرض است، لکن نماز تراویح را خواندن این سنت است. برای یک سنت شده فرض ترک میکنن، مسجد بندین و مسلمانان را از مسجد بیرون کنین. کاری کنین که در بین شما اتفاقی باشد، کاری کنین که برای همون 400 صدقه فطر بین یکدیگر خصم و عداوت و بین یکدیگر جنجال نکنین. رسول اکرم میگوید الصوم جنة ما لم یخرقها، روزه برای شما یک سپر است از آتش دوزخ، شما را حمایه میکند در صورتی که شما در دنیا نشکنینش. همین سپر اختان از دست ندین. گفتن یا رسول الله چگونه سپر میشکند؟ گفتن کدام برادری که با یکدیگر کینه داشته باشد، کدام فرزندی که نزد پدر عاق باشد، کدام انسانی که نماز نمیخواند، کدام انسانی که در نماز جماعت اشتراک نمیکند، کدام برادری که زبانش در همین ماه مبارک رمضان روزدار نیست، غیبت میکند، بهتان میکند، دروغ میگوید، اینها همان کسانی هستند که روزه را شکستند، همان سپر را شکستند. این دیگر در روز قیامت این روزه برای اونها سپر نمیشود. کاری کنید که از این طایفه نباشین. رب صائم لیس من صیامه الا الجوع، پیغمبر خدا گفت بسیاری از روزدارهای هست که بر آنها فقط تشنگی و گرسنگی میرسد، از ثواب چیزی نمیرسد. اینقدر مشقتی که شما میکشین فکر نکنین پدرها و برادرها، نگین که این روزه همین است که سحر خیزی تو روزه گرفتی نخوردی نه آشامیدی تا بگاه تمام تو حکم روزه را بجا، حق روزه را بجا آوردی. نه، تمام حکم هاش در رعایت کن. لیس الصیام من الاکل والشرب انما الصیام من اللغو والرفث فان جهل علیک او صابک فقل انی صائم انی صائم. پیغمبر میگوید روزه این نیست که شما از خوردن و از آشامیدن دور استید، بلکه روزه این است که شما از دشنام و از گپهای قبیح و از کردارهای ناخوب برطرف کناره باشید. اگر کسی شما را دشنام داد یا ندانست که تو روزدار هستی، بگو من روزدار هستم، من روزدار هستم. این چنین معامله کنید تا که در روزه شما یک برکات شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا ثواب و ثمره این ماه مبارک رمضان را در نامه اعمال همه بندگانت کتابت بفرما. و خدای مهربان باز دعا میکنیم که تن ما را تا آخر این ماه صحت و سلامت نگاه بدار. آن اجر، آن ثواب هایی که در این ماه مبارک است به تمام این بندگان روزدارت خدایا نصیب و روزی بگردان. و خدایا اتفاقی و اتحادی را در تمام مسلمان های روی دنیا برقرار و بردوام نگه بدار. خدایا گذشتگان ما را رحمت و مغفرت بساز، بیماری ها من شفای کامل نصیب بگردان. فرزند طلب ها باشه، فرزندای سالم و صالح نصیب شان بساز. فرزندایی که از ما و شما بیرون از خاندان هستند سفرهای با برار و بی خطر نصیب و روزیشان بگردان. یک برادر خیر کردند، در حق ما دعا کنین خدا عمر دراز و تن صحت و خاطر جمع نصیبش بسازد. و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. آمین و رب العالمین. خیر احسان هایی که الحال اینجا شده اینها را خدایا به درگاهت مقبول و خدای مهربان از کل آفت ها، از کل بحثان ها، از کل مریضی ها خدایا در حفظ امانی خودت نگهشون داری. آمین و رب العالمین. الحال میخوام یک چند مسئله را که خیلی ضروری هستند، مسئله های داخل به ماه مبارک رمضان هستند، برای شما قرائت میکنم. گوش اندازیم تا که کدام عملها روزه ما و شما را میشکند
کدام عملها روزه ما و شما در هیچ خللی ندارد، کدام عملها در روزه ما و شما نقص میارد. انشاءالله الحال به شما خوانده میدهیم. من جامع او جمع في احد سبيلين او اكل او شرب غذاء او دواء عمدا قضى وكفر كالمظاهر وهي بافساد اداء رمضان لا غيره. کدام مردی که با زن خود خانه‌داری میکند در ماه رمضان یا در ماه رمضان خوراک میخورد یا در ماه رمضان آب می نوشد، غذا باشند، یعنی بدن انسان از استفاده این قوت پیدا کند، او دوا یا اینکه دوای را استفاده میکند، یعنی چیزی نباشد برای درد دندانش باشد، درد سرش باشد، درد دستش باشد، دارو میخورد. اگر اینها قصدن باشند، یعنی روزدار بود و بعدن چیکار کرد؟ هیچی گپی ندارد گفت، گرفت با زن خودش خانه‌داری کرد یا طعام در پیشمان خوردن گرفت یا از آب نوشید بی پروایانه قصدن، اینجا شریعت از روی قرآن هم حکم میکند که این بنده در نزد خداوند گناهگار شد. در این یک روزی که وی خورد 2 ماه و 1 روز کفارت بدهد. اگر همین 2 ماه و 1 روز روزه ندارد، کفارت چه ندهد، در نزد خدا ای اولا روزدار نیست و در نزد خدا گناهگار است و البته از حساب این اعمال بدش در نزد خداوند گناهگار می شود. کفارتش انا همین است. در 1 روز قصدن کسی که میخورد، یعنی جورته میگه ما و شما استفاده میکند، کفارت میدهد. مثل مظاهر گفت. مظاهر کی هست؟ مظاهر در کتاب زهاری، کتاب طلاق میگوید که مظاهر کسی هست که یگان اعضای زنش را به اعضای زنش مانند میکند. مثل میگوید که سینه های تو مثل سینه های مادرم هست، یا شکم تو مثل شکم مادرم است، یا پای تو یا ران پای تو مثل ران پای اپم است. اگر به اینها تشبیه داد، این مردم تا کفارت 2 ماه روزه نگیرد به زن خود دیگر نزدیک. کفارت فقط در همین ماه مبارک رمضان است. اگر کدام ما و شما اگر از ماه رجب روزه بگیریم، از ماه شوال بگیریم، اگر قصدن هم که بخوریم، اینجا در 1 روز قضا میگیریم. کفارت در گردن ما نیست و این روزهای نفلی هستند، اونا فرضی نیستند. فقط کفارت برای همین روزه های فرضی هست. در 1 روز روزه میگیرد. در کدام حالت؟ اگر خطااً روزه را بخورد. مثل دیروز ما قید کردیم که شما در ماه مبارک رمضان غرغره آب نکنین. اگر مبادای غرغره آب کردین و آب به حلق شما رفت، در 1 روز روزه میگیری، کفارت ندارد دیگر. کفارت فقط برای آدمی که قصدن میخورد. برای آدمی که نافهمیده در حالت همان غرغره کردن آب که رفت، این صورت در 1 روز روزه میگیری. یعنی ماه رمضان را که تمام کردی، بعد رمضان عید که گذشت، بعد عید چند روزه که مثال خطا 1 روز خطا کردی، 2 روز خطا کردی، چکار میکنی؟ 1 روزی روزه میداری. او مکرهن، یا اینکه کسی تر مجبور روزه را میخراند، مثل دوره های پیشگونه ای که مردم روزه میخراندند. کسی که اگر یک در حلق شما روزه را مثال طعام میریزد یا آب میریزد، شما را قصدن روزتون میخراند، در این صورت هم شما در 1 روز روزه میگیرید. او فعل بزن انه لیل، یا گمان میکند این که شب است، یعنی در خانه نشستگی طعام خورده است، فکر میکند که تا حال شب است، بیرون میشود که الک روز شده است. این آدم هم چیکار میکند؟ در 1 روز روزه میگیرد. یا در یگان بدن ما و شما اگر جراحی باشد،
در همون داخل جراحی که مثال سوراخی دارد، اگر در سوراخی ما و شما دارو بگذاریم، در این صورت هم در یک روز روزه میگیریم. من عباراشو نمیخوانم، هم ترجمه میکنیم. یا در موضع هایی که سوراخی دارد، مثل سوراخی بینی هست، مثل سوراخی تا گوش هاتون هست، اگر در همین ها هم که شما دارو را اگر داخل کردین، روزه شما را میشکند. مگر صاحب فتوا میگوید که اگر در چشم کسی دارو بچکاند، این روزه را نمیشکند. در چشم روزه نمیشکند و در دیگر سوراخی هایی که در وجود انسان است، اگر دارو را شما جا کنین، روزه شما را فاسد میکند. من غیر المسام گفت، یعنی در جاهایی که سوراخی نیست، مثل پشت دست است، شکیدن یگان مزه است، وازلین است و دیگر چیزایی که استفاده، اینا باکی ندارند. اینا در روزه ما و شما هیچ نقصان نمیرسانند، مگر در حالت میرساند تأثیرش که اگر همون زخم چقر باشد یا سوراخی دارد که در داخلش ما و شما همون دارو یا تبلیت کرده مثال میاندازیم. یا اینکه سنگ پاره میخورد، این دم در یک روز روزه میگیرد. یا با پری دهان میپرتاید، این دم در یک روز روزه میگیرد. اگر به شرطی که خودش قصدن کرده باشد پرتاید، این صورت در روزه میگیرد. لیکن اگر خود دل میشورد، دل شراق میشود و میپرتاید، این صورت در روزه شما شکستگی نیست. قصدن اگر شما خود دلتان شورانده و پرتافتین، با پری دهان باشد، این صورت در یک روز روزه میگیرین. اگر نافهمیده روزه گرفتین، نافهمیده روزه را خوردین، رسول اکرم چی گفتند؟ من نسیه و هو صائم، کسی نافهمیده آب نوشید یا طعام خورد یا یک دوای را استفاده کرد، فاکل و شرب فلیتم صومه، پیغمبر خدا گفت روزش تمام کنه، فانما اطعمه الله و سقاه. برای چی؟ زیرا که این طعام و این شراب خداوند بر او داد، این ضیافت خدا بود، این مهمانداری خدا بر بنده بود. کسی که نافهمیده میخورد خوش به حالش، کسی نافهمیده اگر استفاده کرد، همان روز باور کن برای باید خرسنده حد کنار نداشته باشد، زیرا این ضیافت خداست. اگر نافهمیده ما و شما خوردیم، خطاً نه بلکه نافهمیده، آدم فراموش میکند، گاه که من روزدار نیستم میخورد، اینت شما تصور کنین که خدا شما را ضیافت داد، شما بنده دوستدار بدهید. او احتلمه، یا مثال آدم روزدار روز خواب میکند، خواه شیطان مثال فندش میزند، یا اینکه مثال در خوابش یگان خواب میبیند، بیدار میشود که احتلام شده است. در این صورت هم روزه شما شکستگی نیست، رفته غسل جنابت کنین. آبازی کردن بر روزه هیچ ضلال زیان ندارد. رفته آبازی تو نمیکنین، غسل جنابت میکنین و روزه شما را نه میشکنند، نه کفارت دارد، نه قضا دارد. او نظر فانزله، یا اینکه اگر به سوی زن خودت نگاه میکنی و شهوت کشاده میشود، همون احتلام میشه، این صورت هم در روزه تو ضلالی نیست. یا اینکه در دهان شما غبار میدراید، چنگ خاک میشود، در دهان شما هم چنگ خاک میدراید. او دخان، یا اینکه بعضی آدم های هستند زکام میشوند، مثال سیپندود استفاده میکنند، یا نزد چکدان باشند نان میپزند. خب خلاص کدام نوع دودی که نباشد، اگر در مشام شما، در دهان شما که داخل شد، اینم در روزه شما هیچ نقص آوردگی نیست. او ذباب حلقه، یا اینکه پشه که در حلق شما داخل می شود، اینم روزه شما را نمیشکند. اگر بوسه کند، یا زن خودش را بوسه میکند یا میساس میکند، اگر انزال شود اینجا قضا میدارد، زیرا که در ماه رمضان فقهای ما و شما میساس کردن بر زن و بوسه کردن زن اگر خوف شهوت باشد من کردن. یعنی انسانی که خودش اداره کردن نمیتواند، میداند که بعد بوسه یا بعد میساس دادن زن ممکن است که مثال کار به حد کلانش برساند، این صورت چکار میکند؟ وای باید که احتراز کند، وای باید نه بوسه کند و نه چی کند، نه میساس کند. میگه عایشه صدیقه
یه حدیث روایت کردگی هستند در صحیح مسلم میگذرد، میگوید گفتم پیغمبر خدا در ماه رمضان بعضی از زنهایش را بوسه میکرد و بعضی از زنهایش را میساس میداد و میگه خنده کرد. صحابه ها فهمیدند که همین خود عایشه بود که رسول الله همین عایشه را در کنار خود میکشید، میبویید، بوسه میکرد، لیکن رسول اکرم بود و ایمین از شهوت بود. از این خاطر کسی ایمین از شهوت هست برای باکی ندارد، لیکن اگر ایمین نداشته باشد، خوف داشته باشد که ممکن است که مثال کار نتیجهش ناخوب شود، در این صورت باید که دوری بجوید. آن چیزی که میگه در دندانهای شما از خوردن سحر باقی ماند، اگر کمتر از دانه نخود باشد شما او را به زبان خود حرکت دهید و فرو برید، اون روزه شما را نمیشکند. مگر در کدام حالت میشکند؟ وقتی که بدن همون زبان ما و شما میبراریمش و نگاهش میکنیم که مثال از نخود دیده کمتر است، خانان است، خایگان نوع اطعام دیگر است، بعد اگر فروش بریم این صورت در روزه ما و شما را میشکند. اگر نادیده با همون زبان حرکت شدیم فروش بریم این صورت در روزه ما و شما نمیشکند. با خایدن دانه کنجیت هم صاحب مسئله میگوید که روزه انسان نمیشکند، زیرا که دانه کنجیت خودش بسیار حدش اقل از کم است، با خایدن خودش در همون گوشه های دندان باقی میماند، او به حلق هم دیگر نمیرود. از این خاطر اگر دانه ارزن وارد شده که اگر در حلق شما رفت و او را خایدین هم که فرو هم که بردین، روزه شما را نمیشکند. و پرتافتن بر شما ذکر کردیم که اگر مبادایی که بر دهن شما آمد پر و شما او را دویم باره باز اگر داخل فرو بردین، اینجا روزه شما را میشکند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شما با این نماز خود دروازه پروردگار را تق تق دارید. وقتی نماز خوان پیغمبر خدا میگوید بالای گوشه زمین می ایستد و نیت میکند برای ادا کردن نماز، وی همچنان از گفت پیغمبر که دروازه پروردگار را میزند. وقتی دروازه پروردگار که زده شد، این معروف و مشهور است که هر دری که کوفته شود البته گشاده می شود. شما با این نماز خود دروازه پروردگار را تق تق دارید. روز از روزها این نماز شما اون دروازه را گشاده می کند. خوش به حال اون بنده که دروازه پروردگار برای او گشاده می شود. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر. پیغمبر خدا میگوید ای بندگان خدا، روز قیامت وقتی که شما زنده گردانیده می شوید، اول ما یحاسب به العبد، اولین محاسبه شما، اولین حسابات عمر شما از نماز سر می شود. از بنده پرسیده می شود آیا نماز در دنیا خواندی؟ فإن صلحت، پیغمبر خدا میگوید وقتی که اگر نمازهای شما با صلاحیت باشد، یعنی نماز باشد که تو از ذوق خوانده باشی، از شوق خوانده باشی، نماز باشد که از برای خدا خوانده باشی، فقد افلح و انجح. پیغمبر خدا گفت که این انسان وقتی که از حساب نماز که اگر نجات یافت، دیگر آینده حسابات این بنده نیک می شود، آسان می شود. ولکن در دوام حدیث پیغمبر گفتند، اگر گفتند و این فسدت، اگر نماز باشد که نه برای خدا باشد، نماز باشد که تا که مسجد روم،
برای وقتی خود ما گذرانیدن، یا رفتن نماز خانم تا که مردم مرا گوید که نماز خوان، یا در بین مسلمان ها در آیم و نگاه کنم که کنی اون داملا چی میگوید، رفته در اداره های دخلدار خبر دهم و روم سیاه کنم در دنیا و در قیامت که هر روز از این مسجد ما هر سخنها میبرند، هر روز. الان که الحمدلله اگر این سخنهای ما را حقانی برده رسانند، برای ما مکافات میدهد حکومت. لیکن صد افسوس از حسد و از بخل بیچاره ها ترکیده ایستادند. اگر با این نیت آمده باشد، پیغمبر گفتند خاب و خسر، ناامید شد و ذلیل شد و خار شد. نماز این هدیه معراج است. نمازی که پیغمبر بهر ما و شما آورد، این از معراج آورد. سبحان الذي اسرى بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. سوره اسراء. پاک و منزه و بی‌عیب است آن پروردگاری که سیر داد بنده خودش را، یعنی محمد را، لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، از قسم شب از خانه هانی، از مسجد حرام، از مسجد مکه مکرمه به مسجد اقصا به فلسطین برد. چه مبارک پیغمبر نصیب ما و شماست که این گونه سیری که با این گونه بنده خود خداوند کرده است به هیچ پیغمبری نکرده است. شب برنشست از فلک در گذشت، شب برنشست از فلک در گذشت، به تمکین و جا از ملک در گذشت. در یک شب نشستگی پیغمبر تمام فلک های دنیا را گذشت. تمام این 7 طبقه آسمان و زمین پیغمبری خدا گذشت رفت، با تمکین و جا از ملک در گذشت. ملائکه مقربترین درگاه الهی حضرت جبرائیل، آن موضعی که محمد صلی الله علیه و سلم طی کردن، جبرائیل رفته نتوانست. حتی گفت لو تقدمت شبرا لاحترقت. محمد این جانبش حق توست، اگر من یک وجب پیش روم هر آینه این 600 بال من می سوزد. اون جانب حق توست. خداوند چگونه محمد را مکرم ساخت، چگونه امتی او را عزیز شمارید. سعدی میگوید مگر آدمی نبودی که اسیر دیو ماندی، مگر آدمی نبودی که اسیر دیو ماندی، که فرشته راه ندارد به مکان آدمیت. ای انسان میگوید تو چی قدر داری، چی منزلت داری، که حتی که جایی که انسان رفت ملائک رفته نتوانست. جبرائیل با بالهای خود، با این مقرب بودن خود، جایی که انسان رفت، جایی که آدمیت رفت، اینها نتوانستن رفتن. چی شد که تو اسیر دیو ماندی؟ چی شد که تو پیرو شیطان شدی؟ چی شد که شیطان بالای تو مسلط شد، بالای تو ظفر یافت؟ مگر آدمی نبودی که اسیر دیو ماندی، که فرشته راه ندارد به مکان آدمیت؟ حضرت میگوید طیران مرغ دیدی؟ ای انسانی که تو اینقدر بی عقل هستی، ای انسانی که اینقدر تو منزلت خود گم کردگی هستی، طیران مرغ دیدی؟ پریدن مرغ را دیدی و آرزو کردی که کاش که من هم مثل همین پرنده در هوا بپرم؟ طیران مرغ دیدی؟ تو زی پای بند شهوت بدر آی تا ببینی طیران آدمیت. ای انسان میگوید تم از شهوت خالی شو، تم راه های شیطان دور کن،
تو هم به سوی پروردگار بنده صادق شو، نظر کن انسان چه خیل پرواز میکند. یکی نظر افسوس که امروز انسان است نامش، امت پیغمبر است. امروز امت پیغمبر الحال در بازار در دکانش نشسته است، حالا که خدا ندا دارد که به نماز جمعه بیاید، اینجا نجات است. امروز امت محمد صلی الله علیه و سلم در خانه خواب است، به یادش نماز جمعه نمیزند. امروز امت محمد بیل در دستش در زمین کلند دارد، اینجا نماز جمعه سپری شده ایستاده است. امروز امت محمد صلی الله علیه و سلم مزار حضرت سلطان می رود در روز جمعه، باز پیش من میاد دعات. مزار حضرت سلطان برای تو امروز ضرور نیست، امروز برای تمام مردم مسلمان نماز جمعه ضرور است. تو در هر قدمی که به سوی حضرت سلطان میزنی تو گناهگار میشوی، تو ثواب نمیگیری. باز بیچاره جاهل و نافهم میگوید مرا گفتن روز جمعه زیارت وی ثواب است. این نماز هدیه معراج است. انس ابن مالک میگوید از پیغمبر خدا که ففرض الله عز وجل على امتی 50 صلاة. پیغمبر خدا گفته بود است که در شب معراج وقتی که من نزد پروردگار خود رفتم و با پروردگار خود وقتی ملاقات کردم، خداوند بالای من 50 وقت نماز را فرض گردانید. 50 وقت نماز هدیه داد. خداوند این 50 وقت نماز در دست رسول اکرم داد که اینو برده بر امتانت میرسانی و 50 وقت نماز را در یک روز میخوانید. انس ابن مالک میگوید که پیغمبر دوام دادند این حدیث را گفتند فرجعت حتی مررت بموسی علیه السلام. وقتی این هدیه 50 وقت نماز را گرفتم از نزد خدا، پس از نزد پروردگار خود بیرون شدم، آمدم از نزد حضرت ابراهیم گذشتم، در طبق پایانگی که حضرت موسی بود به نزد حضرت موسی رسیدم. حضرت موسی کلیم پروردگار از محمد سوال کرد ما فرض الله لك على امتك، خداوند بر تو چی هدیه داد؟ گفتم 50 وقت نماز. حضرت موسی که پیغمبر خدا گفته است ای امتی من دائم دعاگوی حضرت موسی باشید که یگانه پیغمبری که در شب معراج مرا یاردم کرد این موسی بود. حضرت موسی چی گفت؟ فرجع الى ربک یا محمد فإن امتك لا تطيق ذلك. محمد صلی الله علیه و سلم اولا خوش آمدی، این بهترین سفری هست که خدا بر تو نصیب گردانیده است، لیکن من بر تو نصیحت میکنم که پس گرد نزد پروردگار. 50 وقت نماز این خیلی زیاد است، امتی تو طاقت 50 وقت نماز ندارد، پس بگرد. فرجعت فوضع عنی شطرها. پیغمبر خدا میگوید وقتی موسی که این سخن گفت من هم 50 وقت نماز داشتم، نزد بنی اسرائیل پیشنهاد کردم، امتان من عاجز آمدند، همه گناهگار شدند. از این خاطر از تو برادر محمد طلب میکنم نزد خدای خود برو و این نماز را بگو که به کم عدد کم کند، زیرا امتی تو طاقت ادای این ندارد. رسول اکرم میگوید گشته آمدم نزد پروردگار، زاره و تولا کردم، خداوند از من 5 وقت نماز را بخشید، در بعض روایت 10 وقت نماز را بخشید. فرجعت بذلك قلت یا موسی
وضع عنی شطرها. آمدم نزد حضرت موسی، گفتم موسی برادر، خداوند از من 5 وقت نماز را گذشت و 45 رسانید. حضرت موسی چی گفتند؟ ارجع الی ربی فاسأله التخفیف. محمد صلی الله علیه و سلم باز پس گرد زیرا که 45 وقت نمازم این نمازی زائد است، از پروردگار تخفیف طلب کن، سبکی طلب کن، باز کم کنه. پیغمبر خدا میگوید بازگشتم نزد پروردگار خود، فلم ازل ارجع بین رب تبارک و تعالی و بین موسی علیه السلام. پیغمبر میگوید که من بین موسی و بین پروردگار خود 9 بار نزد خدا رفته آمدم. 9 بار برای همین امت، تا که امتی من گناهگار نشود، تا که امتی من شرمسار در روز قیامت نشود. نزد خدای خود میرم، زاره میکنم، تولا میکنم. آمدم گفتم موسی 5 وقت شد. حضرت موسی چی گفتند؟ محمد گفتند ارجع الی ربک فإن امتک لا تطیقو. محمد گفت من باز از تو خواهش میکنم، پس گرد که امتی تو 5 وقت نمازم نمیخواند، پس بگرد. حضرت موسی با نور نبوت دانستند که امت پیغمبر، امت محمد 5 وقت نمازم طاقت ندارند. امروز برای ما و شما سخن حضرت موسی درسی تیار است. کنی خانه ای که خالی از بینماز باشد، در هر خانه یک بینماز یا 2 بینماز یا زائد از این وجود دارد، کم از خانه ای که همه مکملا نمازخوان باشد، کم از این خانه. پس گرد گفت 5 وقت نمازم زائد است. رسول اکرم چی گفتند؟ استحییت منه. موسی گفتند گپی شما قبول، لکن به عظمتی خدا قسم که دیگر شرم میدارم که از 5 وقتم این نماز کم کنم. خطاب آمد یا محمد انهن 5 صلوات لكل يوم وليلة لكل صلاة 10 فكذلك 50 صلاة. میگه صدای آمد که ای محمد حبیبی من، رو گفت پایان رو، دیگر پیش من نیا. این 5 وقت نمازی که بر ذمه تو ما فرض گردانیدیم، در یک شبانه روز تصور کن که در هر یک نمازش 10 نماز ثواب داده می شود و برابر می شود به همون 50 نمازی که من در اول در ذمه تو فرض گردانیدم. 5 وقت نماز کدام بنده ای که می خواند تصور کند که همون 50 وقت نمازی که هدیه‌ای که خداوند به پیغمبر داد، ثواب همون ما و شما نائل می شویم. حضرت ابوذر غفاری که یکی از صحابه های کرام بود، میگوید زمستان بود، میگوید بیرون خنک بود و فصل خزان ریز بود. با همراه پیغمبر خدا میگوید بیرون از خاندان شدیم. والورق یتحافت، نگاه میکردیم که برگ های درختها بر زمین افتیده ایستاده اند. نزد یک درخت رفتیم، فاخذ بغصن من شجرة فجعل ذلك الورق يتحافت. ابوذر غفاری میگوید پیغمبر خدا دستی مبارک بلند کردند و یک شاخ درختی را قپیدند که ورقهای او، برگهای او همگی بر زمین ریخت. فقال یا ابا ذر قلت لبیک یا رسول الله. میگد فریاد زد ای ابا ذر، ای ابو ذر. گفتم لبیک یا رسول الله. ان العبد المسلم ليصلي صلاة يريد بها وجه الله فتحافت عنه ذنوبه كما تحافت هذا الورق عن هذه الشجرة.
پیغمبر خدا گفته بود است، ابوذر گفته است وقتی که بنده مسلمان طهارت میکند با مقصد که نماز من ادا کنم، فتحافت ذنوبه، گناههای وی میریزد. چگونه که این نوده درختی که من داشتم و همه او ریخت. وقتی بنده مسلمان اراده نماز میکند و با این نماز خود میخواهد که با خدای خود نزدیک شود، گناههای وی مثل ان همین برگهای درخت از وجود وی میریزد. شما با این 2 رکعت نمازی که الحال از فرض جمعه ادا میکنین با همراهی این 8 رکعت سنتی که ادا کردین، از روی این بشارت پیغمبری خدا در وجود شما دیگر گناه نمیماند. شما اگر در نماز دیگر تا نماز عصر اگر جان شما را اگر خداوند قبض کند، شما مثل همون فرزندی که از مادر تولد شده است مثل همون هستید. زیرا رسول اکرم میگوید که الصلوات الخمس والجموعة الى الجموعة والرمضان الى الرمضان مكفرات لما بينهن اذا اجتنبت الكبائر. پیغمبر خدا چی گفتند؟ از نماز تا نماز، نمازهای 5 وقته که داریم بامداد ادا کردیم تا نماز پیشین، نماز پیشین ادا کردیم تا نماز عصر. اگر در بین همین نمازها رسول اکرم میگوید یا از جمعه تا جمعه، شما جمعه را خواندین، جمعه گذشته را تا این جمعه، رمضان سال آینده را گرفتید تا این رمضانی که در ماه اکتبر می آید، هر گناهی که شما کرده باشین مکفرات، خداوند همه اینا چیکار کرد؟ نابود کرد. اذا اجتنبت الکبائر، اگر شما دیده و دانسته گناه کبیره نکرده باشید، گناههای کلان اگر دست با قصدن نزده باشید، خداوند در بین این 5 وقت نماز، در بین رمضان تا رمضان، در بین جمعه تا جمعه گناههای شما را خدا مغفرت میکند. با احترام چی؟ با فضل چی؟ با فضل نماز. وقتی شما نماز میخوانید این گناه کرامات ها را خداوند بر شما نصیب میگرداند. میگوید یک اعرابی نزد رسول اکرم آمدن. اعرابی گفته یک آدم کوهستانی، یک آدمی که در کوه زندگی میکند، آمدن از پیغمبر خدا چی گفتند؟ دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنه. پیغمبر خدا من میخواهم از تو یک عملی را شنوم، یک عبادت را شنوم که اگر وی من انجام دهم دخلت الجنه، روز قیامت بی حساب و بی کتاب وارد جنت شوم. کدام عمل است؟ پیغمبر خدا را نظر کنین. با این عملها اگر کدام ما و شما عمل کنیم، ان شاء الله اون مکافاتی که پیغمبر با این اعرابی، با این کوهستانی وعده کرد، ما و شما هم نائل میشویم، یعنی وارد جنت میشویم. رسول اکرم گفتن تعبد الله ولا تشرک به شیئا. یکم گفتن ای کوهستانی، ای اعرابی، اگر تو خواهی که روز قیامت بی حساب و بی کتاب وارد جنت شوی، به خدا شرک نیار، به خدا شریک میار، مثل که نصرانی ها میارن، مثل که حضرت عیسی را در ذات خداوندی پیوست میکنن، مثل که مادر عیسی را در ذات خداوندی پیوست میکنن، که امروز اکثر امت پیغمبر ما و شما را میخواهند که با همین دین منسوخ شده، با این دینی که فعالیت او قطع شده است، ما و شما را به این دینی که عاقبتش خاری است، دیگر نجات ندارد، میخواهند که ما و شما را گمراه سازند. به خدا قسم، شما اگر از گرسنگی از دنیا وفات کرده گذرید، این برای شما شرف است از آن که به دین نصرانی شما میگذرین. شما در دنیا هم شرمنده هستین، در عاقبت هم شرمنده هستین وقتی شما در دین نصرانی داخل میشوید. بی نهایت احتیاط کنین، علل خصوص همون میکرویون هایی که هستند. بی نهایت تبلیغشان زیاد است. برادرای عزیز فریفته نشوین. اگر توانستین از نزد و هم ایمان نیستن، اونا در نزد مسلمان قدر ندارن،
اونها را می توانیم به ضرب زدن و کوفتن از همون محلتان دور کنیم. اونها دین فروختگی هستند، اونها جاسوس های همون مردم یهود هستند. اونها را شما با طریق اولاد در هر یک چپلاقی زدگی شما انشاءالله در نزد خدا هزارها ثواب شما صاحب می شوید. اونها را به گپ خوب هیچ وقت جواب ندهید. اون بدبخت ها حتی همین قدر سخن خوب هم ندارند. رسول اکرم میگوید یکم چیزی که شما را فردای قیامت وارد جنت میکند این شریک آوردن در ذات خداوندی است. خداوند این بی شریک است، بی مثل است، بی مانند است، وی ذات ندارد. برای ما و شما همین سوره اخلاصی که میخوانیم بر همه امتان من، به تمام مردم روی دنیا بگو که هو الله احد، این خدای تو یکه است، یگانه است. این مادر ندارد، این فرزند ندارد، این زن ندارد. الله الصمد، این پروردگار تو بی نیاز است، هیچ حاجت ندارد. لم یلد و لم یولد، کسی را نزایید و از کسی هم زاییده هم نشده است. ولم یکن له کفوا احد، این پروردگار تو با این قدرت خدای تو هیچ قدرتی دنیا برابر شده نمیتواند. این صفت پروردگار ما. یا شریک آوردن مثل سنگ پرستی، مثل آفتاب پرستی، مثل ستاره پرستی، مثل درخت پرستی، اینها یکی از شرک های خیلی عظیمی هستند. امروز یک برادر در من سوال تعجیلی کرده است که تومار ردنامه در بند دست هست، چه حکم دارد؟ برادر عزیز، من صدها بار گفتم اگر توماری که در وی آیت قرآن نویسانده باشد در این عقیده اهل سنت و الجماعه است، باکی ندارد. لیکن بر شما باز میگویم اون ردنامه هایی که هستن، ردنامه هر سخن های بیهوده و بهوده بسیار دارد، ردنامه شا دور کردن در کار. با اینها ما و شما اعتقاد نکنیم، کرخط میکنیم. کرخطش چی است؟ میاییم برای دل شما، ما هم گناهکار میشویم. کرخط از اسلام نیست. توبه میکنیم در گردنها یک بند دیگر کشوال، اونا فایده ندارن. اینا گپی سخن کتاب، سخن خدا هستند. مرحمت اهل همین جمعیت ما نزد تمام داملاهای همین تاجیکستان دور گردیم و نام او را در کاغذ نزد من روان که کنی کدام همونها به شما فتوا میدهد که شما توبه کنید، شما کرخط کنید. هیچ کدام اونها به شما این فتوا را نمیدهد. اونها میدونند. یا این سنگ پرستی مثل همین موره چشمی، موره های چشمی که شما در بند دست های کودکان میکنین، در گهواره ها میبندین برای چشم. اینا چشم راه نمیگیرند. العین حق، چشم تاثیر دارد لیکن موره چشمی وای نمیگرداند. یک برادر بر من خبر داد که در مسجد جامع دوشنبه همون خارهای کلانی که هست در نزد دروازه مسجد زدگی است. برای چشم به دست داملای وای میگد بیچاره وای کور است، او داملا نیست، وای جاهل است، وای شرکی در خدا کرد از خود درک ندارد. چشم چی میگرداند؟ شما سوره های قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس و خوانید، در دست ها دم کنید، در تمام بدن شکید، انشاءالله شما را هیچ چشم دیگر دایره نمیکنه. این خرافات ها را ترک کنین. بیزار شدیم باور کنین، مانده شدیم. بی نهایت خرافات های کلان است. یک برادر یک شب در اینجا در حضور همینها ساعت 10 شب است، در یک مشروطه پر از آدم بیچاره خواب دارن، مانده شدن. کجا می روین؟ حضرت سلطان می روین. این جان هم به شما حق دارد، این اعضاها هم به شما حق دارد. اون گوسفندی که در اون نزد اون بزرگوار کسی میکشد به نام بزرگوار وای حرام است، وای حلال نیست. اون گوسفندی که شما اونجا میبرین، اون قدر بنزینی که در اونجا صرف میکنین، اگر مقصدتون ثواب باشد در مسجدها و در طالب علمها و در همسایه ها صرف کنین، اونجا ثواب میگیرین. اگر اراده ثواب باشد، لیکن اراده استراحت باشد، مرحمت رفته استراحتتون کردن گیرید. رسول اکرم گفتن یکم
یکم چیزی که روز قیامت شما را نجات میدهد این چی است؟ این به خدا شریک نیارید، شرک در خدا نکنید. دوم چی گفتند؟ و تقیم الصلات. ای اعرابی، ای کوهستانی، دوم وظیفه تو این است که 5 وقت نماز تا ادا کن. نگو من در کار مشغول هستم، نگوی که من وابسته مصیبت هستم، نگوی که من بیمار هستم. در همه حالت در گردن تو نماز فرض است. 5 وقت نماز تا ادا کن. و تؤتی الزکات المفروضه. سیوم عملی که تو را گفت ای کوهستانی، پیغمبر گفتند وارد جنت میکند این مالدار باشی، از مالت زکات بده. و تصوم رمضان. 4م عملی که تو را وارد جنت میکند این از ماه مبارک رمضان روزه بدار. قال والله لا ازید علی هذا. کوهستانی عجیب گپ گفتن پیغمبری خدا انجام دادی تمام، با شریک نیاوردن خداوند، با 5 وقت نماز، با دادن زکات، با روزه گرفتن من وارد جنت میشوم؟ پیغمبر گفتن بله وارد جنت میشوی. او قسم به خدا که از این 4 عمل دیگر عمل نمیکنم. فلما ولا، راوی حدیث میگوید وقتی این کوهستانی پشت گردانید و از مسجد بیرون شد، پیغمبر چی گفت؟ من سره ان ینظر الی رجل من اهل الجنه فلینظر الی هذا. ای صحابه های من گفتند کدام شما اگر بخواهید که مردک جنتی را ببینید رفته انهمی را زیارت کرد که این جنتی است. این مرد که الحال از مسجد ما بیرون شد و این وظیفه ها را برای خود ابدی گردانید، رفته زیارت کنید که این مرد جنتی هست. در برابر او کدام از ما و شما هم این عملهای اون مرد کوهستانی را اگر انجام دهیم، انشاءالله ما و شما هم چی میشیم؟ از اهل جنت میشیم. لیکن نماز چگونه باشد؟ میگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بار مسجد در آمدن، نگاه کردن یک مرد نماز میخواند لکن با ریش خود بازی دارد، با بدن خود بازی دارد. رسول الله نظر کردن، ناخوش شدند، گفتن لو خشع قلب هذا لخشع جوارحه. اگر گفت همین مرد گفت از خدا می ترسید، همه اعضاهای ای از خدا می ترسید. لیکن این مادام در نماز بازی دارد، در نماز بے پروا که هست، این گفت این مرد از خدا نمی ترسد. نمازهای ما و شما باید که چنان نماز باشد که آرامیش داشته باشد، رکوعهای دراز داشته باشد، سجده های دراز داشته باشد. این نماز در نزد خدا قبول است. بخاری روایت میکند در صحیح بخاری از حذیفه ابن یمان، میگوید که همین حضرت حذیفه ابن یمان رأى رجلا یصلی ولا یتم رکوع الصلاة ولا سجودها. میگوید همین حذیفه باری میگوید نگاه کرد که یک مرد نماز میخواند مثل نمازخوانی های ما و شما واری، رکوع تیز دارد، سجده تیز دارد، بی نهایت تیز نماز میخواند. حضرت حذیفه که صحابه پیغمبر بود گفتن این مرد گفتن نزد من بیا. وقتی نماز تمام کرد گفت منذ کم سنتا تصلی هذه الصلاة، این نمازی که الحال تو خواندی چند سال شد که همین خیل نماز میخوانی؟ قال منذ 40 سنتا. گفتن حضرت حذیفه من 40 سال شد که انا همین گونه نماز میخوانم. حضرت حذیفه چی گفتند؟ ما صلیت منذ 40 سنه شیئا. ای برادر گفتند تو 40 سال نماز نخواندی. لو مت علی غیر فطرت محمد علیه السلام. اگر گو با همین احوالی که تو نماز خواندی، اگر با این گونه حالت از دنیا میگذشتی، تو حتی که در ملت محمد نبودی صلی الله علیه وسلم. این نماز گفت نماز نیست. نماز این عبادتی هست که بخاری میگوید یناجی ربه. در داخل نماز وقتی انسان می ایستد همچنان تصور کند که پروردگارش را مناجات دارد، پروردگار با او متوجه می شود، نماز او را تماشا می کند. یکی از اصحاب پیغمبر خدا چی میگوید؟ میگوید یک شب میگوید مسجد در آمدم، نگاه کردم پیغمبر خدا نماز میخواند، شوقم آمد،
ذوقم آمد، هوس کردم از پس نماز، از پس رسول اکرم نماز خوانم. آمدم نیت کردم، نگاه کردم که رسول اکرم سوره بقره را آغاز کرد. میدانیم بقره 286 آیت است و رسول اکرم قرآن را با ترتیل و با تجوید میخواندند و بسیار شیرین میخواندند و ملایم میخواندند، آهسته میخواندند. میگوید این صحابه میگوید وقتی که خواند 100 آیت بقره را خواند، فکر کردم که الحال پیغمبر رکوع میکنه. نگاه کردم که دوام داد، 200 آیت خواند از بقره. خواستم الحال رکوع میکند، باز پیغمبر خدا دوام داد، بقره را انجام داد. 3 بار گفت اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. پیغمبر گفتن و باز فکر کردم صحابه میگوید که الحال رکوع میکند. رسول اکرم میگه در آل عمران در آمدند، سوره آل عمران در آمدند. آل عمران 200 آیت است. رسول اکرم میگوید وقتی این 100 آیت خواند، صحابه میگوید که من مانده شدم، نماز سلام دادم، از نماز بیرون شدم. لیکن رسول اکرم نظر کردم آل عمران خواند 200 آیت. بعد آل عمران باز گفت اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. در سوره مائده در آمد. سوره مائده 120 آیت است. حضرت 120 آیت میگه خواندن، بعد در رکوع رفتن. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم و بحمدی و هر گونه تسبیحات. میگوید پیغمبر خدا دراز رکوع کردند، باز راست شدند، باز در سجده رفتند، چه تسبیحات زیادی گفتند. از جای خود خیستند، میگوید باز دوام دادند، از دوام قرآن باز گرفتند، سوره انعام سر کردند. رسول اکرم میگوید این سوره انعام هم خواندند. در 2 رکعت نماز این صحابه میگوید پیغمبر 5 پاره قرآن خواندند، 5 پاره قرآن. وقتی میگن نگاه میکردم پایهای پیغمبر ورم کرده بود، زانوها مثل زانوهای شتر ورم کردگی بود. وقتی میگه از رسول اکرم پرسان کردیم پیغمبر اینقدر مشقت تو حس نمیکنی؟ رسول اکرم میگو وقتی که در دل انسان نماز لذت میبخشد، دیگر مشقت به یاد او نمیزنه. انسان دیگر تصور نمیکند که من در نماز هستم. وقتی که لذت نماز، لذت عبادت خدا در دل او جایگیر میشود. این است نماز، این است ترتیب نماز. باید ما این گونه البته نماز خوانیم. حضرت عروه رضی الله عنه را حکایه میکنند، خدا رحمت و مغفرتشان کند. حضرت عروه فرزند زبیر بودند. زبیر این داماد ابوبکر صدیق بود، شوهر اسماء بودند. اسماء این دختر ابوبکر صدیق بود. عروه که فرزند اینها بود. راوی میگوید که حضرت عروه با بیماری سرطان ساق، یعنی رگ میگوییم ما و شما، در همین ساق که عروه کسل رگ پیدا شد. تمام طبیب ها را فریاد زدند، گفتند میلش ما طبابت میکنیم، کار مشکلی نی، لیکن فقط این ساق را بریدن در کار. حضرت عروه تیار شدند، گفتند من راضی هستم. اینقدر درد و غم و اینقدر سوزاکی که در پای من است، میلش گفتند جدا کن، شاید که حال من سبک شود. حضرت عروه را گفتند به خانه ای که جراحی میکنیم به اون خانه میرویم. آمدن در یک خانه، میگه در آمدن و این طبیب ها پیشنهاد کردند که الحال عروه برای آنی که ما پای تو را از ساق جدا کنیم باید که مواد مخدر استفاده کنیم تا که تو عقل خدا گم میکنی، تو بیهوش میشوی و ما پای تو را میبریم. چگونه ای که در ما و شما نرکاس میدهند که دیگر اگر تمام اعضای ما و شما را پاره کنند، دیگر ما عقل و هوش خدا گم کردگی هستیم، دیگر ما و شما درک نمیابیم. حضرت عروه را مواد مخدر پیشنهاد کردند. حضرت عروه گفتند شما میدونین این طبیب ها که مواد مخدر عقل آدم دور میکنه؟ گفتم بله میدونیم. گفتم من نمیخواهم که یک لحظه عقل من دور شود، من از یاد خدا غافل شوم. یک لحظه نمیخواهم که یک لحظه از خدای خود جدا باشم. گفتن آخه این کار مشکل است.
در حالت بریدن چقدر عذاب و مشقت بالای تو می آید. حضرت عروه گفتن این مشکل نیست. وقتی من در نماز می ایستم، وقتی من در التحیات لله و الصلوات و الطیبات که رسیدم، شما جراحی را سر کنید که من در اون حالت در حالت خود نیستم. اون حالت دیگر من خودم را گم میکنم. طبیب ها راضی شدند. وقتی حضرت عروه میگوید در همین حالت التحیات خواندن رسید، کارد خود راست کردند، اسبابهای خود قطع ساق حضرت عروه را جدا کردند. وقتی حضرت عروه میگوید سلام دادن، مثل نمازهای ما و شما در 2 دقیقه و 3 دقیقه نماز نمیخواندند، نمازهای دراز میخواندند. لیکن اینجا یک مسئله دیگر فراموش نکنیم. اذا اما احدكم الناس فليخفف فإن فيهم الصغير والكبير والضعيف وذا الحاجة وإن صلى لنفسه فليطول ما شاء. پیغمبر خدا این یک مسئله است که اینم نگفته نمانیم، مگر که امروز که بسیاری برادرای ما و شما میگوید یعنی از پی کار هستند، بیمار هستند، صاحب حاجت هستند، کودک هستند. از این خاطر در ذمه هر یک امام این واجب است که نماز با طرز سبک خواند، یعنی تا که به مردم گران نیاید. گفته این دلیل ما و شما هست، این حدیث پیغمبر خداست. حضرت عروه را پاش بریدند. حضرت وقتی که از نماز بیرون شدند، خون زیاد رفت و گفت مرا بردارته خانه برین. آوردن حضرت عروه را به خانه بالای بسترش. حضرت میگوید در پیش تا پای بریده را دیدن. چی نعمت بزرگی است این پایهایی که الحال در ما و شماست. صد افسوس که این پاها را ما و شما چی در راه باطل صرف میکنیم که همه اینها در روز قیامت گواهی میدهند. حضرت عروه میگوید با یک چشمهای همون نرگسین خود میگوید بر همون پای بریده شده نگاه میکرد. چند سال این در وجود حضرت عروه چسبیده بود و خدمت اسلام میکرد. نگاه کرد، میگوید به ناگاه تشنگی حضرت عروه را غلبه کرد و میگوید فریاد زد. فرزند، 2 فرزند داشت، میگه یک فرزند خردی داشت، یک فرزند کلان داشت. فریاد زد فرزند کلانی خدا، هیچ صدایی نمی آمد. حضرت گفتن این لله و این الیه راجعون. من گفتم بار اول است که فرزند خدا فریاد میزنم، فرزند من لبی نمیگوید. چه حادثه شده باشد؟ کنی بیرون خبر گیرین. در حالت میگه دویده آمدن، گفتن عروه گفتن الحال امو فرزند کلان تو بالای بام برآمد برای چی کاری خانه، بناگاه از بالای بام بر زمین زد و جان به حق تسلیم کرد. 2 مصیبت بالای حضرت عروه، ای جانب پای بریده شده، ای جانب فرزند کلان از دست داده شده. حضرت چی گفتن؟ گفتن پروردگارا با این فرزند خورده که به من باقی است و با این یک پایی که در من است، هزارها شکر به سوی تو، هزارها شکر که یک پای سالم دارم و یک فرزند زنده دیگر دارم، و هزارها شکر به سوی تو ای ذاتی که این نعمتی که در من چسبیده بود جدا کردی و این میوه دل مرا کندی. هزارها شکر به سوی تو. این گونه نمازها داشتند که در نماز اعضای او را میبرند و درک نمی‌یابد. چگونه نمازهای صادقی داشتند، چگونه نمازهای شیرین داشتند که خداوند از حساب این نمازها اونها را خیلی ثوابهای زیاد عطا میکنند. ابو اسحاق سبعی را که محدثین میگن اهل محدث بود، میگن وقتی که سین سالش به 100 رسید، 100 ساله بود، موی سفیدی 100 ساله بود، میگن در 2 رکعت نمازش 2 پاره قرآن میخواند. سوره بقره با آل عمران در 100 سالگیش میگن ادا میکرد. باز به سوی خدا غمگین میشد که ای پروردگارا چی نماز کمی، چی ذکر کمی به سوی تو انجام داد با 2 پاره قرآن. از این خاطر از همه شما برادرای عزیز خواهش من این است که از نماز جدا نباشین، زیرا نماز این مغفرت گناه شما است. حضرت ابو هریره میگوید که سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول ارأیتم لو ان نهرا بباب احدكم لو يغتسل في كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟
قالوا لا یبقى من درنه شیء قال فكذلك مثل صلوات الخمس یمحو الله بهن الخطایا. این حدیث پیغمبر خداست که راوی این ابو هریره است. ابو هریره را پیغمبر چی گفته بود است؟ گفته است ای ابو هریره، اگر در نزد خانه شما گفته است یک دریای گذر کند، یک حوض گذر کند، تو در داخل این حوض در یک روز 5 بار غسل کنی، 5 بار آبازی کنی، هل یبقى من درنه شیء؟ آیا از چرک در بدن تو چیز باقی میماند؟ گفتند یا رسول الله 5 بار در یک روز وقتی من آبازی میکنم البته از چرک در بدن من چیزی نمیماند. ما شما امروز 5 بار اگر آبازی کنیم آیا در بدن ما چرک میماند؟ نمیماند. رسول اکرم گفتند که این است مثالی گفته از 5 وقت نماز. اگر کدام شما گفته از 5 وقت نماز خوانیم همچنان است که شما در دریای مغفرت آبازی کردید، در دریای مغفرت گناه شما غسل کردید و خداوند گناه های شما را چکار میکند؟ تازه میکند و پاکیزه میکند. انشاءالله من در باب بینماز چیزی به شما نگفتم و میخواهم که جمعه آینده کسانی که بینماز هستند اینها را چی وعید هست، چی وعیدهای سختی هست، بی نهایت وعید سخت است که ما در اول صحبت گفتیم که نماز این فرق کننده بین مسلمان و کافر است، نشانه اسلام است. انشاءالله ما و شما آگاه میشیم که بی نماز در اسلام چی حکم دارد. خدا خواسته باشد جمعه آینده من به شما جواب میگویم. الحال اینجا یک سوال تعجیلی دادن، میخواهم جواب اینه به شما گویم. در جایی که وفات میشود شمع میگذارند یا دلیل میگذارند، این چی معنی دارد؟ البته امروز در جای وفات، در جایی که پدر ما میمرد، مادر ما و شما از دنیا میگذرد، برادر ما و شما میگذرد، در همونجا شمع میگذارند، دلیل میگذارند. شما تصور کنین من برای یک جواب به همه شما خبر میدهم که اولا این عملی نصرانی ها هست، عملی نصرانی هاست، عملی اسلام نیست. دوم این که به مجرد که شما همون شمع در همون خانه یا دلیل وقتی که همین آتش زدین گریان کردین، همان زمان در قبر پدر تو هم آتش دوزخ علنگه میزنه. زمان درگیراندن او زمان همون علنگه آتش و سوزاندن پدر و مادر تو میشود. اینو نکنید. این عمل اسلام نیست. حتی با پایه هاتون به شته زنین او را نابود کنید. این از همون بدبخت ها هست. تلویزور بعد مصیبت 1 سال تماشا نمیکنند، این چی معنا دارد؟ اینش جایز است. در خانه ای که مصیبت شود اولا خود تلویزور مصیبت است. تلویزوری که وقتی در داخلش اگر تربیه نداشته باشد، همون تلویزیون هایی که امروز از کانال های همون انتنه های برابری به ما و شما نشان میدهد، این تشویقات یهود است. چگونه ای که مسلمان ها امروز شما را تشویقات میکند به نماز، به زکات، به روزه، با برادری، به دیگر عمل های خیر، امروز یهود هم مسلمان ها را میخواهند که با راه های همین تلویزیونی از همین دایره اسلام دور سازند. مخصوص کانال ها کردند، کانال هایی که مردها به مردها میرسند، مردها به زنها میرسند، زنها به زنها میرسند. امروز هزارها مسلمان از جمعه میخیزد رفته و تماشا میکنه، در باقی میمونه. العینان تزنیان و زناهما النظر. پیغمبر خدا چشمها هم زنا میکنن. زنای چشم این نظر کردن به همون صورتهای پرنگرافی است. اگر شما همون کیناهایی که امروز یگان کینایی نیست که در داخل او به فحش و به فاحشگی باشد، اگر همون برنامه هایی که در تلویزیون ها می شود بیرون از مصیبت هم نگاه کردن اونها مصیبت است، شما گناهگار می شوید. لیکن در خانه ای که مصیبت می شود خوب می شود که 1 سال نه بلکه 2 سال تلویزیون تماشا نکنند، به نهایت ثواب کلان می شود. 1 سال نه بلکه 2 سال.
آموخت میشوند، انشاءالله از همون تلویزیون دور میشوند. اینجا همون برادر در باب همون تومار و دیگر به ما سوال کردن که جواب شه. در دوام همون صحبت به همه شما خبر دادم. من بسیاری بار در باب همین مسئله زیارت های مزار گپ میزنم و بعضی برادرها از من دیگر زل میفهمند. من شما را به پررگی از زیارت من نکردم. من نمیگم که شما زیارت نکنید، لیکن زیارت کنید با طریق اسلامی. اونا همه احتیاج به دعای شما دارند. آیا همین در کجای اسلام است که شما در درخت هایی که علل خصوص در کشلاق ها همون شهیدها و همون مثال گورستان هایی که هست، در همون درخت های لطبن میگویند، شما در اون لطن نبندین که شما نام خودتان در دفتر دوزخی ها داخل میکنید. انسان باید از اون درخت چی طمع دارین شما؟ از اون مزار چی طمع دارین شما؟ چی فایده است از اونها به شما؟ شما فقط دعا کنید که خدا رحمت و مغفرت چون کند. این است مقصد همون بیچاره هایی که در نزد ما و شما خوابیده هستند. و من میخواهم که به اون جاهایی که شما زیارت میروین، چی شاه یکاشه میگیم و چی شاه خاموش میگویم و چی حضرت برق میگیم که وای امت عادی ترین پیغمبر از حضرت برق بالا است، امت عادی ترین محمد. یک نمازخوان امتی که در مسجد ما هست از حضرت برق بالا است. خدا در قرآن میگه کنتم خیر امت اخرجت للناس، ای امت محمد فخر کنین که شما از همه امت دنیا بهتر و افضل هستید، از همه امت پیغمبرهای پیشین، چه از برق باشد چه از دیگرش باشد، شما بهتر هستید. عادی ترین نماز، عادی ترین امت محمد از حضرت برق بالا هستند. این خدا در قرآن میگوید. شما برای اونی که اونها را زیارت میکنید، یک عالم زنده را زیارت کنید، انشاءالله ثواب میگیرید، ثواب زیاد. اگر در هر قدم او یک ثواب باشد، در عالم زنده 100 ثواب است. از عالم زنده شما یک بهره میگیرین. اون قدر مسافه هایی که طی میکنین، عذاب میکشین، اگر شما اراده باشین که این راه در شما باز درجات میبرین، انسان درجات نمیبره. این سخن خداوند است، سخن کتاب است. اگر کدام شما قانع نباشین، میتونین با طریق خطی از سندها و کتابهایی که دارین به من خبر دهید. السلام علیکم داملای عزیز. ما دو برادر اسلامی میخواهیم که نام خود را عوض کنیم. یکی اشان کامل به نام ابوبکر شدند، دیگرشان خورشید بودند به نام عبدالملک شدند. خوش به حال این برادرها که رسول اکرم میگوید احب الاسماء الی الله تعالی ما تعبد له. بهترین نامی هست که در اولی نام عبد داشته باشد. عبدالرشید، عبدالملک، عبدالکریم، عبدالوهاب، اینها بهترین نام ها هستند. باید هر یک نام مسلمان باید که در اولش عبد داشته باشه تا که بشناسیم که همین مسلمان است. امروز مسلمان های ما نام های نصرانی ها را ماندستند. بیچاره یگان مسلمان از دست نصرانی روز ندارد، امروز نام اونها را ما گرفته در نام های فرزندامون میگذاریم. کنی یگان نصرانی، یگان یهودی نام شما را میگذارد؟ نمیگذارد. برای اونها این یک بگیم کاری پسترین است که نام مسلمان در نام بچه خودش بگذارد. شما هم البته عکس همونها رفتار کنید. خوش به حال اینها. خدا هر این برادرها را عمر دراز و تن صحت و سزاوار این نام هایی که خودشون گذاشتن، خداوند سزاوار به این نام ها بگردانشان. آمین یا رب العالمین. برادرمان فردوسی 10 سامانی در حق پدر مادرم دعا کنید که از خدای مهربان پدر و مادر این فردوسی را رحمت و مغفرت بگردانی، روحشان شاد و قبرهاشون خدای مهربان پر بگردانی، و اگر زنده هم باشند خدای مهربان عمر دراز و تن صحت نصیبشان بگردانی. و برادرمانم عالم جانم 10 پلاس برای همین نمازخانه ما و شما آوردن. این برادر عالم جان چند بار شد در این مسجد ما و شما خدمت میکند. خداوند این خیر احسانش به درگاهش قبول بگرداند و هر یک نمازخانه که در بالای نماز، در بالای این پلاس ها نماز میخواند، خدا ثواب اون نمازها را در نامه اعمال این عالم جای بنده خودت خداوندا کتابت کنی. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم داملای حاجی میرزای محترم. فرزند من همینی بیمار بستری هست، در حق وی در نماز جمعه دعا کنید. پدر همینی خوجه، یعنی اینجا یک برادرمان همسایه هست، بچه جوان هستن، بیچاره زبانشان گل شدگی هست.
دیگر زبان نمیگردد، چند روز است که بیمار است. البته این تنی صحت بسیار یک نعمتی کلان است. ویم بچه جوان 17 ساله 18 ساله است، اینجا نماز میخواند، یکی یک باره از زبان ماندن بیچاره. از این خاطر این زبان ها باور کنین همه اینها در زبان ما و در دهان ما و شما یک نعمت کلان است. اینا را کار کنیم که هیچ وقت به بیهوده صرف را نکنیم. زبان آمدد از بحر شکر و سپاس، و غیبت نگرداندش حق شناس. حضرت سعدی میگوید این زبانی که در دهان شماست، این فقط برای ذکر خدا آمده است، برای یاد خدا آمده است. اینا در غیر یاد خدا شما صرف نکنید. این نعمت خیلی گرانی هست. خدای مهربان این دادرمان شفای کامل و شفای عاجل خدا نصیبش بگرداند و در قطار این بندگان سالم و صالح خدای مهربان قرارش دهد. آمین یا رب العالمین. داملای محترم، در حق فرزندم دعای خیر کنید که شفا یابد. در بیمارستان کودکانه خواب است. خداوند این فرزندم شفای کامل و شفای عاجل خدا نصیبش بگرداند و جمعی اینجا برادرهای بدن که از ما طلب کردن که در حق فرزندمان دعا کنید. خدای مهربان اون فرزندها را شفای کامل و شفای عاجل خداوند نصیب و روزیشان بگرداند. یک برادر دیگر، یک حاجی هم از همین شهر ما و شما از ما طلب کردن که در حقم دعا کند که خداوند کشایش کار نصیب کند. خداوند به این بنده خود کشایش کار نصیب بگردانی و هر یک عملی نیکی که دارد خدای مهربان عملهاش جامع عمل بپوشانی. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جمعه آینده ان شاء الله در باب آدم‌هایی که نماز نمیخوانند. ما و شما را پیغمبر خدا برادرش میخواند. ما و شما را پیغمبر خدا فرزند میخواند. برای این ایمان ما و شما ایمان عجیب است. خدا خبر میدهد آن روز چنان روزی هست که فرزند برای کمک کردن پدرش هیچ قوت ندارد، هیچ شرایط ندارد و پدر هم برای نجات دادن فرزندهاش هم هیچ شرایطی ندارد، بلکه یوم یفر المرء من اخی و امه و ابی و صاحبتی و بنی لكل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. بلکه خدا میگوید آن روز چنان روزی هست که تا جایی که پدر بالای سری فرزند خود سیله کند، فرزند خود در آغوش گیرد، تا جایی که فرزند پدر خود در آغوش گیرد، بلکه از یکدیگر جدا می شوند و می گریزند. پدر راه گریزش دیگر راه است، فرزند راه گریزش دیگر راه است، مادر راه گریزش دیگر راه است، دختری او دیگر راه را برای خود پیشه می کند. هر کس هر یک راهی را برای گریز برای خود انتخاب می کند. یقول الانسان یومئذ این المفر کلا لا وزر الی ربک یومئذ المستقر. خدا میگوید وقتی که میگریزند چی میگویند؟ پروردگارا امروز آیا جایی هست که ما را پناه کند؟ یقول الانسان یومئذ این المفر، کجا گریزید؟ کلا لا وزر. خدا میگوید امروز دیگر قلعه های شما، خانه های شما، کوه ها شما را دیگر پناهگاهی نیست. الی ربک یومئذ المستقر. امروز همه بازگشت شما به سوی پروردگار است. شما باید در نزد پروردگار حساب عمر خودتان را جواب گویید. امروز راه گریز نیست دیگر. یحشر الناس یوم القیامت. پیغمبر خدا گفتند روز قیامت وقتی قبرهای شما تیکه تیکه می شود و شما از داخل قبر وقتی که بیرون می شوید
رسول اکرم نزد عایشه صدیقه این سخن را میگوید: حفاتا عراتا مشاتا غرلا. پیغمبر خدا گفتند روز قیامت وقتی شما زنده میشوین و از قبر بیرون میشوین، شما حالت ده هستین که پایهای شما لیچ است، پایهای شما لوچ است، در پایهای شما هیچ پای افضالی نیست. عراتا، بدنهای شما لوچ است، در بدنهای شما لباس نیست. مشاتا، شما هیچ چیزی سواره در روز قیامت همراه خود ندارید. غرلا، اشاره کرد به سوی مردها که شما در حالتی هستین که حتی ختنه نکرده شده هستین. اگرچه در دنیا ختنه هم کرده باشین، روز قیامت شما در حالتی میخیزین که شما ختنه ناشده هستین. حضرت عایشه صدیقه وقتی این سخن شنیدن، اون زنها چه زنهای مسلمانی بودند، یک ترس میگد وجود عایشه را فرا گرفت و گفت: یا رسول الله، النساء والرجال جمیعا ينظر بعضهم الى بعض. ای حبیبی خدا، شما گفتید که مردها و زنها همه در حالت عریان از جا میخیزند، یکدیگر را نظر میکنند. وقتی زنها با مردها که آمیخته باشند، این چی یک دهشتی هست، این چی یک بی‌حیایی هست. مردها زنها را تماشا کنن و زنها باشد مردها را تماشا میکنن. رسول اکرم گفتن: یا عایشه، ای عایشه، الامر اشد من ان ينظر بعضهم الى بعض. ثم قرأ. عایشه گفتند میگویی که زنها مردها را نظر میکنند، مردها زنها را تماشا میکنند. الامر اشد. آن روز گفت چنان روز دهشتی هست، آن روز گفت چنان روز هولناکی هست که انسان در پهلوی بدای خود را نمیشناسد کی هست و نظرم نمیکند. حتی اگر در پهلویش پدرش باشد به پدر نظر نمیکند، در پهلویش مادرش باشد به مادرش نظر نمیکند. آن روز چنان دشوار روزی هست که هر یک انسان با نفسی میگوید: وای جانی خودم، وای جانی خودم، از نزد پروردگار نجات میابم یا نمیابم. و رسول اکرم آیه سوره عبسه را خواندند. این آیه عبسه را چنان تحلیل است که آن روز چنان روزی هست که شأن و یغنی شما را چنان یک امر مشغول میگرداند که شما به هیچ طرف نظر نمیکنید. اون چه امر است؟ اون چی فکر است؟ اون چی خیال است؟ اون خیالی هست که پروردگارا من نجات میابم یا نمیابم. آیا در گروه دوزخی ها هستم یا در گروه جنتی ها هستم؟ آیا در گروه بدبخت ها هستم یا در گروه نیکبخت ها هستم؟ هر انسان در این خیال آن روز گرفتار است. خدا رحمت کند صاحب تفسیر حسینی را، حسین واعظ کاشفی هم، این خیالاتی که در روز قیامت به ما و شما می آید در یک رشته نظم در آوردن که کشتی آمد در دریا شکست، تخته زان کشتی بر بالا نشست، گربه و موش بران تخته بماند، کارشان با یکدیگر پخته بماند. نیزی گربه موش را راهی گریز، نیزی گربه موش را چنگالی تیز. هر دوشان از حول دریای عجم، در تحیر باز مانده خوشگلم. در قیامت این چنین غوغا بود، یعنی آنجا نی تو و نی ما بود. حضرت میگوید من برای شما یک ساده کرده یک مثال میارم که آن روز مثل که یک کشتی در یک دریا غرق می شود و یک تخته او بالای دریا می براید و در یک پهلوی تخته گربه هست، در یک پهلوی تخته موش است.
اگر اینها در دنیا رو پرو می شدن، هر آینه موش از گربه می گریخت و گربه باشد هجوم بالای موش می کرد. لیکن وقتی که در بالای بحر، در بالای یک تخته هستند، این موش و گربه در یک خیال هستند که آیا از این بحر نجات میابیم یا نمیابیم. در فکر هجوم یکدیگر نیستند، در فکر یکدیگر را پیشا دنبال کردن نیستند، بلکه در خیال اینها این است که آیا از این بحر به ساحل میرسیده باشیم یا نمیرسیده باشیم. یعنی آن روز قیامت ما هم چنان حالت فرا میگیرد که آیا نجات میافته باشیم یا نمیافته باشیم. بسیاری از بدبختان همین تاجیک ما و شما وجود دارد که حتی قیامت انکار میکند، به آمدن قیامت باوری ندارد، نماز میخواند، در کار شود نماز جماعت هم اشتراک میکند، لیکن از قیامت باوری ندارد. حتی از زنده شدن روزی قیامت و زنده شدن در قبر باوری ندارند. اینها در بین همین تاجیکان ما و شما هم وجود دارند. وای به حالشان. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظاما بلا قادرین علی ان نسوی بنانا. این خداوند از بالای 7 طبقه آسمان ندا دارد، میگوید بعضی از انسانها گمان میبرند که این استخوان‌های پوسیده اونها را ما جمع کردن نمیتونیم. بعضی از انسانها گمان میبرند که ما این استخوان‌هایی که 1000 ساله و 2000 ساله هستند اینها را زنده گردانیده نمیتونیم. لیکن خدا میگوید بلا قادرین علی ان نسوی بنانا. این پروردگار شما چنان قادر هست که حتی همین سرهای انگشتان شما را برابر میکند. ان نسوی بنانا، این معجزه قرآن است. امروز اگر شما نظر کنین، اگر در دنیا 6.5 میلیارد آدم زندگی کند، سر انگشتان از یکدیگر با یکدیگر مانند نیستند. 6.5 میلیارد آدم، 6.5 میلیارد نوک انگشتان دیگرگون است. خطهایی که در این بالای نوک انگشتان هست اینها دیگرگون هستند. بین در انسانها چشمهای مانند یافت می شود، دستهای مانند یافت می شود، قدهای مانند یافت می شود، لیکن نوک انگشتی مانند در دنیا وجود ندارد. اگر شما در برنامه‌های تلویزیونی تماشا کنین، وقتی انتخابات پرزیدنت ها می شود یا دپوتات هاش می شود، نوکای انگشت رنگ میکنند و در بالای کاغذ میگذارند، مثل مهر، مثل پیچت واری، و او را در کامپیوتر جا میکنند. برای چی؟ برای چی کف دستی او را نمیگیرند؟ برای چی کف پای او را نمیگیرند؟ فقط نوک انگشت او را میگیرند. زیرا در دنیا نوکای انگشت ها مختلف هستند. نوک انگشت در دنیا مانند نیست. خدای را در قرآن معجزه قرآنی است که ان نسوی بنانا، ما حتی نوک انگشت هاتون را برابر میکنم. خداوند فریاد میزد است، ندا میکرده است. چی ندا میکرده است؟ ندا میکرده است که پروردگارتان را سجده کنید. یدعون الی السجود فلا یستطیعون. لیکن یک گروه انسان ها خداوند را در روز قیامت سجده کرده نمیتونند. خدا میگوید طایفه های هستند که خداوند را در روز قیامت که روزی هست که فقط رحمت الهی در کار است، همان روز برخی از بندگان خداوند را سجده کرده نمیتونستند. برای چی نمیتونند؟ مفسران میگویند که همون انسانهای سجده کرده نمیتونند که میانهای اونها همان ستون مهره‌ای که امروز چقدر به آسانی خم و راست میشود، این ستون مهره ها یخ میکنند، یک لخت میشوند، دیگر راست میماند. سجده کرده پروردگار را نمیتونند. برای چی نمیتونند؟ یوم یکشف عن ساق و یدعون الی السجود فلا یستطیعون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلة. وقتی که خداوند میگوید سجده کرده که نمیتونند، چگونه آنها را یک خجالت فرو میگیرد،
چشمهاشان میشکند، چشمها را پیش سینه ها را نظر میکنند و یک ذلت، یک خاری اونها را فرا میگیرد. چگونه که در دنیا یک آدم ما و شما در بالای جنایتش به دست میگیریم، در بالای زیناکاری به دست میغلطد، یا بینماز است، در بین مردم خجالت است، از این ده هم خجالتی وزنین در روز قیامت همو انسانهای را فرا میگرفت است که در محشرگاه پروردگار را سجده کردن نمیتواند، سجده کردن نمیتواند. در دوامش میگوید خداوند وقد كانوا يدعون الى السجود وهم سالمون. برای چی اینها پروردگار را در روز قیامت سجده کردن نمیتوانند؟ زیرا که در دنیا اینها تنی سالم داشتند، اینها دستهای با قوت داشتند، پایهای حرکت میکردگی داشتند، میانهای خم و راست بشدگی داشتند. لیکن در دنیا که خداوند اینها را به سوی سجده، یعنی به سوی نماز با جماعت دعوت کرد، اینها در دنیا که رد کردند، در قیامت اینها خدا را سجده کردن نمیتونند. ایرا مفسرات چگونه که یاد کردم ابراهیم تیمی میگه یعنی الی الصلاه المکتوبه بالاذان والاقامه، همین و هم سالمون که خداوند میگه اونها سالم بودند، تنی صحت داشتند، لیکن در دنیا که خدا را سجده نکردند. ابراهیم تیمی میگه که مراد از این سجده این نماز هست که از مکانی که اذان و قامت گفته می شود انا همون نماز در نظر داشته شده است، یعنی نماز با جماعت است. سعید ابن مسیب باشد چی میگه؟ کان یسمعون حی علی الصلاة حی علی الفلاح فلا یجیبون و هم سالمون. سعید ابن مسیب میگوید مراد از این سجده که پروردگار در این آیت خبر داد، این همون سجده هست که مؤذن فریاد میزند حی علی الصلاة، بیایید به سوی نجات، حی علی الفلاح، انا در همین مسجد نجات است، انا در همین نماز با جماعت نجات است. فلاح از کلمه نجات است. در اینجا شما نجات میابید، در اون خانه نه. بعضی از بیخیردان موی سفید است، ریشش مثل کفن واری سفید است، امروز یا فردا خبر مصیبتش میرسد میگه در خانه هم که خانه باکی ندارد. شرم به تو باد. این نصیحتی پدرانه تو اگر این باشد، خودت در روز قیامت پروردگار را سجده کردن نمیتونی. سعید ابن مسیب میگوید فریاد میزند مؤذن حی علی الصلاة، به معنای ایتی، بیایید بیایید ای مردمی که در خانه هستین بیایید. برای چی میگوید حی علی الصلاة؟ فریاد زده ایستاده است خیزید از خانه ها را ترک کنید. در خانه باید زن نماز خواند، در خانه باید نماز سنت خوانده شود، نماز نافله ها خوانده شود، برای فرض نماز در مسجد خوانده شود. حی علی الصلاة، بیایید به سوی نماز. حی علی الفلاح، انا در همین نمازی که در جماعت خوانده می شود، سعید ابن مسیب میگوید خداوند میگوید که انا در همین نماز چی است؟ نجات است. میشنوند صدای اذان، میشنوند. یا امروز صدای اذان شنیدن شرط نیست، در محله که مسجد هست باید که در همون محله تو میشنوی نمیشنوی نمازت باید با جماعت خوانده شود. حضرت کعب الاحبار حضرت گفتند والله گفتند ما نزلت هذه آیه فی الذین تخلفوا عن الجماعه فأي وعید اشد من. حضرت کعب الاحبار میگوید این آیه که در سوره قلم است که ما تلاوتش کردیم، قسم به خدا میگوید سبب نزول این میگوید فقط و فقط در حق آن کسانی هستند که تخلفوا عن الجماعه، از جماعت بیزاری میطلبند، از جماعت پرهیز هستند، جماعت را بد میبینند، در جماعت اشتراک نمیکنند. قسم به خدا میگوید این آیت فقط و فقط در حق اونها نازل شده است. ایرا کعب الاحبار در تفسیر همین آیت میگوید و حضرت میگوید
از این آیت را دیده برای آدمانی که نماز جماعت را ترک میکنند دیگر وعیدی سخت در قرآن وجود ندارد. امروز با این قدر شرایط، با این قدر حالتهای خوبی که در ما هست، اگر ما و شما نماز ترک کنیم، اگر ما و شما نماز جماعت نخوانیم، ما و شما را هم آشکار میکند که شما مسلمان کامل نیستین، شما زمانه ساز هستین. تا دیروز یک زمانی بود که آمدن مسجد جنایت بود، برای تو یک بانه بود که مرا حکومت نمیگذارد، در قانون ممکن نیست. امروز الحمدلله چنان راهبری داریم که عدلش تمام جمهوری ما و شما را فرا گرفته است. مرحمت، رفته در مسجدهاتون نمازتون نخوانید. قانون برای ما و شما امروز هیچ مانعگی ندارد، هیچ صدی راه نمی شود، فقط ایمان کامل در کار که تا که سنت پیغمبر تا ترک نکنی. صوفی علیه را خدا رحمت کند در رشته های نظم میگوید بخصوص آن گزیده دو صحرا، خاتم انبیا حبیب خدا، آن حبیبی که سروری هر دنیا نصیب اوست. این حبیب خدا را حکایت میکند وقتی آخر که ماند از پا باز، گوش او را رسید بانگی نماز. این ترجمه و تحلیل حدیث پیغمبر خداست. وقتی که این محبوب دلها، این حبیب خدا وقتی که میگوید از پا که ماند، پایها که دیگر دردمند شد، بیماری بستری شد، دیگر قوت راه گشتن نداشتند، وقتی آخر که ماند از پا باز، گوش او را رسید بانگی نماز. در جاگه خواب بودند، حضرت قوت راه گشتن نداشتند. بناگاه حضرت بلال اذان داد، فریاد زد حی علی الصلاة حی علی الفلاح. حبیب خدا در این جاگه خواب بیقرار شدند، اذان شنیدند. حبیبی که بار هم نماز بی جماعت نخواندند، 5 وقت در مسجد نمازی با جماعت میخواندند، بازم این نمازهای جداگانه داشتند و 5 وقت نماز سیر نمی شدند. این حبیب خدا وقتی که از پا ماند، گوش او را رسید بانگی نماز، گفت بر مرتضی مرا بردار، جانب مسجد جماعت آ. حضرت علی که در خدمت حبیب خدا که قائم بودند، با حضرت علی خطاب کرد. علی گفت مرا بردار، مرا بردار که از داخل مسجد مؤذن فریاد دارد که بیاید به سوی نماز بیاید که در این نماز نجات است. مرتضی که به خادمی سر داشت، مصطفی را به پشت خود برداشت. حضرت علی خدمتگار رسول اکرم، داماد این حبیب خدا، رسول اکرم را آب طهارت دادند، حضرت طهارت کردند، در پشت خود بار کردند. در روایت ها می آید که 3 بار حضرت علی او را آب طهارت می داد. در پشت که بار میکرد، حضرت حبیب خدا که بدنش خیلی ضعیف شده بود و خیلی بیماری وزنی که فرا گرفته بود، نصف راه که میرفت میگفت علی پس گرد که من طهارتم شکست. حضرت پس میگشتند، باز می آمدند، 3 بار میگوید حضرت طهارت دادند، 3 بار آب طهارت گرفتند. مرتضی که به خادمی سر داشت، مصطفی را به پشت خود برداشت. پشت پای رسول معبودی از ضعیفی به عرض می سودی. حضرت میگوید وقتی که برداشتن، حبیب خدا گفتن در بعض روایت که ای علی، مرا آنقدر بردار که پایهای من در زمین شکیده رود، تا که آثار قدم من در نزد پروردگار ثواب دارد. هر کدام شما وقتی که
از خانه قدم زنان میآیید، در هر یک آثار، در هر یک قدمی که داشته شما خداوند برای شما مغفرت گناه وعده کردگی است. این حدیثای صحیح پیغمبری خدا. حضرت گفتند که مرا آنقدر بردار که پشتهای پای من در زمین شکیده رود. اون زمانها این گونه رفته های تازه و آباد نبود. اون زمانها قمزار بود. اون زمان از خس و خاشاک خالی نبود. پشت پای رسول معبودی از ضعیفی به عرض می سودی. از گرمی زمین می گوید صوفی اللیار که پشت پای حضرت سخته با چنین مهنت و مشقت و درد و جماعت ادای طاعت کرد. با این قدر مشقت، با این قدر کلفت، حبیب خدا در بالای بستر خواب نکردند، بلکه جایگاه را ترک کردند. آمدن قوت ایستادن نداشتند. گفتند که ابوبکر صدیق پیش در آید. ابوبکر صدیق پیش در آمدند و حبیب خدا از پس او نماز خواندند. در این گونه حالت وزنین رسول اکرم نمازی با جماعت ترک نکردند. از این خاطر صاحب مختصر خدا رحمت و مغفرت کند میگوید الجماعت سنت مؤکده. جماعت سنت مؤکده هست. اگر شما قدرت داشته باشین، اگر شما شرایط آمدن مسجد داشته باشین، لکن بازم این مسجد نآیین، شما ترک سنت مؤکده کردین. شما در نزد پروردگارتان گناهگار میشوید. ببینید امروز چنان امت اسلام را یک تنبلی، یک غفلت چنان فرا گرفته است که اگر ما و شما را 1 کیلومتر یا 2 کیلومتر اگر معرکه خوردن باشد قوت داریم، شرایط داریم، میریم برای نفس، برای سیر کردن نفس میریم. لیکن برای که نماز ما در مسجد خوانده شود و این عمل ما طبق گفته حبیب خدا شود، این ما و شما رد میکنیم. به نزد هر طعام پهلوانی، خدا رحمت کند جنونی را، حال ما و شما را دیدن طعام خورها، نفس پرورها، ما و شما را دیدن حضرت چی گفتن؟ خطاب کردن به نزد هر طعام پهلوانی، به وقتی بندگی رنگی زنانی. وقتی اگر عبادت پروردگار شود، وقتی که اذان از بالای هر حال چیکار میکنین؟ مثل زنها واری عذرهای شما پیدا شدن میگیرد. هر گونه عذر را پیش آوردن میگیری. بچم پام نمیشود، بچم وقتم نیست، احوالم بدای، در خانه هیچ کس نیست، لباسم بی نمازای و هر گونه عذرها پیدا شدن میگیرد. به نزد هر طعام پهلوانی، به وقتی بندگی رنگی زنانی. روی کوها به عزم بیل دسته، به مسجد می شود پایت شکسته. همه جا می رای، مثل گاواری خوراک تا خورده می تانی. تمام دنیا را اگر بارد کنن، بار دنیا را کشیده می تانی. اگر در یک زمین داشته باشی، برای زمینت از سحر تا دیگه در همون زمین نیستی، برای که 1 ماه یا 2 ماه خوراکی تو پیدا شود. لیکن در یاد تو آمدن مسجد هیچگاه نمیزند، دل تو بار هم به مسجد نمیسوزد. امروز شکرانه کنین، خدا این استقلالیت و این آزادی را برای شما داده است. باور کنین این نعمت گران است. خودتان میشینین میگوین که تراویح را خوانده نمیتانستین. شما همین سخنها از زبان شما پدرهای عزیز میبراید. تراویح ما خوانده نمیتانیم، پدرها ما را بدرقه کردند، فلان و فلان. امروز الحمدلله که این شرایط بهترین آمده است. چرا شما شکر نمیکنید؟ درهای مسجد گشاده است، فقط آدمی با تقوا میکاود، فقط آدمی ایماندار میکاود. مرحمت بیا دروازه ها هوی، دیگر چی بانه داری؟ کشی چون گاو دائم بار دنیا، شوی در خدمت مولا کسلها. مثل گاواری دنیا را در طلب دنیا، در پرورش نفس غطه زدگی هستی، لیکن در خدمت مولای خودت، در فرمان پروردگار خودت اینقدر عاجز آمدی. حضرت عمر خدا رحمت و مغفرتشان کند، بار نماز عصر را خواندند. نماز عصر خوانده شد، فاتحه و دعا کرده شد.
و بر جمعیت نگاه کرد. اونها عجیب ایمان با قوتی داشتند. جماعت نظر کردند که یک نفر در جماعت اشتراک ندارد. حضرت گفتند فلانی در کجاست؟ گفتند شاید بیمار باشد. حضرت عمر از مسجد راست خانه همون کس رفتند. چرا در جماعت اشتراک نمیکنه؟ آمدن دروازه این مردی که در جماعت اشتراک نداشت تک تک کردند. مرد از خانه برآمد. مرد در خانه بود که حضرت عمر در را تک تک کرد. از داخل صدا شد کی هستی؟ گفت فرزند خطاب هستم، عمر هستم. وقتی این مرد میگوید نام عمر را شنید، یک لرزه وجود او را فرا گرفت. حضرت عمر چنان از خدا می ترسیدند، چنان یک هیبتی داشتند که تمام مردم را هیبت او فرا گرفتگی بود. زیرا وی عدالت داشت، وی حقیقت شناس بود. گفت عمر ابن الخطاب هستم. میگوید این مرد با شتاب دوان آمد دروازه را کشاد و سلام داد، السلام علیکم، و تعظیمی بر عمر کرد. حضرت عمر گفتند از جانب مسجد صدا شد، از بالای آسمان پروردگار تو حی علی الصلاة گفت، بیا به سوی نماز. حی علی الفلاح گفت، سخن پروردگار تا رد کردی و سخن عمر ابن الخطاب اجابت کردی و پیش عمر آمدی. از خدا بترس گفت، از خدا بترس که سخن عمر برای تو قبول شد. دروازه را به بالای عمر کشادی، دوان دوان آمدی، لیکن سخن پروردگار تا رد کردی. از خدای خودت بترس. عمر این گونه خصلتی داشته. این سحر یک جوان برای من یک سخن گفت که از زبان یک خیلی آدم ناکس نالایق، یک بدبخت که سرزنش حضرت عمر را کرده بود است. من یقین میدانم که وی شیعه هست، وی شیعه هست، وی کسی هست که آرامی تاجیکستان نمیخواهد، وی کسی هست که میخواهد در بین ما و شما باز اختلاف ها پیدا شود. این گونه رویه ها در بین ما و شما پیدا شدن، احتیاط کنید. میگوید یک مرد در یک معرکه حضرت عمر سرزنش میکند، حضرت عمر قبیح میگوید، دشنام میدهد. ای انسان، تو با خبر باش که حدیث بخاری و مسلم است. باری میگوید پیغمبر خدا در طرف راستش ابوبکر صدیق بود، در طرف چپش حضرت عمر بود. میگوید به طرف مردم اشاره کرد. روز قیامت گفت دستای هر دی ایشان قپی، دست ابوبکر دست عمر. روز قیامت گفت از قبر ما هم چنان میخیزیم، با عمر و با ابوبکر میخیزیم. این یک شرف است که در پهلوی پیغمبر خدا ابوبکر خوابیده است، امروز در پهلوی پیغمبر خدا عمر خوابیده است. این شرف است. ان الله جعل الحق على لسان عمر و قلبه. پیغمبر خدا را حدیثش است که خداوند حقیقت را در دل و زبان عمر نهادگی است. ای عمر گفت چنان حیات بسر میبری که یک رفیق در حیاتت نمیابی، زیرا تو حقیقت گو هستی. چنان حقیقت داری که یک رفیق را تو در دنیا صاحب نمیشه. این خصلت های خوب عمر بود. چگونه همی انسان زبانش کشاده میشود، عمر را سرزنش میکند، ابوبکر را سرزنش میکند. خوش به حال همون جوانی که در همون حالت دندان این بدبخت را میشکند، خوش به حالش. بار حضرت عمر میگوید شب بود، اون حضرت از تمام اهالی مدینه خبر میگرفت، شب خواب نداشتند. آیا برای اونا خواب شیرین نبود؟ خواب شیرین بود، لیکن از قیامت میترسیدند، حق رعیت پایمال نمیکردند. شب بود. میگوید عبدالرحمن ابن عوف میگوید همراه من بود. شب وقتی در کوچه های مدینه میگشتیم، نگاه کردیم که در یک گوشه مدینه یک علاوه میسوزد. عمر گفت این کی باشد در این نصف شب؟
وقتی نزدیک آمدیم نگاه کردیم که یک زن 4 فرزند دارد، فرزندهاش گریه دارند، با آواز بلند میگویند مادر جان گرسنه ماندیم، مادر جان گرسنه ماندیم. عمر وقتی صدای این میگه تفلکا را شنید، عبدالرحمن میگه دیگر طاقت نکرد و از این مادر پرسید در این دیگ چی داری؟ گفت در این دیگ آب دارم و در داخلش یک چند دانه سنگی را پرتافتم و این فرزندها را فریب داده ایستادم که الحال خوراک شما تیار می شود، الحال خوراک شما تیار می شود. شاید که اینها را خواب برد، لیکن خواب نمی برد. این مادر می گوید عمر را نشناخت، ندانست که این عمر است. حضرت می گوید دوان عبدالرحمن را گرفت و با بیت المال آمد می گوید یک مقدار روغن و یک مقدار عسل و یک مقدار آرد را گرفت و آمد میگوید خود عبدالرحمن میگوید حضرت میگوید آمد که علکه آتش خاموش شده است، خود میگوید علاو میکرد، پوف میکرد، از ریشهای مبارک میگوید دود بیرون میشد، گلوی مبارک میگوید دود فرا میگرفت، پوف میکرد، علاوی این دیگ را در داد. خود با دستی خود میگوید یک آتله تیار کرد و در پیش این زن و کودک ها گذاشت. این زن گفتن که خوش به حالت، گفتن ای مرد، گفتن کاش که در جای عمر تو می شدی و این مدینه و این خلافت مؤمن ها زیبنده تو بود. گفت چرا عمر در تخت خلافت نشستگی است؟ عمر میگوید گفتن ای مادر، گفتن این شهر کلان است، عمر به همه این نمی رسد، عمر از حال همه شما درکدار نمی شود. میگوید وقتی خوراک دادن همین عمر امیر المؤمنین وقتی میگوید نگاه کرد که کودکا خوراک خوردن، سیر کردن، خواب کردن، عبدالرحمن میگوید یک سنگ کلانی بود، از پس همون سنگ نگاه میکرد کودکا چگونه خواب هستند. وقتی اونها را در حالت خواب دید میگوید پس گشت آمدن و میگه به این مادر اعلان کرد که سحر به مسجد بیا، اونجا من برای تو عمر را نشان میدهم که عمر کی هست. عبدالرحمن ابن عوف میگوید وقتی که ما سحر بامداد خواندیم نگاه کردیم از دروازه همان زن با همراه کودک‌ها در آمد. وقتی عمر را میگه در محراب دید و مردم همه مراجعت دارد امیر المؤمنین، امیر المؤمنین، این زن میگوید خجالت شدن، گفتن ای عمر، گفتن مرا ببخش که من شب خیلی شما را سخنهای درشت گفتم، سرزنش کردم. عمر گفتن نه، گفتن این سرزنش نبود، تا بروز گفتن حضرت عمر من خواب نداشتم، تا بروز گفتن من در گریه بودم که حال شما را در قیامت چی جواب میگویم. و میگوید گفتن ای مادر از من راضی شدی؟ گفتن راضی شدم. گفت در اینجا یک مکتوب بنویس به دست، خدا ترسی را ببینید، یک مکتوب با دست خود بنویس و بگو که من از عمر راضی هستم و نویسان که من از عمر راضی هستم. عبدالله ابن مسعود فریاد زد، عبدالرحمن ابن عوف فریاد زد، گفت در زیرش امضا کنید، امضا کنید که این زن از عمر راضی هست. میگوید امضا کردن و گفت ای گفتن پیروان عمر گفتن وقتی عمر از دنیا میگذرد شما را به خدا قسم میدهم که همینه در پهلوی من در قبر همین مکتوب گذاره تا که در پیشگاه خدا من جوابگر نباشد. عمر چگونه شخصیت بود، این گونه خدا ترسی داشت. این نجس ها و این بدبخت هایی که عمر امروز ملامت میکنن خودشان چی خدمت کردن؟ خودشان کی هستن اونها؟ اگر اونها را تفتیش کنیم با ما که یگان حرامی هست، وای از بلد زنا هست، وای حلالی نیست، بار هموای بدبخت دو رکعت نماز تهجد در شب خواندگی نیست، یک آدم نمازخوان کردگی نیست، میخیزن عمر سرزنش میکنن. در این مسئله ما و شما احتیاط باشید و این عمری هست که برای نماز با جماعت اینقدر کوشش میکردن. اگر عمر از خدا نمیترسید پس کجا خیس رفت برای یک آدمی که در قوم در جماعت اشتراک نمیکند برای او شده اینقدر سرگردانی کردند و یا اینقدر تحقیر کردند. انشاءالله من جمعه آینده در باب این فضیلت های نماز جماعت باز با شما صحبت میکنم، زیرا خیلی حدیث های پیغمبر خدا ناگفتمان و به همه شما خبر میدهم که روز سه‌شنبه چگونه که همه شما انشاءالله میدانید یا کسانی که ندانند
روز سه شنبه ما و شما باید که روزدار باشیم. یعنی روز دوشنبه خدا خواسته باشد نماز تراویح میخوانیم، کار کنین که البته جماعت های مسجد ترک نکنین. برای همون چهارسومی که در صدقه فطر ما و شما را میدهند، برای او شده ترک سنت پیغمبر در راه ندهین. کار کنین که نمازهاتون در مسجد خوانده شود. زود است که این میگذرد. صدقه فطر شاید اون 50 سامان شود، 100 سامان شود، لیکن ثواب این نماز با جماعت، ثواب اینی که در مسجد خوانده می شود، این خیلی زاید است، خیلی زیاد است. و به همین امام ها هم یک التماس دارم که در همین یک ماه مبارک کار کنند که در بین مردم ترغیب و تشویق کنند، مردم به سوی مسجد دعوت کنند. در بین مردم در نیم ساعت اقلا جدا کنند، در بین مردم امر معروف کنند، نهی از منکر کنند. این افضل و بهتر است. چند برادرها امروز در مسجد که برای بنای مسجد امروزها ما و شما میدونیم الحمدلله که خیلی کار یعنی با صورتی بلند رفته ایستاده است. اینم باشد البته از یاردم شما خالی نیست و امروز خیلی یعنی گرانی و وزمینی در ساختن البته عمارت ها آمدگی است که همه شما میدونین. اگر مبادای از شما من یک خواهش دارم که در خانه هاتون اگر همین ارماتور داشته باشین، کدام مثال اندازه نباشد. این کاری بسیاری عکسی است که اگر هر کس یک تایی پرتاید میدون چند قدر ارماتور میشد، ثوابش مثال برای شما میرسد. امروز همه این دما قوت پیدا کردن نمیتونیم که خریم، همه این بسیار خراجات کلانی هست. بازم این الحمدلله که امروز خیلی آدم ها یعنی یاردم ها کردن. میخوام در حق اینها ما و شما یک دعا کنیم که برادر ما مقسوم میرزا از که سیمین فروش هستند، سیمین روان کردن، اکای بهرام در حق پدرشان گفت از دعا کنید. برادرمان حاجی بوری خان که اعضای مسجد ما و شما هستند و اینم برادرم در مسجدم سون یاردم کردن. یک برادر دیگه میگه جر قلم رفته است، همینجا یک مبلغ گذاشته است که در حق من دعا کنید. انا ارکیتکتری شهرم برای کشیدن رسم همین مسجد خدمتی خودشان گذاشتن، در حقشون گفتن دعا کنیم. برادر ما خیرالدین پسر اکای باقی مراد یک قالین میگد آوردن به مسجد. فتح الله پسر بابا خان و مگزین ساختمانی که میخچه و تخته و دیگر چیزها آوردن در حق اون کسانی که در ساختمان مسجد یاری رسانده ایستادند. یعنی در اینجا باز زمانی که جوانهایی که ما با پول کار میکنن، باز مثل بابای حاجی شاهین و بابای شریف و دیگر دادرهایی که من با اونها خبر میدهم میان در اینجا خدمت میکنن، خیلی خدمتی کلان اونها رسیده ایستاده است. بابای استاد شریف است، دادرمون شیرعلی هست، حاجی نعمت الله که خیلی با کم ازش خیلی خدمت‌های زیاد میکنه در همین مسجد ما، و یک معلم دیگر هم 100 سامان آورده دادن. برادرمون اکبر در اینجا خدمتاشون هست. اینجا بسیار در حق صندوق خیریه هم خدا را شکر که یعنی هر جمعه ما از این حساب صندوق خیریه همین معاش جوانها را دادن میتونیم. اون کسانی که در مسجد علاقه خدمت کرده ایستادند. محمد برادرمون 50 سامان سری نو یافته است، دعا کنید که یعنی قاری قرآن شود گفته. خب برای پایه های مسجد هم یک برادرمون به نام جهاندار جان آفرین، حکیمی سخن در زبان آفرین. سپاس و حمد بی حد مر خدا را که صنعش در وجود آورد ما را. هر دم از ما 100 درود و 100 سلام بر رسول و آل و اصحابش تمام. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پیش از آغاز صحبتمان اولا بهترین ماه رمضان، بهترین روز جمعه،
بهترین شب قدر. الحمدلله، خوش به حال همه شما که این سه نعمت، این سه دور که هیچ دیگر قیمت ندارند، الحال ما و شما در همون ساعتها قرار داریم. بهترین ماه رمضان، الحال ما و شما روزدار هستیم. بهترین روز جمعه، الحال شما برای عبادتش آماده شدین. بهترین شب قدر، الحمدلله که در همین ماه موجود است. همه شما را به این ماه مبارک رمضان تبریک و تهنیت میگویم و یک جایه با همراهی شما دعا میکنیم پروردگارا، اولا از این فضیلت هایی که در این ماه مبارک رمضان موجود است، خدایا تمام مسلمین و تمام آن کسانی که در این خانه تو نشسته هستند، خدایا برخوردارشان بگردانی. خدایا اجری روزدار فقط وابسته به خدا یک و یگانه هست، عددش معلوم نیست. خدایا آن اجر به عدد را در نامه اعمال این بندگانت کتابت بفرمای. خدایا محبت خودت را، محبت تمام مسلمین را در دلهای ما نصیب و روزی بگردان. و خدایا محبت پیغمبرانت را، علی الخصوص محمد صلی الله علیه و سلم را در دل ما جایگیر بساز. خدایا محبت قرآن که خود گفتی ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. این کتاب قرآن کتابی هست که در سخن خدا بودن شک و شبهه نیست و هدایتگر است از برای تمام عالمیان. پروردگارا در دل ما محبت قرآنت را جایگیر بگردان. و خدایا در روی دنیا خدا کند و پروردگارا دستی بندگی برداشتیم، این قرآن معظم و مکرم را حکم فرما بگردان. و خدایا دشمنان قرآنت را، دشمنان اسلامت را که هر روز یک فتنه نو، هر روز یک چاه نو برای مردم مسلمان میکنند، راه بد مرو که بد افتی، چاه در راه مکن که خود افتی. پروردگارا اینها را در فتنه خودشان و در چاه خودشان سرنگونشان بگردانی. و خدای مهربان بر وجود همه این بندگانت تن صحت را نصیب بگردان که این ماه را با پررگی روزه بگیرند. خدایا درد غم از خاندانشان، از وجودشان دور بساز. خدایا تمام ناداری، کمبودی، فقر، تنگدستی را از خاندان مسلمین پروردگار را برداشته بگردان. اللهم اعینا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم: وما انتم في اهل الشرك الا كشعرة البيضاء في جلد الثور الاسود او كشعرة الاسود في جلد الثور الاحمر. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به ما و شما خبر دادن، گفتین مسلمان و مردم مسلمان که شعرت البیضا، مثل یک تار پشم سفید است، فی جلد الثور الاسود، در پوست از برزگاوی سیاه به منزله یک تار از اون هست. یک برزگاوی سیاهی که پوست کلان دارد، رسول الله گفتند مردم مسلمان به منزله یک تار سفید در بین این پوست از کلان هست.
او کشعرت الاسود، یا مثل یک تار موی سرخ فی جلد ثور الاسود، یا یک تار موی از سیاه در پوستی برزگاوی از سرخ است. یعنی رسول اکرم عدد مسلمان ها را بر ما و شما خبر دادند که خیلی کم هستند. در عصر امروز اگر نشاندادها خبر دهد که از 6 یا 6.5 میلیارد آدم در روی دنیا زندگی میکند، فقط از اینها 1 یا 1.5 میلیاردش مسلمان است و اطراف دیگر همه منافقین و مشرکین و کافرین چکار کردن؟ احاطه کردن. لکن الحمدلله که مردم مسلمان اگر در راه قدم زند، خداوند بر او ثواب میدهد. اگر عادی ترین گپی که با زن خود گپ میزند، خداوند او را ثواب میدهد. اگر سر یک آدم مسلمان دستمال میکنیم، خداوند بر همین عادی ترین کار ما و شما ثواب میدهد. رسول اکرم گفتند حتی که اگر شما به زن خود خانه‌داری کنین، خداوند در همون بر شما اجر میدهد. صحابه گفتند یا رسول الله، آیا در خانه‌داری کردن ما هم ثواب است؟ رسول الله گفتند هر آینه اگر شما همین نطفه خود گفتند در زنی که بر شما جایز نبود، حرام بود، اگر می پرتافتین آیا گناهگار میشدین؟ گفتند بله گناهگار میشدیم. گفتند مادامی که نطفه خود در زن حلال خود میپرتایین، هر آینه شما اجر میگیرین. خوش به حال مردم مسلمان که تمام رفتار نه خلق كل انسان من بني آدم على 63 مفصل. حضرت عایشه از شوهر خود محمد صلی الله علیه و سلم روایت میکند، پیغمبر خدا گفتند خداوند انسان وقتی که می آفرد در جسم فرزند آدم 360 رگ را پیوست میکند. در هر یک وجود ما و شما 360 رگ و پیوند موجود است. این قدرت الهی است، این عظمت خداوندی است. چگونه ای که اگر در یک ماشینی که ما و شما رانندگی میکنیم در حرکت میدراریم نظر کنیم که ویم از ساخت انسان گرفته شده است، تمام آن تکنیک و زوادی که در روی دنیا موجود هست همون از جسم انسان آموخته شده است. چگونه ماشین تیز حرکت میکند، چگونه میایستد که هر کدام او به خودش یک سیم دارد، یک آهن مخصوص دارد. خداوندم انسان را همچنین آفریدگی هست که هر یک رگ و پیوند ما یک کار را انجام میدهد. سعدی میگوید رگت بر تنت ای پسندیده خوی، زمین در او 360 جوی. ای رگهایی که در وجودت هست، تو به منزله زمین هستی که 360 جویبار در او حرکت میکند. در وجود تو هم 360 جویباری هست که تو را در راه در حرکت میدرارد. خوش به حال آن انسانهایی که این قدرت الهی را شناختند و خلقت آدم، پیدایش آدم از جانب خدا دانستند. در دوام رسول اکرم گفتند فمن کبر الله و حمد الله و هلل الله و سبح الله و استغفر الله. اگر کدام شخص یک بار بگوید الله اکبر، یک بار بگوید لا اله الا الله، یک بار بگوید الحمدلله، یک بار بگوید سبحان الله، او عزل حجر عن طریق الناس، یا یک سنگ را پیغمبر گفتند از راه میگیرد و بیره میکند، او شوکتا، یا یک خار را از راه مسلمان ها بیره میکند، او عزما عن طریق، یا یک استخوان را پیغمبر خدا گفتند از راه بیراه میکند، او امر بالمعروف او نهی عن المنکر، یا امر معروف میکند یا نهی منکر میکند. عدد 60 و 300. خداوند بر همون بنده موافق همین 360 رگی که دارد 360 ثواب در نامه اعمالش می نویسد.
زیرا که برای یک امر معروف و نهی منکر از من کردن یا از شما کردن 360 رگ خدمت میکند. برای یک مسجد قدم زدن پاهایی که حرکت میکند 360 رگ این پایها را در حرکت میدرارد. خداوند 360 ثواب در نامه اعمال همه شما امروز کتابت میکند به خاطر آنه که شما به مسجد آمدین، برای شنیدن امر معروف آمدین و اگر یک بار تکبیر گفته باشین به 360 شما ضربش کنین که خدا این ثواب بر شما نصیب گردانیده است. و خوش به حال اون برادرانی که در قد راه می آیند و آن چیزهایی که آزار مسلمان ها هست اونها را از راه به راه میکنند. رسول الله گفتند، ابی ذر روایت میکند حدیث، عرضت علی اعمال امتی، من شب معراج عملهای بندم تماشا که عملهای امت من نگاه کردم، حسنها و سیئها، هم دفتر گناه ها را نگاه کردم هم دفتر خوبی ها را نگاه کردم. فوجدت فی محاسن اعمالها الاذى یماط عن الطریق. پیغمبر گفت دفتر نیکی ها را نگاه کردم، خواستم بهترین ثواب در کدام نیکی هست همونش خواستم بیابم. وقتی که بر من نشان دادن همان کار برآمد که شخص در راه می رود و آن چیزی که در راه پرتافته شده است او را از راه بی راه میکند. در این از همه ثواب زیاد را دیدم. یک سنگ است یا یک آدمی بگیم به تمیزی که در قد راه مسلمان ها توف می اندازد که طبیعت چندین آدم خیره میکند، ما و شما دیدم پس و به خاک است به پامان است دور می اندازیم تا که خاطر و دماغ یک برادر ما و شما ناخوب نشود. رسول الله گفتند در همین از همه دیده من ثواب یافتم. و حکمت دیگرش همین است که انسان وقتی خم می شود و سنگ از راه بیرون میکند یا نجاست یک انسان بالاش خاک می پرتاید، این معنای او را دارد که من تکبر نیستم، من سرکش نیستم، من خاکسار هستم. آدم تکبر، آدم سرکش، آدم مغرور هیچگاه به سوی اون نجاست نزدیک نمی شود. و وجدت فی مساوی اعمالها، پیغمبر گفت وقتی دفتر بدی ها را نگاه کردم خواستم که از همه بدی وزنین برای مسلمان کدام بدی باشد که مسلمان در او گناهکاری سخت‌تر می شود. فوجدت فی نخاعه تکون فی المسجد لا تدفن. پیغمبر خدا گفت یافتمش در همان عملی که انسان در مسجد داخل می شود و توف میکند در مسجد و یا نمی پوشاند. انسانهایی که در مسجد توف می اندازند، یعنی نه در روی مالچشان، در روی مالچه توف کردن بین افشاندن این گناه نیست، زیرا وی همراه تو هست. لیکن در جای سجدگاه در مسجد از حساب بی حرمتی اگر شما بینی می افشانین یا آب دهانتان می پرتاید، رسول الله گفتن از همه در گناه وزنین ترین در دفتر بدی ها من در همین چا کردم، کشف کردم، در همین دیدم. رأیت رجلا یتقلب فی المسجد فی الجنه. رسول اکرم گفتن شب معراج من وقتی که در جنت سیر و گشت میکردم یک مردی را دیدم. نگاه کردم یک مردی را که هر گوشه جنت میخواست حرکت میکرد. پرسان کردم که این مرد چی درجات دارد؟ بر من میگه خبر دادند اون مردی هست من شجرت قطعها من ظهر طریق کانت تؤذی المسلمین. این مردی که میبینی که در باغهای جنت سیر و سیاحت دارد، این در دنیا یک روز به یک کوچه گذر کرد، یک نوده از بالای سر مسلمان ها کشال بود که گذشتگی انسان آزار اون نوده را میدید. این مرد همان نوده را قطع کرد، برید، پرتافت تا که یک برادر مؤمن و مسلمان ضرر نبیند. از این خاطر خدای را وارد جنتش کرد. از این خاطر کدام ما و شما در راه میگردیم، هر چیزی که میبینیم ما را آزار میدهد، البته برادر مؤمن ما و شما را آزار میدهد.
و یا از راه دور کردیم، انشاءالله ما و شما ثواب خیلی زیاد میگیریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظیم. در محبت هر کی او دعوا کند، در محبت هر کی او دعوا کند، 100,000 امتحان بر وی کند. گر بود صادق کشد باری جفا، گر بود کاذب گریزد از بلا. ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظیم. آیت هایی که تلاوت کردیم از سوره مبارکه بقره هست. آیت اول به ما و شما هشدار میدهد، خبر میدهد، ندای مهربانانه الهی به سوی ما و شماست. ای کسانی که دعوای ایمان میکنید، فرض گردانیده شد بر شما روزه داشتن این ماه مبارک رمضان، همچنانی که فرض گردانیده شده بود بر امتها و پیغمبرهایی که پیش از شما بودند، شاید که پرهیزکار باشید. این معنای تفسیر آیتی که اول بر شما قرائت کردم. از این آیت ما و شما چی را اخذ کرده میتوانیم؟ این اخذ کرده میتونیم که این ماه رمضان در امتهای پیشینم فرض گردانیده شده بود، یک ماه مکمل. بعضی انسان ها میگویند 3 روز است، 5 روز است، اینا کذب است، اینا دروغ هستند. خدا در قرآن ماه ذکر کردگی هست. یک ماه رمضان بر همه شما فرض گردانیده شد. کدام شما اگر فرضیت ای را انکار کنین، شما کافر هستین، شما مسلمان نیستین. آیتی که دویم بر شما خواندم، تحلیل امام شافعی را بر شما میکنم که حضرت گفتند ولا نبلونکم بشیء من الخوف. خداوند در این آیت بر ما و شما از روی تفسیر امام شافعی به ما و شما خبر میدهد که خدا میگوید البته به البته بندگان خودم را در دار حیات امتحان میکنم. با چی امتحان میکنم؟ من الخوف، از خوف. امام شافعی میگوید المراد من الخوف خوف من الله. مراد از این خوفی که خدا در این آیت به ما و شما خبر داد، خوف از خداست. خدا میگوید من از ترس خودم شما را امتحان میکنم. آیا در پنهانی و در آشکارا، آیا در روشنی و در تاریکی از من میترسید یا نمیترسید؟ شما را من امتحان میکنم. یک حادثه و یک عمل پیش شما میارم، در تنهایی هم میسنجم تان، در آشکارا هم میسنجم. کنی حال تو چگونه هست؟ کنی در همه صورتها از من میترسی یا نمیترسی؟ مراد از خوف امام شافعی میگوید همین است. والجوع موضوع ما و شما. المراد من الجوع صوم رمضان. امام شافعی میگوید خدا میگوید که من بندگانم در گرسنگی میسنجم، در گرسنگی امتحانشان میکنم. امام شافعی گفتند که این مراد از گرسنگی خداوند ماه مبارک رمضان در نظر دارد که آیا من یک ماه مبارک که عبارت از گرسنگی و تشنگی هست بالای بنده ها میارم، آیا طاقت دارن یا ندارن؟ آیا احترام ماه مبارک میکنن یا نمیکنن؟ آیا در امر خدای خود سر میفرارن یا نمیفرارن؟ در این من بندگان خدا امتحان میکنم.
از این خاطر است که شاعر گفتند در محبت هر که او دعوا کند، کسی میگوید من محب خدا هستم، من محب پیغمبری خدا هستم، 100 هزاران امتحان بر وی کند، خدا در این 50 ساله و 60 ساله حیات شما 100 هزار امتحان بالای شما میارد. گر بود صادق کشد باری جفا، اگر دعواش حقانی باشد، در اصل محب خدا، محب پیغمبری خدا باشد، تمام این مصیبت، تمام این سنجش‌ها را در گردن خود میبردارد و شکر میکند. گر بود کاذب گریزد از بلا، لیکن اگر دروغگو باشد، دعواش دعوای دروغ باشد، اینا در حال خودشان را خواه در حالت رمضان باشد، خواه در حالت خوف از خدا باشد، خواه در حالت یگان ضرر بر زراعتش باشد، خواه در حالتی که مصیبت بر خانش می آید، البته خودش را نشان می دهد. من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده علی النیران. پیغمبر خدا گفتند کدام انسانی که اگر در ماه مبارک رمضان خرسند می شود، ماه رمضان آمد خرسندی میکند که ماه رمضان و داخلش خرسند می شود، حرم الله جسده علی النیران. پیغمبر خدا گفت خداوند میگوید که من جسد او را نمیگذارم که در آتش دوزخ بسوزد، من نمیگذارم که در عذاب من دوچار شود. شخصی که با داخل شدن ماه مبارک رمضان چکار میکند؟ خرسند میشود، غمگین نمیشود، خرسند میشود. برای چی؟ برای چی؟ صاحب کتاب میگوید هر وقتایی که ماه رمضان فرا میرسد کشاده میشود، روز اول صاح العرش و الکرسی و الطیور فی الهوا السمك فی الماء الشمس والقمر والنجوم ما دونهم یقولون. کرسی صدا میداده است، کرسی الهی، عرش صدا میداده است، ملائکه ها صدا میدادند، آفتاب، مهتاب، ستاره ها، پرنده های در آسمان، ماهی ها در زیر آب، تمام حشرات هایی که در روی دنیا جان دارند. صاحب کتاب درة الناصحین میگوید همه اینها صاح، فریاد میزنند. چی میگویند؟ میگویند طوبی لامت محمد صلی الله علیه و سلم بما عندهم عند الله من الکرامه. خوش به حال امت محمد صلی الله علیه و سلم با آن چیزی که در نزد خدا از برای اونها هست در این ماه مبارک رمضان، یعنی آن ثواب و آن اجرهایی که در این ماه مبارک رمضان است، اونها با خبر هستند، اونها میدانند. خوش به حال امت محمد که بر این ماه مبارک رسیدند. حدیث قدسی است که خداوند میگوید کل عمل ابن آدم له الا صوم فانه لی و انا اجزی به. ها چی میگوید؟ پیغمبر خدا میگوید، خداوند میگوید که همه عمل فرزند آدم از برای خود وی است مگر روزه. روزه از من است، زیرا که بنده از خاطر من نه طعام میخورد، نه شراب بنوشد، نه همراه زنش خانه‌داری میکند، همه از برای من است. از این خاطر جزا و مکافات آدم روزه‌دار من خود میدهم. خداوند خود وعده کرده است. لأن الحسنات مجتمعة و طاعت مقبولة و دعوات مستجابة و الذنوب مغفورة و الجنة مشتاقة لهم. صاحب کتاب میگوید زیرا اینکه در ماه مبارک رمضان نیکی های شما 1 به 700 ضرب کرده می شود. تمام طاعتی که شما نیم کاله هم که انجامش میتین خداوند اون قبول می سازد. دعایی که شما به سوی خدا میبردارین، دست هاتون طلب بکنین، خدا قبولش میکند.
گناههای شما را خداوند مغفرت میکند. بازم همه این چه است؟ جنت مشتاق آدم روزدار است که آدم روزدار را در داخل خودش جنت به اذن الهی جای میکند. اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه و غلقت ابواب النار و صفدت الشیاطین. پیغمبر میگوید وقتی رمضان آمد درهای جنت باز کرده میشوند، درهای آتش دوزخ بسته میشوند و شیطانها در تمام روی دنیا بسته میشوند. در این یک ماه تمام مردم مسلمان از شیطان ایمن هستند. اگر کدام از ما و شما را خداوند نصیب کرده باشد در این ماه سفر ما و شما را به سوی آخرت، از روی وعده پیغمبر خدا درهای جنت برای ما و شما باز کردگی هست. ما و شما راستن به چی میریم؟ وارد جنت میشویم. از عذاب خدا به حرمت این ماه مبارک ما و شما ایمن میمانیم. انشاءالله در باب این فضیلت های ماه رمضان با شما صحبت ها میکنیم. الحال میخوام یک چند مسئله را که خیلی ضروری هستند، مسئله های داخل به ماه مبارک رمضان هستند، برای شما قرائت میکنم. گوش اندازیم تا که کدام عملها روزه ما و شما را میشکند، کدام عملها روزه ما و شما در هیچ خللی ندارد، کدام عملها در روزه ما و شما نقص میارد. انشاءالله الحال به شما خوانده میدهیم. من جامع او جمع في احد سبيلين او اكل او شرب غذاء او دواء عمدا هذا وكفر كالمظاهر وهي بافساد اداء رمضان لا غيره. کدام مردی که با زن خود خانه‌داری میکند در ماه رمضان یا در ماه رمضان خوراک میخورد یا در ماه رمضان آب می نوشد، غذا باشند، یعنی بدن انسان از استفاده این قوت پیدا کند، او دوا یا اینکه دوای را استفاده میکند، یعنی چیزی نباشد برای درد دندانش باشد، درد سرش باشد، درد دستش باشد، دارو میخورد. اگر اینها قصدن باشند، یعنی روزدار بود و بعدن چیکار کرد؟ هیچی گپی ندارد گفت، گرفت با زن خودش خانه‌داری کرد یا طعام در پیشمان خوردن گرفت یا از آب نوشید بی پروایانه قصدن، اینجا شریعت از روی قرآن هم حکم میکند که این بنده در نزد خداوند گناهگار شد. در این یک روزی که وی خورد 2 ماه و 1 روز کفارت بدهد. اگر همین 2 ماه و 1 روز روزه ندارد، کفارت ندهد، در نزد خدا ای اولا روزدار نیست و در نزد خدا گناهگار است و البته از حساب این اعمال بدش در نزد خداوند گناهگار می شود. کفارتش انا همین است. در 1 روز قصدن کسی که میخورد، یعنی جورته میگه ما و شما استفاده میکند، کفارت میدهد. مثل مظاهر گفت. مظاهر کی هست؟ مظاهر در کتاب زهاری، کتاب طلاق میگوید که مظاهر کسی هست که یگان اعضای زنش را به اعضای زنش مانند میکند. مثل میگوید که سینه های تو مثل سینه های مادرم هست، یا شکم تو مثل شکم مادرم است، یا پای تو یا ران پای تو مثل ران پای اپم است. اگر به اینها تشبیه داد، این مردم تا کفارت 2 ماه روزه نگیرد به زن خود دیگر نزدیک. کفارت فقط در همین ماه مبارک رمضان است. اگر کدام ما و شما اگر از ماه رجب روزه بگیریم، از ماه شوال بگیریم، اگر قصدن هم که بخوریم، اینجا در 1 روز قضا میگیریم. کفارت در گردن ما نیست و این روزهای نفلی هستند، اونا فرضی نیستند.
فقط کفارت برای همین روزه های فرضی هست. در یک روز روزه میگیرد، در کدام حالت؟ اگر خطااً روزه را بخورد. مثل دیروز ما قید کردیم که شما در ماه مبارک رمضان غرغره آب نکنین. اگر مبادای غرغره آب کردین و آب به حلق شما رفت، در یک روز روزه میگیری، کفارت ندارد دیگر. کفارت فقط برای آدمی که قصداً میخورد. برای آدمی که نافهمیده در حالت همان غرغره کردن آب که رفت، این صورت در یک روز روزه میگیری. یعنی ماه رمضان که تمام کردی، بعد رمضان عید که گذشت، بعد عید چند روزه که مثال خطا، یک روز خطا کردی، 2 روز خطا کردی، چکار میکنی؟ یک روزی روزه میداری. او مکرهن، یا اینکه کسی تر مجبور روزه را میخواند، مثل دوره های پیشگونه ای که مردم روزه میخواندند. کسی که اگر یک در حلق شما روزه را مثال طعام میریزد یا آب میریزد، شما را قصداً روزتون میخواند، در این صورت هم شما در یک روز روزه میگیرید. او فعل بظن انه لیل، یا گمان میکند این که شب است، یعنی در خانه نشستگی طعام خورده است، فکر میکند که تا حال شب است، بیرون میشود که الک روز شده است. این آدم هم چکار میکند؟ در یک روز روزه میگیرد. یا در یگان بدن ما و شما اگر جراحی باشد، در همون داخل جراحی که مثال سوراخی دارد، اگر در سوراخی ما و شما دارو بگذاریم، در این صورت هم در یک روز روزه میگیریم. من عباره‌اش نمیخوانم، هم ترجمه میکنیم. یا در موضع هایی که سوراخی دارد، مثل سوراخی بینی هست، مثل سوراخی خواب گوش هاتون هست، اگر در همین ها هم که شما دارو را اگر داخل کردین، روزه شما را میشکند. مگر صاحب فتوا میگوید که اگر در چشم کسی دارو بچکاند، این روزه را نمیشکند. در چشم روزه نمیشکند و در دیگر سوراخی هایی که در وجود انسان است، اگر دارو را شما جا کنین، روزه شما را فاسد میکند. من غیر المصام گفت، یعنی در جاهایی که سوراخی نیست، مثل پشت دست است، شکیدن یگان مزه است، وازلین است و دیگر چیزایی که استفاده، اینا باکی ندارند. اینا در روزه ما و شما هیچ نقصان نمیرسانند، مگر در حالت میرساند تأثیرش که اگر همون زخم چقر باشد یا سوراخی دارد که در داخلش ما و شما همون دارو یا تبلیت کرده مثال میاندازیم. یا اینکه سنگپاره میخورد، این دم در یک روز روزه میگیرد. یا با پری دهان میپرتاید، این دم در یک روز روزه میگیرد. اگر به شرطی که خودش قصداً کرده باشد پرتاید، این صورت در روزه میگیرد. لیکن اگر خود دل میشورد، دل شراک میشود و میپرتاید، این صورت در روزه شما شکستگی نیست. قصداً اگر شما خود دلتان شورانده و پرتافتین، با پری دهان باشد، این صورت در یک روز روزه میگیریم. اگر نافهمیده روزه گرفتین، نافهمیده روزه را خوردین، رسول اکرم چی گفتن؟ من نسیه و هو صائم، کسی نافهمیده آب نوشید یا طعام خورد یا یک دوای را استفاده کرد، فاکل و شرب فلیتم صومه، پیغمبر خدا گفت روزش تمام کنه، فانما اطعمه الله و سقاه. برای چی؟ زیرا که این طعام و این شراب خداوند بر او داد، این ضیافت خدا بود، این مهمانداری خدا بر بنده بود. کسی که نافهمیده میخورد خوش به حالش، کسی نافهمیده اگر استفاده کرد همان روز باور کن برای باید خرسنده حد کنار نداشته باشد، زیرا این ضیافت خداست. اگر نافهمیده ما و شما خوردیم، خطااً نه بلکه نافهمیده، آدم فراموش میکند، گاه که من روزدار نیستم میخورد، این شما تصور کنین که خدا شما را ضیافت داد، شما بنده دوستدار بدهید. او احتلمه، یا مثال آدم روزدار روز خواب میکند، خواه شیطان مثال فندش میزند، یا اینکه مثال در خوابش یگان خواب میبیند، بیدار میشود که احتلام شده است، در این صورت هم روزه شما شکستگی نیست، رفته غسل جنابت کنین. آوازی کردن بر روزه هیچ ضرر زیان ندارد.
رفته آبازیتون میکنین، غسل جنابت میکنین و روزه شما را نه میشکنند، نه کفارت دارد، نه قضا دارد. او نظر فانزله، یا اینکه اگر به سوی زن خودت نگاه میکنی و شهوت کشاده میشود، همون احتلام میشه. این صورت هم در روزه تو زلال نیست. یا اینکه در دهان شما غبار میدراید، چنگ خاک میشود، در دهان شما هم چنگ خاک میدراید. او دخان، یا اینکه بعضی آدم‌های هستند زکام میشوند، مثلا سیپندود استفاده میکنند، یا نزد چکدان باشند نان میپزند. خب خلاص کدام نوع دودی که نباشد، اگر در مشام شما، در دهان شما که داخل شد، اینم در روزه شما هیچ نقص آوردگی نیست. او ذباب حلقه، یا اینکه پشه که در حلق شما داخل می شود، اینم روزه شما را نمیشکند. اگر بوسه کند، یا زن خودش را بوسه میکند یا میساس میکند، اگر انزال شود اینجا قضا میدارد. زیرا که در ماه رمضان فقهای ما و شما میساس کردن بر زن و بوسه کردن زن اگر خوف شهوت باشد من کردن. یعنی انسانی که خودش اداره کردن نمیتونه، میداند که بعد بوسه یا بعد میساس دادن زن ممکن است که مثال کار به حد کلانش برساند، این صورت چکار میکند؟ وای باید که احتراز کند، وای باید نه بوسه کند و نه چی کند، نه میساس کند. میگه عایشه صدیقه یه حدیث روایت کردگی هستند در صحیح مسلم میگذرد، میگه گفتم پیغمبر خدا در ماه رمضان بعضی از زنهایش را بوسه میکرد و بعضی از زنهایش را میساس میداد و میگه خنده کرد. صحابه فهمیدن که همین خود عایشه بود که رسول الله همین عایشه را در کنار خود میکشید، میبوید، بوسه میکرد، لیکن رسول اکرم بود و ایمین از شهوت بود. از این خاطر کسی ایمین از شهوت هست برای باکی ندارد. لیکن اگر ایمین نداشته باشد، خوف داشته باشد که ممکن است که مثال کار نتیجهش ناخوب شود، در این صورت باید که دوری بجوید. آن چیزی که میگه در دندانهای شما از خوردن سحر باقی ماند، اگر کمتر از دانه نخود باشد، شما را به زبان خود حرکت دهید و فرو برید، اون روزه شما را نمیشکند. مگر در کدام حالت میشکند؟ وقتی که بدن همون زبان ما و شما میبراریمش و نگاهش میکنیم که مثال از نخود دیده کمتر است، خانان است، خایگان نوع طعام دیگر است، بعد اگر فروش بریم، این صورت در روزه ما و شما را میشکند. اگر نادیده با همون زبان حرکت شدیم فروش بریم، این صورت در روزه ما و شما نمیشکند. با خایدن دانه کنجیت هم صاحب مسئله میگوید که روزه انسان نمیشکند، زیرا که دانه کنجیت خودش بسیار حدش اقل از کم است، با خایدن خودش در همون گوشه های دندان باقی میماند، او به حلق هم دیگر نمیرود. از این خاطر اگر دانه ارزان وارد شده که اگر در حلق شما رفت و او را خواهیدین هم که فرو هم که بردین، روزه شما را نمیشکند. و پرتافتن بر شما ذکر کردیم که اگر مبادایی که بر دهن شما آمد پر و شما او را دویم باره باز اگر داخل فرو بردین، اینجا روزه شما را میشکند. مکروهات چی هست؟ چشیدن در روزه ما و شما کراهیت دارد. چیزی نباشد از طعام باشد، اگر ما و شما برای چشیدن که وای شور است، وای تلخ است، وای شیرین است، در این صورت نماز ما و شما در کراهیت پیدا می شود. و خایدن نان هم یا خایدن یگان نمودی میوه هم، این هم خایدنش فرو بردنش نه، خایدنش هم در روزه ما و شما کراهیت دارد. مگر اگر طعامی که مادر برای کودک میده داشته باشد، اگر مادر خایده در دهن کودک بگذارد، اینجا باکی ندارد. مادر حق دارد که طعام میخواید و در دهان همون فرزندش میگذارد. لسواک و الکحل، اگر شما مسواک کنین، مسواک چوب هایی که هست، این دندانشوهایی که الحال هستن، اینا مزه دارند، اینا استفادهش فقط همون بعد روزتونه که گرفتین سحر،
سحرخوری که کردیم بعد همون دندانها را بشویین، این بهتر است از اونی که شما در روز میشویین البته در روزه شما کراهیت پیدا می شود. لیکن مسواک چوب داشته باشین، این باک ندارد. یا اینکه کحل میگد اگر زن سرمه کند، اسمه بکشد در ماه رمضان، یا سر خود روغن میکند، اینها بر روزه هیچ ضرر زیان ندارد. موی سفیدی که فانی است میگد، فانی گفته از 50 ساله بالا موی سفید فانی میگن. اگر موی سفیدی که از 50 بالا شد وای خودش قوت چه میداند که خیلی برجامانده میشود، یعنی قوت روزه گرفتن ندارد، اینجا شریعت ما و شما چیکار میکند؟ چی حکم میکند؟ حکم میکند که همان موی سفید افطار کند، هر روز میخورد و مثل صدقه فطر هر روز صدقه میکند، یعنی 2 کیلو گندم چند سامانه که شود یا 2 کیلو گندم میدهد، هر روز 2 کیلو گندم 2 کیلو گندم برای هر روز خوردگیش خیر احسان میکند. اگر قادر شد و قوت پیدا کرد بعدا قضا میگیرد، و الا اگر به همون ضعیفی و ناتوانیش از دنیا گذشت همچون روزدار از دنیا سفر کردگی است. زنی که حامله باشد، این مسئله را من در اول خواندم به شما که زیرا که این مسئله مهم است، خیلی با دقت باشین، این مسئله در همه ما و شما رخ میدهد. زنی که حامله دار باشد یا کودک معده دارد که کودک شیرخواره است، و همه ما و شما معلوم است که شیر از غذا پیدا می شود. اگر مادر غذا نخورد، طعام نخورد، شیر کم می شود. شیر همون قوتناکی که در داخلش دارد همون قوتناکی ها گم می شود و کودک ضعیف می شود، کودک بیمار پیدا می شود. اینا گفتم. پس یک حدیث به یادم آمد، تنظیم عائله خود یک موضوع هست که در قرآن ما و شما پیش از گفتار این موضوع را بیدار کردن در حکومت ما و شما، این تنظیم عائله خودش علاکه در قرآن ما و شما ثبت کرده شدگی است. در همون جمع ذکر می شود که اگر زنی که یک کودک می زاید و در بین تنفس نمی کند و سال آیندهش کودک دیگر می زاید، در این صورت برای همون کودک اول که در شکم مادر علاکه کودک پیدا شده است علاکه قوتناکی شیر گم می شود. گفتم پیغمبر یعنی پی در پی زاییدن در اینجا من کردن که از حامله بودن و باز کودک شیرخواره باشد، این صورت کودک همان شیرخواره ضرر می‌بیند، زیرا تمام قوتناکی شیر گم می‌شود و شیر خودش حدش کم می‌شود. انا اگر زنی که حامله باشد یا شیردهنده باشد، اگر خوف برند بر فرزندشان یا خوف برند بر سلامتیشان، این صورت چیکار میکنن؟ یا بیماری که خوف میبرد که روزه بگیرم مریضم زیاد میشود، یعنی دردم زیاد میشود، یا مسافری که سفر کرده است از 120 کیلومتر از خانهش بیرون سفر کردگی هست، اینها را شریعت ما و شما حکم میکند که اینها حق دارند که روزه را بخورند و بعداً از مریضی که خلاص شدند، زنی که تولد کرد، کودکی که مثال علاکه به وایه رسید، اینها یا مسافری که از مسافری به خانه خود برگشت، اینها در این صورت روزه را قضا میگیرند و فدیه نمیدهند. چگونه ای که اون موی سفید فدیه میداد، اینا فدیه نمیدهند. پای پیاده شرط نیست، اگر به سمالیات میراید، به مرسیدس میراید، به چیزی میراید، همین 120 کیلومتر طی کردید تو مسافر هستی. ولی بسیار از همین عقیده در ما و شما که وقتی آدمایی که مثال سفر میکنیم به دوشنبه میریم، بعداً چیکار میکنن؟ همان 4 رکعت فرضی که هست، حالان که خدای ضیافت خدا از 2 رکعت گفتگی است، 2 رکعت فرض بخوانین. بعد چی میگد؟ این من مثال وقتم خوش است مانده نشیدم، از همین خاطر من میرد 2 رکعت میخوانم. اگر 2 رکعت خواندی تو ثواب نمیگیری، تو بلکه اگر 4 رکعت خواندی تو ثواب نمیگیری، تو در اینجا در نزد خدا عاصی و روسیا هستی. خدا فرمان داده است در سوره میثاق، شما سفر کردین نماز قصر کنین، نابسته تو به ماشین میره، به اسب میره، پیاده میره، فرقی نداره. این ضیافت خداست، این حکم خداست، شما به جا بیارید. خب و صوم سفر لا یضر احب،
اگر مبادا ما و شما به دوشنبه رفتیم مسافر هستیم، حق داریم که روزه را در همونجا میخرید، حق داریم، مسافر هستیم. خدا فرموده است در سوره بقره. لیکن اگر دلتون نخواست، مثال تو سحر روزه گرفتی و بعد رفتی گفتی نه نمیشکام، این دم حق داری نشکام. در روزه حق داری، برای تو مستحب است، بخواهی بگیر، نخواهی نگیر. اگر گرفتی چی هست؟ هم قدر می شود که دیگر قضا، یعنی وقتی که به شهرت آمدی دیگر قضاش نمیداری. این ده اختیارت است، میخواهی بخورش، نمیخواهی هم اختیار داری سال نخورش. حساب می شود، از روزه تو حساب می شود. اگر شخص بیمار می شود، میگن بیمار شد، روزه را میخورد، روزه را میخورد، ولیکن شرط کرده شده است. میگه صاحب مسئله میگه شرط کرده شده است اینکه به فرزنداش نصیحت کند که بچه من 3 روز یا 4 روز یا 5 روز از رمضان خوردم. یعنی اگر به شرطی که بعد همین تندرست، یعنی بعد همون بیماریش مثال 3 روز یا 4 روز صحت می شود، مثال یا 5 روز روزه گرفت، 5 روز بیمار بود، مسئله را خوب گوش اندازین، 5 روز بیمار بود، در حالت بیماری خدا را رخصت دادگی است که بخورد. بعد همین بیماریش 3 روز دیگر حیات دید و از دنیا گذشت. این صورت در وارثاش باید چیکار کنند؟ همون 3 روزه ای که تندرست شده بود و روزه نگرفته بود، همونا را فدیه‌اش بدن. اون 5 روز بیماریش نه در اون حالت خدا بخشیدگی است، فقط همون 3 روزش چیکار میکنن؟ فدیه‌اش میدن، خلاص. این شرط کرده شده است برای همون آدم که وصیت کنه فرزنداش که من 3 روز دیگر حیات دیدم و از جانب من فدیه بده. خب و فدیه کل صلاتین کصوم یومین. بین همین آدمی که فدیه میدهد بچه‌هاش، اگر همون آدم روزه نمازش هم که نخوانده باشد، مثال مبادا در حالت بیهوشی بود، این صورت نماز از گردن او برداشتگی هست و برای نماز فوچیدش هم چیکار میکند؟ فدیه میدهد، مثل با صدقه فطر. یعنی 2 کیلو گندم از روزش میدهد، 2 کیلو گندم دیگر از حساب نمازش میدهد. امروز ما و شما دوره میکنیم، دوره‌ای که در مرده ها میکنیم، اگرچند که این صحیح نیست، این دوره خودش صحیح نیست. در آدم‌های دچار میشیم که بالکل نماز نخوانده است. ما و شما دروغ میگیم، همین داملاها دروغ میگن، بعضی را ادا کرده است، بعضی را قضا کرده است. اکنون که ندای پرصدای ارجعی الی ربک راضیه مرضیه به گوش این بیچاره رسیده است، به سبب این، به سبب موت از ادای اون عاجز آمده است. این سخن ما است در دوره ها، لکن دروغ میگیم. ما در نزد خدا گناهکار هستیم. کدام نیکبختش بگیم، بدبختش بگیم، این بدعت جاری کرد، این بدعت است، این از شریعت ما و شما نیست. اگر من یک قابچو، بعضی آدم‌ها تصور میکنن که همون دانه‌های گندم چند که زیاد شد همون قدر مغفرت گناه میشود. نه، اگر تو 1 تن گندم در همونجا بگذاری دوره بکن، باور کن همون آیت کریمه اینجا نفوذ دارد: و ما یعمل مثقال ذره خیر یره و ما یعمل مثقال ذره شر یره. تو در دنیا ذره نیکی کرده باشی، پاداشت نیکی است. اگر ذره بدی کرده باشی، در نزد خدا اگر 10 تن گندم که دوره بگردانند، تو از عذاب خدا نجات نمییابی. اینا را شما فراموش نکنید. فدیه همون حقی که مثال ما جدا میکنیم که فدیه صوم و صلات میگیم در حالت دوره، همونش جایز میشود که اگر همون انسان در اصل بیچاره عاجز آمد، نماز خوانده نتونست، در اصل هم بیچاره بیمار بود و به بیماریش از دنیا گذشت، این صورت این چی است؟ این عاجزی هست، این ضرورت است. اون انسانی که دیده و دانسته نماز قضا کرد، وای در دیگر دوره چه حاجت است؟ دوره چی لازم است؟ در یگان کتاب خداوندی دوره خبر دادگی نیست، باور کنید. خب
و یمسک بقیت یومه مسافر قدما. اگر مسافری که در نصف روز رفت و در دوشنبه رسید، این صورت میگه اگر در نصف روز که رسیدی، مثال نصف دیگرش مانده است، همون نصف روز چکار کن؟ نصف روز در باقی بمان، روزت نخور. همون دم حق دارد، بخوردم حق دارد، لیکن اگر نخورد این بهتر است میگه. خب و حائض طهرت. و مثال شخصی بود که تا نصف روز روزدار بود، زن نصف روز در حایض شد، این صورت هم میگه چکار کند؟ این صورت هم حق دارد که اگر بخورد. برای زن حایضه روزه شرط نیست، همینا را هم برسانیم. زنهایی که اگر در حالت حیض باشند، شما البته به البت اونها را خبردار کنید که اینها این روزه‌ای که شما میگیرین این روزه نیست، برعکس طعامتان استفاده کنید، رخصت الهی است. و بعضی حالی سوالات در پیش من آمده است که از دست زن حایضه آیا طعام خوردن و نان پختن جایز است؟ این عقیده یهودی است. مردم یهود، مردم جهود، زنی که اگر حایضه شود جاگه وی جدا میکند، از دست وی هیچ طعام نمیخورد، دیگر وجودی همش میکروب است. لکن اسلام ما و شما نه. اسلام ما و شما گفتن در حالت حیض هم زن بوسه کن، در کنار خودت بگیرش، از دست وی طعام بخو، همراه او هم نشینی کن، وی هیچ میکروب ندارد. خب جنون کل شهر مسکتون. اگر کسی که از همین روز تا آخری ما دیوانه شد، کسل دیوانگی گرفته شد، روز عید هوشیار شد، از گردن او ساکت است، دیگر روزه نمیگیرد. للبعض. لیکن اگر یک روز یا 10 روز یا 20 روز یا 25 روز کسل دیوانه کسل شد و صحت شد، چکار میکرد؟ در حالت صحتیش همون روزه را پره میگیرد. و این اغمی علیه ایاما قضاها الا یوما نواها. اگر به شرطی که آدمی که بیهوش میشود، آدمی بیهوش هم آدمی که در روز مثال اغمی علیه میشود، ایاما چند روز، مثال 3 روز بیهوش خواب میکند، همینم چکار میکند؟ همینم روزش قضا میدارد، الا یوما نواها، مگر روزه میگیرد. این بود بعض مسئله و مسائلایی که من مختصرا برای شما فهماندم. در همین ماه مبارک رمضان ضروری هست کدام سوالهایی که در شما هست نافهم است، میتونید که هر روز اینجا آمده مراجعت کنید، میتونید در جمعه ها بنویسید. و از همه چیز مهم برای شما خبر میدهم، این شبها شبای تراویح هست، تراویح ها را کار کنید که با امر معروف و نهی از منکر صورت بگیرد. در حالت امامتی جنگ جنجال تان نشود. بسیاری از مسجدها در علاقه ملاهایی که در دوره‌های جماعت نبودن، یکی در رمضان پیدا میشوند. خطیبا یکی میبینن که آمدن رسیدن برای 4 هم صدقه فطر. اینا را شما البته همون داملهایی که در شما نماز جماعت گذرانیدن، همونایی که بیچاره‌ها مثال شب و روز قطعی شما بودن، همون از داملهای شما. یک حکایه میارم برای همین جنجال. در کتاب غزالی میگه که امام غزالی میگوید که در یک مسجد جنجال شد. یک شیخ عالم بود، میگه پیش او رفتن و گفتن برادر، گفتن در هم مسجد ما بسیار جنجالی هست، میخواهم که همون جنجال مسلمان ها را رفته آرام کنی. این عالم گفت برای کدام مسئله جنجال میکنن؟ گفت یک گروهش میگن که تراویح 8 رکعت است، یک گروهش میگن که تراویح 20 رکعت است. در همین مسئله گفت اختلافی هست، جنجالی هست در داخل مسجد. عالم کی بود چی گفت؟ گفت حکم میکنم که در مسجد بسته کنین، تمام شو از مسجد بیرون کنین، در مسجد دیگر نماز نخوانند. گفتم برای چی؟ گفتن برای که نماز تراویح خودش سنت است، لکن اتفاق مسلمین این فرض است. اتفاق شدن، اتحاد شدن، محبت بین دو مسلمان و مؤمن ها این فرض است، لکن نماز تراویح را خواندن این سنت است. برای یک سنت شده فرض ترک میکنن، مسجد بندین و مسلمانان را از مسجد بیرون کنین.
کاری کنید که در بین شما اتفاقی باشد. کاری کنید که برای همون 4 سوم صدقه فطر بین یکدیگر خصم و عداوت و بین یکدیگر جنجال نکنید. رسول اکرم میگوید الصوم جنة ما لم یخرقها. روزه برای شما یک سپر است از آتش دوزخ، شما را حمایه میکند در صورتی که شما در دنیا نشکنینش. همین سپر اختان از دست دادین. گفتن یا رسول الله چگونه سپر میشکند؟ گفتن کدام برادری که با یکدیگر کینه نداشته باشد، کدام فرزندی که نزد پدر عاق باشد، کدام انسانی که نماز نمیخواند، کدام انسانی که در نماز جماعت اشتراک نمیکند، کدام برادری که زبانش در همین ماه مبارک رمضان روزدار نیست، غیبت میکند، بهتان میکند، دروغ میگوید، اینها همان کسانی هستند که روزه را شکستند، همان سپر را شکستند. این دیگر در روز قیامت این روزه برای اونها سپر نمیشود. کاری کنید که از این طایفه نباشین. رب صائم لیس من صیامه الا الجوع. پیغمبر خدا گفت بسیاری از روزدارهای هست که بر آنها فقط تشنگی و گرسنگی میرسد، از ثواب چیزی نمیرسد. اینقدر مشقتی که شما میکشین فکر نکنین پدرها و برادرها، نگین که این روزه همین است که سحر خیسی تو روزه گرفتی نخوردی نه آشامیدی تا بگاه تمام تو حکم روزه را بجا، حق روزه را بجا آوردی. نه، تمام حکم هاش در رعایت کن. لیس الصیام من الاکل والشرب انما الصیام من اللغو والرفث فان جهل عليك او صابك فقل اني صائم اني صائم. پیغمبر میگوید روزه این نیست که شما از خوردن از آشامیدن دور استید، بلکه روزه این است که شما از دشنام و از گپهای قبیح و از کردارهای ناخوب برطرف کناره باشید. اگر کسی شما را دشنام داد یا ندانست که تو روزدار هستی، بگو من روزدار هستم، من روزدار هستم. این چنین معامله کنید تا که در روزه شما یک برکات شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا ثواب و ثمره این ماه مبارک رمضان را در نامه اعمال همه بندگانت کتابت بفرما. و خدای مهربان باز دعا میکنیم که تن ما را تا آخر این ماه صحت و سلامت نگاه بدار. آن اجر آن ثواب هایی که در این ماه مبارک است به تمام این بندگان روزدارت خدایا نصیب روزی بگردان. و خدایا اتفاقی و اتحادی را در تمام مسلمان های روی دنیا برقرار و بردوام نگه بدار. خدایا گذشتگان ما را رحمت و مغفرت بساز، بیماری ها من شفای کامل نصیب بگردان. فرزند طلبه ها باشه، فرزندای سالم و صالح نصیب شان بساز. فرزندایی که از ما و شما بیرون از خاندان هستند سفرهای با برار و بی خطر نصیب و روزیشان بگردان. یک برادر خیر کردن در حق ما دعا کنیم خدا عمر دراز و تن صحت و خاطر جمع نصیبش بسازد. و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. آمین و رب العالمین. خیر احسان هایی که الحال اینجا شده اینها را خدایا به درگاهت مقبول و خدای مهربان از کل آفت ها، از کل بحتان ها، از کل مریضی ها خدایا در حفظ امانی خودت نگهشون داری. آمین و رب العالمین. فمن شهد منکم الشهر فلیصمه. کدامی از بندگان من اگر ماه رمضان یافت در حالتی که صحت است، تندرست است، باید که روزه بگیرد. و من کان مریضا او علی سفر. اگر بندگان من در ماه مبارک رمضان مبادا به سفر برآمدند یا اینکه بیمار شدند، خداوند خبر داد که وقتی که از سفر برمیگردند یا بیماریشان از اونها دور می شود، این صورت دگو روزه را بد می دارند. در حالت مسافرتی گفت خداوند چی است؟ رخصت است. در حالت بیماری رخصت است. وقتی از سفر بازگشت به وطن خودش، وقتی مریضیش دور شد، روزه بگیرد. یرید الله بكم اليسر یسرا ولا یرید بكم العسر. خدای شما فقط آسانگیر است، خدای شما به شما مشکلات نمیاره. البته خدای ما و شما مهربان است، برای ما و شما رخصت داده است که بنده من مبادایی که مسافرتی مشقت دارد از مشقت خالی نیست. روزه تخور آمدی در خانت و ساعت و وقتش که موافق آمد روزه را قضایی بگیر. بیمار شدی، خوفی بر بیماری داری، خوفی بر زیادشوی بیماری داری، روزه بخور، هیچ گناهی برای تو نیست.
عن ابن عمر رضی الله تعالی عنه قال بنی الاسلام علی 5. فرزند حضرت عمر عبدالله روایت میکنن حدیثه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده بوده است اسلام 5 پایه دارد. اسلامی که ما و شما دعوا میکنیم الحمدلله مسلمان هستیم یا مؤمن هستیم، باید که بر این 5 چیز ما و شما قائم باشیم. اگر این 5 چیز در ما و شما باشد، این صورت ما با زبانی دراز می توانیم گفته که الحمدلله ما مسلمان هستیم. اینا چیا هستند؟ شهادت ان لا اله الا الله محمد رسول الله. یکم نشانه اسلامداری ما و شما، پیغمبر خدا گفتند این است که تو باید گواهی بدهی که خداوند یک و یگانه هست، پدر ندارد، مادر ندارد، فرزند ندارد. و گواهی میدی هم این که محمد بنده خداست، پیغمبر خداست، فرستاده خدا به سوی خلق است تا که احکام شریعت را برای ما و شما تعلیم بدهد. این یکم وظیفه هر یک فرد مسلمان است که باید در بیچگونگی و بیمثلی و بیمانندی و به اولاد و به اجدادی خداوند شاهدی دهد، به این تسلیم باشد و بعداً بر پیغمبر ما و شما محمد صلی الله علیه و سلم شاهدی دهد که پیغمبری بر حق است. دویم، پیغمبر خدا گفتند اقام الصلات. دویم دعوایی که مسلمان میکند و دویم وظیفه‌ای که مسلمان در پیش خود دارد این است که باید 5 وقت نماز خوانده شود. اگر 5 وقت نماز ما و شما خوانده نشود، این صورت ده خود جدا کنین که پایه خانه ما و شما، پایه اسلام ما و شما یک پایش نیست. خاندانی که پایه نداشته باشد او خراب می شود. اون خانه بی پایه ایستاده نمیتواند. رسول الله میگوید من حافظ علیها کان له نورا و برهانا و نجاتا یوم القیامه. کسی که اگر در دنیا نماز میخواند، این نماز برای او حجت است، برای او دلیل است، برای او برهان است در روز قیامت از آتش دوزخ. و حجت چه نشان میدهد که من الحمدلله مسلمان هستم، مرحمت حجت من. و من لم یحافظ علیها، در دوام گفتم پیغمبر اگر مبادای که مسلمانی که نام مسلمانی مؤمنی داشت لکن نماز نمیخوان، وای چی گفت؟ پیغمبر خدا گفت، وای گفت همراه فرعون، حامان، قارون، ابی ابن خلف است. روز قیامت این در زیر بیرق همین طغیانگران، همین دشمنانی پیغمبر و دشمنان کتاب خدا در زیر اینها صف میکشند، کسانی که در دنیا نماز نمیخوانند. و سیوم نشانه اسلام ما و شما ایتاء الزکات. کدام شما اگر مالدار باشین، دولتدار باشین، خدا باز دولت شما را باز زیاده کند، لکن از دولتتان حق خدا را جدا کنید، زکات مال جدا کنید. بر یک برادر خودت، بر یک خواهر خودت، بر همسایه خودت، بر رفیق خودت، بر مسجد خودتان، بر یک طالب علم برده اینا چکار کن؟ تسلیم کن. این سیوم نشانه و سیوم وظیفه هر یک فرد مسلمان است. والحج من استطاع. پیغمبر خدا گفت 4م نشانه ای که مسلمان دارد این چی است؟ 4م نشانه ما و شما این حج است. اگر کدامی از ما و شما شرایط حج در ما و شما پیدا شد، باید که ما و شما، حضرت امام اعظم گفتن علی الفور، اگر 1 ماه به حج مانده باشد و تو صاحب همان مال نصاب و حق مثال زکات پیدا شد در تو، یا مالی رفتن و آمدن حج در تو پیدا شد، در حال در گردن تو فرض میگردد. اگر کسی که در دنیا به حج و زمین پولداریش اگر میگذرد، در نزد خدا عاصی و گناهکار است. و 5م نشانه ای که ایمانداری و اسلامداری ما و شما را نشان میدهد
این ماه رمضان است. این 5 نشانه باید که در هر کدام ما و شما باید تسلیم باشد. این صورت ما و شما می توانیم بگوییم الحمدلله ما بنده خدا هستیم، ما امت پیغمبری خدا هستیم. اگر یکی از این در کدام ما و شما نباشد، باور کن دین ما و شما، اسلام ما و شما ناقص است. حضرت ابو هریره میگوید رسول اکرم فرمودند من انفق زوجین فی سبیل الله نودی من ابواب الجنه یا عبدالله هذا خیر. رسول الله گفتند اگر کدام از امت من یک جفت یا یک اسب ماده با همراهی نرش یا یک اشتر ماده را با همراهی اشتر نر، یعنی هر یک چیز با همراهی جفتش اگر در راه خدا خیر کند، چی گفتند؟ رسول الله گفتند که از درهای جنت صدا می شده است که ای بنده خدا این فعل تو بسیار فعلی پسندیده است، بسیار فعلی خوب کردی. فمن کان من اهل الصلاه دعی من باب الصلاه. رسول الله میگوید کسی در دنیا نمازخوان باشد از دروازه های جنت صدا می شده است، از دروازه‌ای که خاصه برای نمازخوان هاست از اون صدا می شده است ای بنده نمازخوان مرحمت وارد من شو. و من کان من اهل الجهاد دعی من باب الجهاد. پیغمبر خدا گفت کسی در دنیا مجاهد از دنیا میگذرد، جهاد در راه خدا کردگی است، خاندان و فرزند و همه را پس سر ماندگی و برای اسلام و ایمان و قرآن مبارزه برده است، اینها را در جهاد در جنت است دعوت میکند ای مجاهد خانه من داخل شو. و من کان من اهل الصیام، کسی در دنیا روزدار باشد، دعی من باب الریان. رسول الله گفتند کسی که در دنیا روزدار باشد در جنت از دروازه ریان که یک دروازه هست، انشاءالله بخشید من این دروازه را به شما شهر میتم، نام او ریان است. همین دروازه ریان منتظر تمام ما و شما روزدارهایی که از برای خدا روزه گرفته باشید. فریاد میزند ای روزدار وارد من شو. و من کان من اهل صدقه دعی من باب الصدقه. پیغمبر خدا گفت اگر کسی در دنیا سخی بود، دستی دهندگی داشت، مسکین ها و فقیرها و بیچاره ها را یاردم میکرد، از دروازه صدقات فریاد. و من کان من اهل صدقه دعی من باب الصدقه. رسول الله دوام دادن حدیث مبارکه کسی که اگر از اهل صدقه باشد فریاد زده می شود از دروازه های صدقه که وارد من شو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه می گوید من در این حالت حدیث پیغمبر خدا نزد او نشسته بودم، فقلت بأبی انت و امی یا رسول الله. به جانب پیغمبر خدا گشته گفتم پیغمبر خدا پدر و مادرم فدای تو باد. ابوبکر صدیق رسول الله را بسیار دوست می داشتند. گفتند پدر و مادرم فدای تو باد. هل یدعى احد من تلك الابواب كلها. رسول الله گفتم آیا شخص یافت می شود که از تمام دروازه های جنت اون شخص را فریاد کرده شود، مثل که از دروازه نماز، از دروازه جهاد، از دروازه روزه، از تمام دروازه ها اون کس فریاد زده شود که وارد من شو؟ آیا این چنین امت داری؟ رسول الله میگه به جانب من گشتن گفتند ارجو ان تکون منهم. ابوبکر گفت من امید دارم که یکی از آن امتانم تو هستی، از همان امتانی که از تمام دروازه های بهشت اون کس فریاد زده می شود ابوبکر صدیق تو هستی. ابوبکر میگه من گریان شدم،
زیرا من رسول اکرم از جانم دیده، از پدر مادرم دیده دوست می داشتم. حتی میگوید ابوبکر در سخنهای خود حب بیله من الدنیا ثلاث: النظر الى وجه رسول الله و انفاق مالی علی رسول الله و ان یکون ابنتی تحت رسول الله. من در دنیا سه چیز را برای خود محبوب می شمارم، سه چیز را دوست می دارم. یکم اینکه دایم به چهره آفتاب مانند محمد دایم نظر کنم، هیچگاه دیده هام از روی پیغمبر خدا کنده نکنم. دویم چیزی که من دوست می دارم، گفت ابوبکر صدیق، این است که آن چیزی که از دولت و سولت دارم همه او را برای محمد نفقه کنم. و سوم امید و آرزو و مقصد دارم که دختر من در نکاح محمد صلی الله علیه و سلم باشد. خداوند با این مقصدهایی که ابوبکر داشت، با این سه چیزی که محبوب برای او بود، با این سه چیز حضرت ابوبکر خداوند موفق گردانید که حضرت ابوبکر دائم با رسول اکرم یک جا بودند و تمام آن چیزی که از سولت و دولت داشت و رسول اکرم برای مجهز گردانیدن عسکران اسلام برده نفقه کرد و دختر خود عایشه صدیقه را هم در نکاح رسول اکرم داخل کرد. روز یک اصحاب میگوید ما در جنگ بودیم، از رسول اکرم پرسان کردم من احب الناس الیک یا رسول الله، از همه مردم دیده کی را بسیار دوست می‌داری ای محمد صلی الله علیه و سلم؟ میگد به جانب من گشت گفت عایشه را از همه دیده بسیارتر دوست می‌دارم. فقلت من الرجال، از مردها کی را دوست می‌داری؟ فقال ابوها، پدر عایشه را دوست می‌دارم. یعنی ابوبکر صدیق گو من دوست می‌دارم. وقتی من یک آیت در تفسیر که در پاره 29 سوره الحاقه است نگاه کردم، آیت خواندم فاما من اوتی کتابه بیمینی فیقول ها اقرؤوا کتابیه. وقتی این آیت خواندم خواستم تفسیری را نگاه کنم، قصه ابوبکر در زیر همین آیت یافتم. خداوند در معنای این آیت چی میگوید؟ میگوید وقتی که روز قیامت میشود، این نامه اعمالی که ما و شما میگوییم که فرشتگانی که کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، میدونن آن چیزی که ما میکنیم، دفترهای ما و شما را از گناه و ثواب پر میکنن، اینها روز قیامت در دست ما و شما داده میشوند. خوش به حال اون بنده که نامه اعمال او به دست راست او داده شد. خدا میگوید وقتی که بنده را من نامه اعمالش به دست راستش میتوم، همون بنده به دست راست گرفتگی فریاد میزند رفیقاشه بیایید کتاب مرا تماشا کنید، زیرا که این سبب الکی به دست راست گرفتنی من سبب نجاتی من است. من اینا در دنیا آگاه شدگی بودم. مفسران میگویند ثعلبی از ابن عباس روایت میکرد، میگوید اولین شخصی که در روز قیامت نامه اعمالش به دست راستی او داده می شود این عمر ابن الخطاب است که عمر ابن الخطاب مثل آفتاب میگه در روز قیامت درخشان است. ابن عباس هم میگه پرسان کردن ابن عباس این چی سخن است که تو میگویی؟ تو آیا نشنیدی که محمد گفته بود که بعد من بهترین شخصیت این ابوبکر است؟ چرا ابوبکر نگرفت؟ چرا عمر میگیرد اولین نامه اعمال به دست راست؟ گو هیهات هیهات. گفت اون زمان گفت عمر نامه اعمال را به دست راست گرفت، ابوبکر شتابان و خرامان بالای دستهای فرشته ها در داخل و کوچه های جنت دور زده ایستاده است. در زمانی که عمر نامه اعمال در دستش است، ابوبکر گفت در کوچه های جنت سیر داده ایستاده است. او را گفتن به یک حساب آسان و شتابان وارد جنت کرده. این همون ابوبکر هست که رسول الله گفت امید دارم ای ابوبکر که یکی از همان نفرهایی که از تمام درهای جنت فریاد زده میشوی تو هستی. وقتی همین ابوبکر صدیق بیمار شد میگوید عایشه صدیقه میگه من نزدش بودم و گفتم پدر جان اگر علاج باشد یگان طبیب را حاضر کنیم. میگد به جانب من گشت گفت عایشه گفت من بر طبیب خودم مراجعت کردم. عایشه نفهمید که این طبیب همون طبیب اساسی است.
پرسان کردم پدر طبیب چی گفت؟ ابوبکر میگه گشته گفت انا فعال لما یرید. طبیب من گفت آنچه را که من بخواهم ابوبکر همون میشود، دیگر احتیاج به سوی طبیب ندارم. عایشه میگه من حس کردم که این لحظه های آخری پدرم هست و از اون میگه پرسان کردم پدر وقتی از دنیا میگذری تو در خلافت هستی، تو پادشاه هستی، آیا کفن تو را از چی چیز تیار کنیم؟ میگه ابوبکر به سوی من گشت گفت لباس هایی که در بدن من هست دیدی عایشه، با همین لباس ها گفت مرا وارد قبر کنیم، زیرا که این لباس ها گفت عایشه گفت لباسی هست که من از دنبال پیغمبر خدا با این لباس ها نماز خواندگی هستم. این لباس ها هم مثل من گفت عبادت میکردن، گفت اینا هم جمال پیغمبر خدا را گفت دیدگی هستند. از آن لباس نوی که مرا گفت کفن میکنید اون لباس حساب مرده است، این لباس کهنه هم باشد زنده است. گفت از این خاطر مرا بر همین لباس کهنه خودم گفت لباس های دریدگی خودم گفت وارد قبر کنید. خوش به حال ابوبکر که یکی از نفرهای هست که از تمام دروازه های جنت او را فریاد میزنند. اگر ما و شما هم تنگ زننده این عمل باشیم، خداوند قدرت دارد که ما و شما هم بچه را من کنین. بچه ها توجه کنین، چیاب نیست، بیمار هستند. خداوند به همه چیز قادر است. اینا کسانی هستند که ما و شما باید عبرت بگیریم. خداوند می تواند بنده را هر گونه بیافرد. خدا قدرت دارد که از نعمت عقل ما و شما را دور کند. وقتی ما و شما به قدر نعمت خدا اگر نرسیم، ما و شما می توانیم که از تمام دروازه های جنت ما و شما را صدا کنند، مثل که ابوبکر صدیق صدا می کردند، فریاد می زدند. هر کدام اون خواهشی داشت که ابوبکر در کوچه های ما دور بگرداند. حضرت ابو هریره میگه نزد رسول اکرم بودم، زمان میگه یک اعرابی آمد نزد رسول اکرم و پرسان کرد یا رسول الله دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنه. اعرابی بودند، یک کوچمنچه بودند، یک بیابانی بودند، از کوهسار فرآمده بودند. گفتم پیغمبر خدا چی می شود که مرا بر یک عمل دلالت کنی که اگر وقتی من چنگ زننده همون عمل باشم چیکار کنم؟ داخل جنت شوم. رسول الله گفتند تعبد الله ولا تشرک به شیئا. اولا بنده خدا، مادام که تو اگر داخل جنت برای خودت بخوای اختیار کنی چیکار کن؟ باید که تو عبادت خدا را کنی و به خدا شریک نیاری چیزی را. خدا را یکه و یگانه بدانی. خدا را یکه و یگانه بدانی. اولین وظیفه که تو داری ای بنده خدا این است که در ذات خدا کسی را شریک نیار. مثل که امروز دین نصرانی ها دعوا دارند که عیسی فرزند خداست و این تبلیغ های اونها به این مکان خانه های ما و شما آمده رسید. در خانه بعضی از مردها داخل شدیم، انجیل عیسی در خانه او است، از کجا پیدا شد؟ ما را در یک بیمارخانه تبابت کردند و این کتاب برای ما دادند. به هر گونه ما و شما را تبلیغ میکنند و اساس عقیده اینا این است که عیسی بچه خداست. ببین خدا چی میگه؟ شتمنی ابن آدم، فرزند آدم مرا دشنام داد. چگونه دشنام داد؟ خداوند آگاه کرده ایستاده است. فرزند آدم مرا دشنام داد. فاما شتمه ایای فقوله لی ولد فسبحان ان اتخذ صاحبة او ولده. فرزند آدم گفت معنای دشمانش همین است که میگوید که من فرزند دارم. فسبحانی، قسم به عظمتی که من پدر ندارم، مادر ندارم، فرزند ندارم. ان اتخذ صاحبة او ولده، من خالی هستم از رفیق و من خالی هستم از فرزند. وقتی انسانی که یک شخصیت یک مخلوق در ذات خدا شریک میکند، خدا میگوید این معنای او را دارد که برای دشنام داده ایستاده است. همین عیسی که
امروز مردم نصرانی دعوا میکنن فرزند خدا. سوره مریم شما نظر کنید در قرآن، همین عیسی وقتی تولد میشود، وقتی تولد میشود به پدر، صاحب چهار کتاب میگوید به پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. اون خدای ما و شما قدرت دارد آخی. و من اراد ان یخلق شیئا فیقول کن فیکون. ببین این قدرت خداست، دو حرف کاف و نون. این خدایی که وقتی این قدرت داشته باشد که با یک حرف کاف و نون دنیا را پیدا کند، چیزی بخواد پیدا میکند، برای فرزند چه حاجت است دیگر؟ همین عیسی وقتی تولد شد با مادرش خداوند سفارش داد 3 روز تو روزه داری، 3 روز گپ نمیزنی. اگر قوم پرسان کنند این فرزند از کجا آمد، همین فرزند از داخل گهواره گپ میزند. این معجزه الهی بود، قصه قرآنی است، این یگان حکایه و افسانه نیست. وقتی اون قوم آمد از مریم پرسان کردند مریم این فرزند از کجا آمد، میگه حضرت مریم اشاره به سوی عیسی کرد، در گهواره بود. اون کس گفت تکلم میکند، اون کس سخن میگوید. اونا گفتند ما را مسخره میکنی، کودک از داخل گهواره گپ میزند. حضرت عیسی صدای بلند برآوردن، اولین سخنی گفتند چی گفتند؟ اینی عبدالله اتانی الکتاب و جعلنی نبیا. سخن قرآن است. ای بنی اسرائیل، من بنده خدا هستم. اینی عبدالله، من بنده خدا هستم. اتانی الکتاب، خدا بر من کتاب داد، این انجیل است. و جعلنی نبیا، مرا پیغمبر گردانید. این سخن حضرت عیسی است. و این الله ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. این سخن عیسی است در قرآن، در دوام همین آیات. بدرستی این که خدایی که دنیا در دست اوست، وای پروردگار من است، پروردگار شما هست، همین است راهی راست. اما شما دلالت دارد. این سخنان حضرت عیسی است که امروز اینا را دین نصرانی قبول نمیکنند. و اذ قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل اینی رسول الله الیکم، سوره صف. وقتی حضرت عیسی میگه در بین بنی اسرائیل برآمد، چی گفت؟ ای بنی اسرائیل گفت اینی رسول الله الیکم، من پیغمبر شما هستم. در دوام آیات چی گفت؟ مصدقا لما بین یدی من التورات و مبشرا بالرسول یأتی من بعد اسمه احمد فلما جاءهم بالبینات قالوا هذا سحر مبین. حضرت عیسی وقتی گفت ای بنی اسرائیل گفت تا امروز ما تصدیق کننده تورات موسی بودیم، امروز انجیل آمد، چنگ به انجیل بزنین. لیکن من شما را به یک پیغمبری که از بعد من میآید بشارت میدهم که نام او احمد است، شما با او پیروی کنید. این قوم بنی اسرائیل چی گفتند؟ عیسی هم گفت سحرگر است، محمد چند سحرگر است گفت. این تصدیق نکردند. اینا سخنان حضرت عیسی هستند. از این خاطر ما و شما این اسلامی که خیلی و خیلی با یک مشکلات های به دست ما و شما آمده است، بیاین کاری کنیم که اینا به یک مال اندکی که خواه یک ماه و خواه یک ساله خوراک ما و شما می شود، این را نفروشید. مولوی رومی از درد دل خدا رحمت و مغفرت کند میگوید شمع حق را ایف کنی تو ای عجوز، هم تو سوزی هم سرت ای گنده پوز. شمع حق را ایف کنی تو ای عجوز، هم تو سوزی هم سرت ای گنده پوز. این شمع الهی را، این نور اسلام، انسانی به عقل بفهم وقتی که تو مبارزه با این میبری، هم خود میسوزی و هم سر و اندام تو میسوزد. کی شود دریا ز پوزی سگ نجس، کی شود خورشید ازیفی منتمس. حضرت میگوید اسلام به منزله دریا است. اگر در یک دریا یک آبی دهنی سگ بزند، آیا دریا ناپاک میشود؟ نه، ناپاک نمیشود.
این تبلیغ نصرانیا به منزله همون آب دهان سگ است. اگرچه در اسلام ما و شما از هر جانب قب میزنن میگزن، لکن اسلام دینی هست که این خدا خود وعده کردگی است تا قیامت چرا این خاموش نمی شود. در دوام مولوی گفتن هر کی با شمع خدا سازد پفو، شمع کی میرد بسوزد پوز او. هر کی با این شمع خدا اگر پفو میکند، میخواهد نور خدا را خاموش کند، لب دهان او میسوزد، لکن چراغ سوزان میماند. ای بریده آن لب و حلق و دهان، کی کند توف سوی مه یا آسمان. توف برویش باز گردد بی شکی، توف سوی گردون نیابد مسلکی. میگد این تبلیغ اینها به منزله همون یک توفی هست که به سوی آسمان توف بکنن. آیا توف در یگان تاقچه روس میگیرد؟ آیا یگان جای میابد در آسمان؟ آسمان به منزله اسلام است. توف بر بیشک گردد برویش بیشکی. توف اون تبلیغ و اون دعوت هایی که دارن چیزی منسوخه و بیکاره که است، البته در سر خچان میامن میزنن. از همه شما خواهش دارم، التماس داریم که بعضی کتاب ها و بعضی همون ورقه هایی که خاصه تبلیغ همین دین نصرانی است اونها را یک جانب بگذارین. اگر شما نیت نجات داشتن در نزد خدا و عزتی در دنیا و در آخرت اگر داشته باشین، شما به این سفسطه ها و دیگر به این دین بیکاره و منسوخ شده تکیه نکنید، زیرا که نه در دنیا شما عزت میابین نه در آخرت شما قدر قیمت دارید. و من یبتغی غیر اسلام دینا فلن یقبل منه و هو فی الاخرة من الخاسرین. خدا میگه کسی که غیر اسلام کدام دینی را آدمی که قبول کرد در دنیا اصلا او دین از او کس قبول نمیکنه و اون کس در قیامت از جمله زیانکارها هست. حضرت عمر میگه یک روز من به پیش یک راهب، یک عبادت کننده کلیساهایی که میگیم، به پیش همون میگه گذر کردم و نزد عبادتگاه میگه ایستادم. به ناگاه میگه از داخلش بر همون پیشواشان میگه آواز پهن کردن که عمر در بیرون عبادتگاه ایستادگی است. این راهب حیرت دماند، بیرون از عبادت خانه شد. عمر میگه وقتی من این کس دیدم خیلی گریه کردم. از من میگه شریکا امرهایی که من همراه خود داشتم پرسان کردن عمر این کس کافر است، این کس مشرک است، برای چی گریه میکنی؟ حضرت عمر میگه فهمیدم این مشرک است، این کافر است و گریه من هم برای اون است که در آثار چهره این من زحمت میبینم، مشقت میبینم، ترک دنیا را میبینم. و خدا در قرآن گفته است که عاملة ناصبه تصلی نارا حامیه. بسیاری از عمل کننده های هستند در دنیا که زحمت بسیار میکشند لکن مکافاتشان جهنم است. من برای این گریه میکنم که این بسیار ریاضت میکشد، عذاب میکشد، لکن عاقبت چیکار میکند؟ باز جهنم در داخل میشود. این گونه مشکلات ها اسلام ما و شما بالای سر کردگی هست. از همه شما خواهش میکنم به قدر همون شهیدهایی که در اسلام برای محافظت دین اسلام محافظت کردند به ما و شما رسانیدن، به قدر اونها ما و شما برسیم. با این $100 و $200 که به ما و شما میدهم باور کنین هیچ دولت سهولت ما و شما زیاده نمیشود. اون چیزی که ما و شما از حساب این پول میخریم اون مال حلال نیست برای ما و شما اگر عوض کننده برای ایمان من باشد. حضرت اسما دختر ابوبکر صدیق زن حضرت زبیر بود. مقایسه میکنیم زندگی اون زمان با زندگی که الحال ما و شما داریم. میگه در همسایگیم یک یهودی زندگی میکرد. یک روز میگه به مشام میگه بوی گوشت رسید. نگاه کردم که همون یهودی یک گوسفند را در خانهش ذبح کردگی از کشت و در دیگ پرتافتگی گوشت می جوشید. چنان
گوشت برای من فارید، چنان همون یک اشتهای گوشت خوردن در من پیدا شد که دیگر اون صورت گو من هیچ بیان کردن نمیتونم. اسما دختر ابوبکر صدیق میگوید بازم این میگد این دختری که تولد کردم خدیجه در شکم من بود، حامله دار بودم، بسیار اشتها داشتم لکن گرسنه بودم. و همون زمان بعد شوهرم زبیر با همراه پیغمبر میگه در سفر بودن. حیرت نماندم چیکار کنم. یک کاسه یک ظرفی میگه در دستم گرفتم و خانه یهودی داخل شدم. در تق تق کردم که نگاه کردم شوهرش نیست، زنش نزد همون دیگ ایستادگی و گوشت ها را میپخت. طلب کردم ای زن، گفتم برای آتش خانه تو داخل شدم. حالان که میگه اراده من گوشت بود، خواستم که چیزی از همون گوشتش برای من نصیب بگرداند که هیچ دیگر طاقت کردن نمیتونستم. لکن دیگر شرم کردم، گفتم اگر علاو داشته باشی، آتش داشته باشی، کمی بر من بده. میگه در بالای ظرفی من یک لخچه را گذاشت. میگه پس آمم در خانه، میگه حولی من میگه تماما همون بوی گوشت میگه فرا گرفتگی بود. طاقت نشد. یک مدتی نشستم، پس گشتم باز کاسه در دستم، باز داخل شدم. گفتم تا لخچه را خانه بردم که خاموش شد. از تو التماس میکنم یک لخچه دیگر بر من بده. میگه دویم لخچه را میگه داد، آوردم در خانه، نشستم مدتی، هیچ طاقت نمیشد. سیوم بار میگه خانه این یهودی در آمدم. سیوم بارم میگه لخچه میداد لکن گوشت نمیداد. آمدم میگه دیگر شرم کردم، چهارم بار پنجم بار داخل شم و میگه جای نماز پرتافتم و دست هم کشادم. گفتم پروردگارا، ما یک بنده عاجز تو هستیم، ما دختری یکی از محب تو هستیم. خدایا برای من از نعمت دنیا چیزی میسر بگردان. این دعا را میگه کرده تمام کرده بودم که صدای مرد همون یهودی از خانهش بلند شد که ای زن، گفت تا آمدن من کسی خانه نآمده بود. گفت این زن عربی آمده بود، از ما آتش خواست. 3 بار گفت لخچه علا، گفت 3 بار دادمش. گفت اگر تا از همین گوشت یک کاسه بر او روان نکنی، من از همین طعام تو نمیخورم. گفت دعا به هدف رسیده بود. لکن اسما دینش عوض نکرد برای یک تیکه گوشتی که حالتی وزین ترین بود. فقط دعا کرد که پروردگارا از نعمت خودت بر من نصیب بگردان. گفت اگر تا همین زن عربی از همین طعام ما و شما تناول نکند، من از طعام تو، گفت ای زن، گفت نمیخورم. بردم میگه بر یک کاسه میگه نزد من آوردن، من از اون طعام چیکار کردم؟ استفاده کردم. ببین این گونه زحمت ها را مادرای ما و شما، پیشوای ما و شما کشیدن. از این خاطر همون حدیث پیغمبر خدا که تعبد الله ولا تشرک به شیئا، خدا را همچنان عبادت کنید که در ذات خداوندی هیچ شریکی نیارید. صلی الله علیه و سلم میگوید من یک عادت مبارکی داشت. هرگاهی که میگه من از سفرها که بر میگشتم، سفرهای تبلیغی میکرد بیچاره، سواره نی، با شکم سیر نی، مثل که امروز ما و شما را تمامی طعام ضیافت آرایش میدیم، بعد ما را دعوت میکنن که مرحمت به مردم موعظه کنیم. این گونه نبود. رسول الله کوها به کوها دور میگشت برای اسلام بر گوش مردم رسانیدن. وقتی میگه رسول الله میگشت، عادتش همین بود که در مسجد رفته 2 رکعت نماز میخواندن. اول خانه‌ای که داخل میشد این خانه فاطمه بود. فاطمه را میگه زیارت میکرد، فاطمه بوسه میکرد پدرش. بعد خانه های ازواج مطهرات، نوبت خانه زنهاش میشد. بار میگه همین رسول اکرم از سفر دور و دراز تبلیغ میگه برگشت، آمد میگه خانه فاطمه در آمد. فاطمه میگه با مجردی که میگه دیدم رسول اکرم، دیگر آب چشم میگه داشته نتانستم. میگه از من پرسید فاطمه گریه برای چی میکنی؟ گفتم پدر، گفتم وقتی تو از سفر برمیگردی این حالی تو را من میبینم، چهره تو همه کندگی، شکم تو گرسنه، لباس های تو چرکین است، من هیچ دیگر طاقت نمیکنم. گفت میگه رسول الله گشته گفت فاطمه گریه نکن، خداوند بر پدر تو چنان عنایت کرده، چنان دین را داده است که این دین در تمام خانه‌ای که خواه از سنگ خواه از خاک ساخته شده است، در تمام خانه داخل می شود.
خواه اون خاندان خار میسازد، خواه اون خاندان درجهش در قیامت بلند میکند. این همچنان دینی هست که دنیا را فرا میگیرد. گفت فاطمه گفت تو برای این عذاب و این شکنجه و مهنتی من گفت تو گریه نکن. پیشوای ما و شما اینقدر مشقت ها کشیدن. در دوام حدیث پیغمبر خدا چی گفتند؟ این اعرابی که برای تعلیم آمده بود گفت تقیم الصلاة المکتوبه، بعد از آنی که شریک به خدا نیاوردی 5 وقت نماز ادا کن. و تؤدی زکات المفروضه، اگر مال داشته باشی از مالت زکات بده. و تصوم رمضان، اگر ماه رمضان آمد از ماه رمضان روزه بگیر. فلما ولا، وقتی میگه این مرد پشت گرداند و وظیفه های خودش قبول کرد و از مسجد بیرون شد، رسول الله گفت من سره ان ینظر الی رجل من اهل الجنه فلینظر الی هذا. کسی اگر بخواهد که مرد اهل جنت را نظارت کند، مردک جنتی را ببیند، نظر بر همین مرد کنید، همین از اهل جنت است. یعنی مقصد پیغمبر خدا کسی که همین عملهایی که من گفتم اگر چنگ زننده این عمل باشد، اون کس البته وارد جنت می شود. خوش به حال همه ما و شما که به یکی از نعمتهایی که الحال ما و شما این روزها را گذرانیده ایستاده ایم، این ماه مبارک رمضان است. حضرت موسی میگه وقتی مناجاتش تمام کرد، خداوند به سوی میگه گشته گفت، موسی گفت من بر امت محمد 2 نور میتم. این 2 نور گفت برای 2 تاریکی بر این امت لازم می شود. پرسان کردم من نوران، این 2 نور چی هست ای خداوند؟ گفت نور القرآن و نور رمضان. نور قرآن شان میتم و نور رمضان شان میتم. و مع ظلمتان، گفتم اون 2 تاریکیه که این 2 نور بزید این 2 تاریکی مبارزه میبرد، اینها کدام است؟ خداوند میگه گفتن که ظلمت القبر و ظلمت یوم القیامه. این نور قرآن و نور رمضان تاریکی قبر و تاریکی روز قیامت را بر این امت آسان میگرداند و روشن میکند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا از ثواب و فضیلت این موعظه کرده شده در نامه اعمال اهل این بندگان کتابت بفرمایی. و خدایا در دل ما محبت خودت را، پیغمبرت را، ایمان اسلامت را زیاده بگردانی. و خدایا تمام این بندگانی که با یک مراد و با یک مطلوب و با یک مقصودی که به این خانه تو آمدند و مهمان تو هستند، خدایا اینها را ناامید از خانه خود بر نگردانی. و برادرانی که در اینجا خیر احسانها کردند، خدای خیر احسانهاشون به درگاهت مقبول بگردانی و مرادهاشون خدای حاصل بسازی. و برادرمان بابای شان باترخان و اکی جورخان، مولانا صاحب، اینها اکی رحمتی استا اسلام، از جانب اینها یک خیر صدقه برای آبادی همین مسجد که الحال یک نیتی داریم در همین پهلوی مسجد یک بنای دیگر یعنی بسازیم، یک یاردم کلانی کرد برادرمان اکیشان. خداوند این ثواب و ثمره را در نامه اعمالش کتابت کند و خدا عمر دراز و تنی صحت و فرزنداش خدا از کلی آفتهای زمینی و آسمانی نگه بدارد. آمین و رب العالمین. کدام برادرای باشد اگر همینجا یک نیت کردیم، این مجبوری نیست، انشاءالله خداوند کاری خودش است بودش میکند. کسی که اگر نیت یاردم داشته باشد میتواند که مراجعت کند بر ما، چیزی که مثال از دستش می آید. انشاءالله پهلو مانده یک عمارتی یعنی برای نشست بالاش پوشیده و یعنی حاضر زمان در نیتهای برادرها هستند، مصلحتها کردند. کسی که برای فایده جان خودش، برای قیامت خودش چی مقداری که باشد اگر یاردم کند، انشاءالله نامشون کتابت میکنیم، در حقشون دائم دعا میکنیم. خدا عاقبت همه ما و شما را بخیر کند. آمین و رب العالمین.